به نام خدا، با عرض سلام خدمت شما عزیزان. فرامرزی هستم، مدرس زبان انگلیسی با آموزش مجموعه امریکن انگلیش فایل سکند ادیشن. با تدرس سطوح استارتر سطح 1، 2 و 3 افتخار این رو داشتیم که در کنارتون باشیم. سطح جدید که سطح 4 هست، معادل سطح Upper Intermediate هست و در این سطح علاوه بر اصول سرفصل خود کتاب، تلاش و تاکید ما بر افزایش دامنه لغات شما خواهد بود و این تغییر رو در آموزش این سطح مشاهده خواهید کرد و انتظار ما هم بر این هست که شما دوستان هم در فراگیری پویای این واژگان فعال باشید و حتما به صورت روزانه و هفتگی مرور لغات رو داشته باشید که میدونید حتما با صدای بلند مثال ها رو بیان کردن یا نوشتن در دفتر یادداشتتون این کار انجام پذیر هست. بیش از این مزاحم اوقاتتون نخواهم شد. براتون آرزوی موفقیت و سلامتی روزافزون دارم. به نام خدا. یونیت 1 پارت A، قسمت اول، پیج 4، Questions and Answers، سوالات و پاسخ‌ها. در یونیت 1 در قسمت گرامر Question Formation رو داریم، نحوه قرارگیری کلمات یا به عبارتی ترتیب واژگانی در جمله‌های سوالی هست. در vocab Figuring out meaning from context. Figure out به معنی discover کردن هست، کشف کردن هست، درک هم میشه و در کل این عبارت به معنای درک معنا از بافت هست. یعنی بدونی که به دیکشنری مراجعه کنید کلمه رو در بافت بتونید تشخیص بدید معناش چی هست از ارتباط این کلمه با کلمات اطرافش قبل یا بعدش. در pronunciation friendly intonation رو داریم، لحن دوستانه هست. showing interest که چطور علاقه‌مندی خودمون رو برای ادامه مکالمه نشون بدیم. در سمت راست هم از هریسون فورد که یک هنرپیشه امریکایی هست در فیلم های ساینس فیکشن ایفای نقش کرده، متولد 1946 هم هست و یکی از فیلم های معروفش که ایشون نقش بازی کرده ستار وارز هست، جنگ ستارگان. کوت آورده از ایشون، کوت Q-U-O-T-E به معنای نقل قول هست، در علامت نقل قول هم گذاشته quotation mark. I'm not thrilled about answering questions like if you were being mugged and you had a lightsaber in one pocket and a whip in the other, which would you use? I'm not thrilled. بریم thrilled رو با هم چک بکنیم معناش رو. Thrilled British English thrilled and North American English pronunciationش هم thrilled هست، صدای th و یک کوتاه thrilled. adjective هم هست، صفت از part of speechش. very excited and pleased یعنی وقتی که شما خیلی هیجان زده و شاد بشید. I'm thrilled about something. مثال ها هم در پایین میبینیم. اینهایی که علامت مد رو اینجا قرار داده به معنای اینکه خود این کلمه باید اینجا قرار بگیره. thrilled about or at or with something. He was thrilled at the prospect of seeing them again. thrilled at the or thrilled about or thrilled with something. در این مثال ما می‌بینیم thrilled رو استفاده کرده. He was thrilled. اون خوشحال بود، یعنی خیلی شاد و هیجان زده شده بود از احتمال دیدن دوباره اونها. مثال بعدی to do something. I was thrilled to be invited. از اینکه invite شده بودم و یا دعوت شده بودم خیلی شاد و خوشحال بودم. و مثال های بعدی رو هم که در این قسمت میتونید کار بکنید. حتما کلمه thrilled رو همینجا به عنوان adjective چند مثال بزنید. I was thrilled to hear that. I am thrilled to see you. خب میریم ادامه درس. I'm not thrilled about که کار کردیم در نمونه مثالمون about answering questions like. در مورد پاسخ به سوالاتی مثل این که الان مثالشون میخواد بگه خیلی خوشحال نیستم، راضی نیستم. if you were being mugged اگر ازتون داشته سرقتی صورت میگرفته و یا زورگیری ازتون داشتن میکردن. and you had a lightsaber in one pocket و یک lightsaber توی پاکتتون داشته باشید. lightsaber شمشیرهایی هستن که در فیلم های تخیلی حتما دیدید که یه لیزر بیمی دارن، یک نور شدیدی دارن از خودشون. و in one pocket در یه جیبتون و یه whip هم که میدونید شلاق هست. whip is a long thin piece of rope or leather with a handle that you hit animals with to make them move or that you hit someone with to punish them. whip شلاق هست به عنوان اسم و به عنوان verb هم استفاده میشه. you whip an animal.
in the other. خب پس یه لایت سیبر در یه جیبتون و یک ویپ در جیب دیگه‌تون داشته باشین. Which would you use؟ کدومش رو استفاده میکنید؟ هریسون فورد میگه من از پاسخ دادن به این سوالات خیلی خوشحال و مسرور نخواهم شد. ماگد رو هم کار بکنیم. ماگ اینجا به عنوان فعل هست. نمونه مثالش رو ببینیم با هم. خب ماگ به عنوان verb میبینیم to attack somebody violently in order to steal their money especially in a public place. اگر به کسی با خشونت حمله بکنی و با این هدف هم حمله بکنی که بخوای پولشون رو یا اموالشون رو بدزدی خصوصا در یک مکان عمومی، این ماگ هست، ماگینگ هست. to mug somebody. ماگ رو اینجا دیگه نمیاره چون تکراری میشه و این علامت رو جاش میذاره mug somebody. مثال she had been mugged in the street in broad daylight. در روشنایی روز اون خانوم ازش زورگیری شد و یا پولش رو یا وسایلش رو بردن. she had been mugged ساختار پسیو هست برای زمان past perfect. مثال های بعدی رو هم که میتونید در ارتباط با ماگ ببینید به عنوان فعل. اما خود ماگ حالت دیگه داره که ناون هست. میبینید در اینجا ناون و ورب آورده. تلفظش رو هم ببینید بریتیش و امریکنش به این شکل هست. ماگ آیه کوتاه که a tall cup for drinking from usually with straight sides and a handle used without a saucer. a coffee mug مثالش هست و یا a beer mug. ماگ یه چیزی شبیه لیوان هست. بدنه صافی داره، یه دسته هم داره و بدون ساسر که نعلبکی هست استفاده میشه. a coffee mug که یک فنجان بزرگ قهوه است. a beer mug a large glass with a handle. معمولا لیوان های مخصوص بیر یا آبجو هم از ماگ استفاده میشه. کلمه ماگ رو برش میریم. و a mug and what it contains. خب برای نون ماگ میتونیم بگیم a mug of coffee یعنی یه لیوان بزرگ قهوه. a mug of coffee, a mug of beer. خب پس ماگ رو هم دیدیم به عنوان نون که ظرفی هست برای مایعات، ظرف بزرگ. questions and answer عنوان درسمون هست. در این درس ما چیزی که یاد میگیریم مروری بر انواع جمله های سوالی هست از قبیل سوالی غیر مستقیم که indirect question هستن، سوالی منفی negative questions و سوالاتی که به حرف اضافه ختم میشن that end with a preposition. در بخش اول که همین 1A1 هست دو مصاحبه Q&A داریم که معروف هست از روزنامه گاردین. میخونیمش، بعد در گرامر به ساخت جمله های سوالی میرسیم، بعد از اون هم به پرونانسیشن که لحن یا تون صدای دوستانه رو در جملات سوالی کار میکنیم و نشان دادن علاقمندی به ادامه مکالمه رو با هم خواهیم داشت. بریم قسمت 1 reading and speaking. Look at the photos of Benedict Cumberbatch and Elizabeth Moss and read their biographical info. Have you seen any of the TV shows or movies that they have been in? What did you think of them? Part B. Now read the interviews and match questions A to G with their answers. بریم متن رو بخونیم و سوالاتی که در این قسمت اومده رو هم باید در جای خالی قرار بدیم. Q&A علامت question and answer هست، سوال و پاسخ. Every week, the newspaper The Guardian chooses people who have been in the news recently and publishes a short interview with them called Q&A. هر هفته روزنامه Guardian, The Guardian به این شکل میگیم، افرادی رو که اخیراً در اخبار بودند یا در خبرها بودن انتخاب میکنه و یک مصاحبه کوچیکی از اونها رو یا کوتاهی رو با عنوان Q&A میاد منتشر میکنه. The actor Benedict Cumberbatch was born in London in 1976. He has starred in many successful TV shows and movies. Star, to star in movies یعنی نقش اول رو بازی کردن، نقش مهم رو در فیلمی داشتن. He has starred از ساختار present perfect استفاده کرده در many successful TV shows در بسیاری از برنامه‌های موفق تلویزیونی and movies و که فیلم ها هست. has starred استفاده کرده و نگفته he starred به خاطر اینکه هنوز هم داره ایفای نقش میکنه، بنابراین از present perfect استفاده میکنیم. including Sherlock, War Horse, Star Trek and The Hobbit که فیلم های معروفی هست و بندیکت در اونها ایفای نقش کرده. بریم سوالاتش رو بخونیم.
Number 1. What's one of your happiest memories? Sitting with the sun on my face the morning after I had been in a carjacking in South Africa. Sitting with the sun on my face یعنی بشینم روبروی آفتاب و یعنی نور آفتاب روی صورتم باشه. The morning after صبح بعد از اینکه I had been in a carjacking. carjacking یعنی سرقت اتومبیل، یعنی به زور بخواید اتومبیل کسی رو بگیری و سرقتش بکنی. کلمه کارجکینگ اختصاصی برای سرقت اتومبیل هست. هایجکینگ هم داریم HIJACKING. هایجک به کل سرقت وسایل نقلیه اطلاق میتونه بشه، خصوصا هواپیما، حالا با مسافرینش و یا غیره که به زور و یا با تهدید این کار رو انجام میدن. definition دقیق انگلیسی کارجک هم که هم میتونه noun باشه هم verb باشه. steal an automobile from its driver by using force or making threats هست. steal an automobile، اتومبیل رو راب نمی کنیم، steal میکنیم، سرقت میکنیم. from its driver by using force. force FORCE یعنی از زور استفاده کردن، قوه قهری استفاده کردن. or making threats، to make threats یعنی تهدید کردن هست. F is question number 2. What was your most embarrassing moment? most embarrassing یعنی خجالت آورترین لحظه بوده. most embarrassing moment. When I was 6, I got stung by a wasp in a Greek market. A woman rubbed an onion on my bottom. When I was 6 یک کاما میذاریم و I got stung. stung قسمت سوم فعل sting هست. sting به معنی نیش زدن هست. حالت دوم فعل و سومش هم stung هست. sting، stung که verb هم هست. If an insect or plant stings you، اگر یک حشره و یا گیاهی stings you یعنی به شما صدمه‌ای بزنه به این شکل. It makes a very small hole in your skin and you feel a sharp pain because of a poisonous substance. خب اگر توسط یک حشره یا گیاهی گزیده بشید فعل sting رو استفاده میکنیم و میگیم I got stung or I was stung by a wasp حالا or by a plant که هر نوع گیاهی میتونه باشه. A wasp. What is a wasp? Wasp is a kind of bee but it's not a honey bee. A wasp یک زنبور هست اما زنبور عسل نیست. A wasp is a thin black and yellow flying insect that can sting you. دوباره فعل sting رو برای wasp به کار میبرید. پس stung و wasp رو یا bee رو با هم دیگه داشته باشید و استفاده بکنید. در مارکت یونانی ها Greek market توسط یک واسپی گزیده شدم. A woman rubbed an onion on my bottom. rub an onion یعنی پیازی رو روی قسمت bottom من. bottom is lower part of your body that or the part of your body that you sit on که قسمت باسن هست و جایی هست که آدم روش میشینه. For example, I sat on my bottom and slid down. وقتی که روی سرسره میشینید، روی slide میشینید، you sit on your bottom and you slide down. وقتی که روی سرسره میشینید روی باتمتون میشید و میایید پایین. خب این هم از این قسمت میریم. number 3. What don't you like about your personality? Personality is the qualities of your character. آنچه که در مورد personality یا qualities of your character دوست نداری چی هست؟ I'm impatient but also indecisive. در مورد شخصیتش اینها رو دوست نداره. I'm impatient، من ناشکیبا هستم، صبر ندارم، اما همچنین indecisive هم هستم. indecisive یعنی متزلزل بودن و قادر به تصمیم گرفتن نبودن هست. decisive نمیتونه بشه. خیلی خوب، میریم سوال number 4. What is your greatest fear? greatest fear ترس هست. forgetting people's names. فراموش کردن اسم مردم is his greatest fear. Question number 5. B is question number 5. What don't you like about your appearance? چه چیزی رو در مورد وضعیت ظاهریت دوست ندارید؟ Your appearance. What don't you like? یه question منفی هست. What do you like? چی دوست داری؟ What don't you like? چی دوست نداری؟ سوالی رو منفی کردیم. همون منفی، سوالی منفی که در ابتدا گفتیم هست. negative question هست.
And Benedict answers, the size and shape of my head. اندازه و شکل سرم. People say I look like Sid from Ice Age. مردم بهم میگن که من شبیه سید در مووی آیس ایج هستم. آیس ایج عصر یخبندان. اون نقش سید رو داره میگه. Number 6. What costume would you wear to a costume party? برای رقص بال ماسکه که چهرهاشون رو عوض میکنن چه کاستیومی چه لباسی رو میپوشی؟ I enjoyed wearing bandages around my face as the invisible man at the last one I went to. People got to know me without recognizing me. I enjoyed wearing bandages. Bandages همون بانداژ هست که ما در فارسی میگیم. پانسمانی که میبندن با یا کشی هست. Around my face. از پوشیدن یا گذاشتن بانداژ به دور صورتم لذت می‌بردم. As the invisible man. به عنوان invisible man که می‌دونید مرد نامرئی هست و کلا نامرئی بوده با پوشوندن بدنش با بانداژ میتونسته نشون بده که یک انسان هست. At the last one I went to. در آخرین پارتی که رفتم. مردم با من آشنا میشدن without recognizing me. بدون اینکه من رو بشناسن. Recognize. استرس در قسمت اول recognize نخونید. Recognizing me. Number 7. Which words or phrases do you most overuse? Overuse. کلمه‌ای هست به معنای استفاده بیش از حد. Overuse. استرس هم روی قسمت use هست. چه کلمه یا عبارتهایی رو شما معمولا زیاد استفاده میکنید؟ Overuse میکنید. I say too much. همون حالت I هست که ما میگیم و میکشیم میخوایم مکس میکنیم برای حرف زدن. خب overuse رو هم استفاده بکنید. کلمه خیلی خوبی هست. یک فعل ترکیبی هست. Overuse. Number 8. What one thing would you improve the quality of your life? یکی از مشخصهای زندگیتون رو چی هست که میخواید امپرووش کنید بهترش بکنید؟ Better time management. Management مدیریت هست. Time management مدیریت زمان. Better time management مدیریت زمان بهتر یا برتر رو میخواد امپروو بکنه. Number 9. The question is E. If you could edit your past, what do you think you would change? اگر میتونستید گذشته‌تون رو ادیت کنید یعنی ویرایش بکنید اون چی میتونسته باشه یا فکر میکنید که چه چیزی رو تغییر میدادید؟ If you could edit edit your past, what do you think you would change? این هم یک سوال غیر مستقیم indirect question هست. I might not have called Trevor Nunn, the famous director, Adrian at my first audition for him. اگر حالا میخواد ادیت بکنه گذشتهش رو و میگه که I might not have called یا I might not have called Trevor Nunn. من شاید Trevor Nunn رو که دیرکتور معروفی هست کارگردان معروفی هست در اولین آدیشنی که براش درست کرده بودم یا اجرا کرده بودم بهتر بود که ادریان صداش نمی‌کردم. آدیشن هم که میدید مسابقه استعدادیابی هست برای هنرمندان. پس اون رو اگر میتونستم ادیت بکنم این بود که ترور نون رو هیچ وقت ادریان صدا نمی کردم. میریم قسمت بعد که در مورد الیزابت هست. The actress Elizabeth Moss was born in California in 1982. اکترس هنرپیشه زن هست الیزابت ماس در کالیفرنیا در سال 1982 به دنیا اومده. She has been in several very successful US TV dramas including The West Wing and The Mad Men for which she won an Emmy Award. She has been in یعنی در این فیلم ها یا فیلم نمایش ها یا برنامه ها اجرا داشته یا شرکت کرده در چندین برنامه یا نمایش تلویزیونی ایالات متحده که برنامه‌های موفقی بودن از قبیل The West Wing, The Mad Men ایفای نقش داشته. For which she won an Emmy Award که برای اونها for which she won برنده یک Emmy Award شد. Emmy Award رو با هم ببینیم دفینیشنش رو. Award که میدونید جایزه هست. Emmy Award رو ببینیم. Emmy British English و North American English تلفظشون به یه شکل هست. Noun هست و pluralش هم که Emmys هست یعنی Y هست میشه IES انتها میگه. One of the awards given every year in the US for achievement in the making of television programs. پس Emmy Award جایزه هست که برای کسانی که در
تولید برنامه‌های تلویزیونی در ایالات متحده نقش خیلی مهمی داشتن، سالانه بهشون داده میشه امی اوارد. این رو تلفظ بکنید. میریم ادامه درس، سوالاتش رو ببینیم. Question number 1 is C. What's your earliest memory? Earliest memory. اولین خاطرات چیه؟ چه چیزی یادت میاد از اولین خاطراتت؟ Going out into the backyard of my home in LA and pretending to build a vegetable garden with sticks and rocks. I must have been 5. این که میرفتم به backyard of my home. backyard حیاط پشتی هست. courtyard C-O-U-R-T yard یک سره هست. courtyard حیاط جلویی هست یا front yard هم میتونید بگید. رفتن به حیاط پشتی خونمون در LA که لس آنجلس هست و pretending به معنای وانمود کردن هست. بریم کلمش رو هم با هم ببینیم. pretend بریتیش و نورث امریکنش هر دو تا به یه شکل تلفظ میشه، هم verb هست هم adjective داره. معنای اول رو با هم ببینیم. To behave in a particular way in order to make other people believe something that is not true. وقتی که شکلی رفتار میکنید، یه شکل خاصی از عمد هم این کار میکنید و میخواید دیگران رو متقاعد بکنید که دارید کاری انجام میدید ولی در واقع اون کار رو شما هدفتون نیست. این کار در فارسی وانمود کردن میگیم. مثالش رو ببینید. I'm tired of having to pretend all the time. از اینکه همیشه باید وانمود بکنم دارم یک کاری رو انجام میدم خستم. I'm tired of. این هم مثال خوبی است. I'm tired of having. I'm tired of not having. از نداشتن، از داشتن. مثال های بعدی رو هم که میبینید میتونید استفاده کنید و معنای دومش رو در این انتری که آورده especially of children که مربوط به همین گذشته الیزابت هم میتونه بشه. especially of children یعنی که خصوصا یا به ویژه در ارتباط با کودکان. to imagine that something is true as part of a game. میدونید بچه ها تخیل میکنن و فکر میکنن در اون کاری که دارن انجام میدن انگاری که توی اون بازی واقعیت رو دارن انجام میدن. مثل they didn't have any real money so they had to pretend. اونا پول واقعی که نداشتن، بچه ها رو داره میگه. بنابراین they had to pretend. had to که میدونید گذشته ماس هست. باید چیکار میکردن؟ وانمود میکردن که پول دارن. و یا مثال بعدی میگه pretend that. let's pretend و یا let's pretend that we're astronauts. بیا وانمود کنیم یا بیا این نقش رو بازی کنیم که یا فکر کنیم که astronauts هستیم، فضانورد هستیم. پس pretend رو هم دیدید. مثالی برای خودتون بزنید. For example, I pretended to be sleeping. وانمود کردم که دارم میخوابم یا خواب هستم. And pretending to build و داشتیم وانمود میکردیم یا بازی میکردیم to build a vegetable garden. داشتیم این کار میکردیم که یک باغ سبزیجات داریم درست میکنیم with sticks and rocks با چوب های کوچیک و سنگ. I must have been 5. باید 5 بوده باشم، یعنی سنم باید 5 سال بوده باشه. Number 2, which living person do you most admire? خب چه شخصی که هنوز در قید حیات هست یا زنده هست رو بیشتر از همه شما تحسین و تمجید و احترام میکنی؟ This is kind of cheesy but my mom. بریم admire رو هم ببینیم. admire در بریتیش میگیم admire. R تلفظ نمیشه. North American admire verb هست. To respect somebody for what they are or for what they have done. پس definition admire رو به این شکل میگید. میگه to respect somebody. SB به معنی somebody هست. خلاصه میشه for what they are. برای اون چیزی که هستن و برای آنچه که انجام داده اند. For example, admire somebody or something. I really admire your enthusiasm. واقعا اشتیاق شما رو من تحسین میکنم. و یا you have to admire the way he handled the situation. واقعا باید روش هندل کردن این موقعیت توسط اون آقا رو شما admire کنید، یعنی تحسین و تمجید بکنید. To handle the situation. برای یعنی اداره کردن موقعیت. پس admire و اسمش هم admiration هست. بریم ادامه درس و پاسخ میشم This is kind of cheesy but my mom. چیزی معادل فارسی تقریبا نداره.
اما کلا وقتی که چیزی سخت باشه پاسخش و حالت خجالت آور داشته باشه، یعنی شما خجالت بکشید بخواید بگید اما جالب هست. This is kind of cheesy. اینجا البته هست، خود چیزی میتونه معنای پنیر یا حالت پنیری رو هم بده که تو دفینیشنش هم الان با هم کار میکنن. اما مادرم هست که is the person I admire most. چیزی تلفظشون به یه شکل هست. ادجکتیو هست، میتونه چیزیر و یا چیزیست بشه. اینفورمال هم هست، یعنی کلمه رسمی نیست. Not very good or original and without style in a way that is embarrassing but amusing. و یا مثال دوم، معنای دوم میگه too emotional or romantic in a way that is embarrassing. A cheesy love song, a cheesy romance novel هست. برای چیزایی که حالت عاشقانه داشته باشن و یا احساس زیادی در اونها باشه اما خجالت آور باشه، از صفت چیزی استفاده میکنیم. میگه گفتنش سخته، یعنی خجالت میکشم بگم، اما مادرم هست که I admire. میریم سوال بعدی. Number 4. The answer is D. What makes you unhappy? Unhappy ناراحتتون میکنه. Not getting enough sleep. به اندازه کافی نخوابید ناراحتم میکنه. Not getting enough sleep. ساختار enough رو هم که گفتیم enough بعدش اسم داره. اگر صفت خواستیم بیاریم صفت رو قبل از enough میاریم. به عنوان مثال cold enough, hot enough. خب میریم سوال بعد. 5. What is your favorite smell? بوی محبوب شما چیه؟ smell به عنوان اسم هست. What is your favorite smell? الیزابت میگه jasmine که معناش رو هم با هم ببینیم. jasmine تلفظش هست. noun هست. uncountable or countable میتونه باشه. a plant with white or yellow flowers with a sweet smell, sometimes used to make perfume and to flavor tea. پلانتی هست یعنی گیاهی هست با گلهای سفید و زرد with a sweet smell که با بوی شیرین هست. گاهی وقتا هم برای ساخت پرفیوم یعنی عطر استفاده میشه و یا برای طعم دادن به چای. flavor اینجا هست، اینجا flower نیست، اشتباه نکنید. to flavor tea یعنی طعم دادن به تی. For example, what flavor do you like? چه طعمی رو دوست دارید؟ پس جاسمین به معنی گل یاس هست و گفتیم که برای ساخت پرفیوم که عطر هست استفاده میشه. پرفیوم. امریکن هست. پرفیوم با استرس اول کلمه بریتیش میشه. فلیور رو هم کار کرده، یادتون باشه فلیور هم به عنوان ورب هم به عنوان اسم اینجا کار شده. مثالش رو حتما بزنید. میریم ادامه درس. خب میگه بوی محبوب من بوی یاس هست. I grew up in Los Angeles in the hills and there was always jasmine growing. من در لس آنجلس به دنیا اومدم، در کوه‌ها یا تپه‌هاش بودم. and there was always همیشه اونجا میدیدم که گل یاس رشد میکنه. Number 6. The answer is G. Who would you most like to say sorry to? چه کسی هست که شما دوست دارید بیشتر از همه از اون عذرخواهی بکنی یا to say sorry to. To a really good girlfriend who I lost touch with when I was little. I would love to see her again. به یه دوست دختر خیلی خوبم که وقتی که کوچیک بودم اون رو از دست دادم. I lost touch with یعنی ارتباطم رو از دست دادم باهاش و عاشق این هستم که دوباره ببینمش. I would love to see her again. Number 7. If you could go back in time, where would you go? اگر میتونستی مثل ماشین زمان برگردی به عقب، به گذشته برگردی، where would you go? کجا میرفتی؟ To a 1930s jazz club in New York City. به یک کلوب یا باشگاه جاز دهه 1930 در نیویورک. I love the Art Deco period, the jewelry, the clothes, the music. I love the Art Deco. Art Deco رو ببینیم. Art Deco سرس روی ده هست. Art Deco. Also Art Deco یعنی با دی کپیتال هم می نویسن. Noun هست. Uncountable هست. A popular style of decorative art in the 1920s and 1930s that has geometric shapes with clear outlines and bright strong colors. Art Deco به سبک هنری یا تزیینات هنری دهه‌های 1920 و 1930 میلادی برمیگرده که در اروپا و امریکا بوده که از اشکال و نورپردازی خیلی ساده استفاده می شده.
پس میگه من از دوره پیریود، از دوره آرت دکو، من عاشق دوره آرت دکو هستم که از جولری، در بریتیش ما جولری با دابل ال می نویسیم که جواهر هست یا جواهرالات هست، و کلوز پوشاک و موسیقی اون دوره واقعا خوشم میاد. Number 8. The answer is A. How do you relax? How do you relax? I'm a big fan of getting a box set and watching the entire show in 2 or 3 weeks. I'm watching The Sopranos at the moment because I missed it when it first came out. I'm a big fan of something. وقتی که big fan of something هستید یعنی که یکی از طرفداران مهمی هستید، یکی از بزرگترین طرفداران هستید. big fan یعنی خیلی دوست دارید. of بعدش ما ساختار gerund داریم، یعنی اسم مصدر داریم. یکی از طرفدارای این کار هستم که getting a box set. باکس ست میتونه اگر در مورد کتاب باشه یه سری کتاب هست، یعنی مثلا 5-10 جلد از یک کتاب خاص هست، و یا اگر در مورد مووی باشه که خب کل سریال هاش هست رو میگه من جمع میکنم. بنابراین مجموعه کاملی از کتاب یا سریال رو یا فیلم های تلویزیونی رو میگیم باکس ست. و تماشا کردن کل این شوها در 2 یا 3 هفته هست. برای باکس ست میتونه منظورش شو یا سریال های تلویزیونی باشه. I'm watching The Sopranos. در حال حاضر دارم سوپرانوز رو نگاه میکنم، برنامه The Sopranos، به خاطر اینکه وقتی که اول این برنامه بیرون اومد یا پخش شد I missed it. قسمت های اولش رو من ندیدم. Number 9. What has been your most frightening experience? ترسناکترین تجربه شما چی بوده؟ یا وحشتناکترین تجربه شما چی بوده؟ When I was little, I was on a lake in the US and got caught underneath a rowing boat. That was pretty scary. وقتی که کوچیک بودم when I was little، بعد از عبارت when ما اینجا یک کاما داریم چون جمله واره هست تمام نشده. I was on a lake، من در یک دریاچه بودم، یعنی روی سطح دریاچه in the US در ایالات متحده. and I got caught یعنی گیر کردم، گیر افتادم. I got caught. For example, I got caught or he got caught in a flood. اون توی یه سیل گیر کرد. خب he got caught underneath یعنی زیر یک rowing boatش کپسایز شده، پشت رو شده و اون زیر rowing boat یعنی قایق پارویش کات شده، گیر افتاده بود. That was pretty scary. کمی ترسناک بوده. در قسمت گلاسری کارجکینگ رو که توضیح دادیم. The crime of forcing the driver of a car to take you somewhere or give you their car. این جرمی هست که اگر شما راننده یک ماشین رو مجبور بکنید شما رو به جایی برسونه و یا اینکه ماشینش رو به شما بده، کارجکینگ هست. هایجکینگ رو هم که گفتیم میتونه حالا بوت رو میتونه سرقت بکنه، پلین رو میتونه سرقت بکنه، ترین رو میتونه سرقت بکنه، با اونها میتونیم بگیم هایجکینگ. امی هم که گفتیم an award similar to the Oscars but for TV. اسکار رو که میدونید برای فیلم های سینما هست و امی award برای برنامه های تلویزیونی داده میشه. چیزی هم informal هست too emotional or romantic in a way that is embarrassing. For example, a cheesy love song. خب مصاحبه ها تمام شده، برمیگردیم قسمت C. Part C. Read the interviews again using the glossary to help you answer the questions with BC for Benedict Cumberbatch or EM for Elizabeth Moss. خب سوالات زیر رو میخوایم پاسخ بدیم. خب 8 سوال داریم. سوالات پاسخش رو هم در قسمت روبرو قرار دادیم براتون که کارتون راحت تر بشه. Who had an embarrassing experience as a child? Had an embarrassing experience as a child. به عنوان یک کودک تجربه یا خاطره خجالت آوری داره که BC هست Benedict Cumberbatch. Number 2, who finds it hard to make decisions? Who is indecisive? Benedict Cumberbatch BC میذارید براش. Who avoids answering one of the questions? Who avoids answering? اجتناب میکنه. Avoid بعدش ساختار gerund بیارید یادتون نره. Avoids answering, avoid drinking, avoid smoking. خب who avoids answering one of the questions? Number 3, Elizabeth Moss. Number 4, had a dangerous experience when they were traveling abroad. چه کسی یا کدومی که از این دو نفر تجربه
خطرناکی داشته وقتی که در خارج از کشور سفر میکرده. Dangerous experience when they were traveling. به خاطر اینکه نمیخواد بگه he or she، میگه they were traveling abroad. پاسخ BC هست. Benedict Cumberbatch هست که he was or he got stung by a wasp in a Greek market. در بازار یونانی بوده، در یونان. He had a dangerous experience when they were young. یک تجربه ترسناک یا خطرناک، تجربه خطرناک داشته وقتی که کوچیک بود. Elizabeth Moth, when she was little, she was or she got caught under a rowing boat. Number 6, often hesitates when they are speaking. Who often hesitates? Hesitate تلفظ رو دقت داشته باشید. Hesitate اس نخونیم. Hesitate when you are talking and you're not sure what to say, you pause. This pausing or stopping for a short time is called hesitation or hesitate as a verb. کی اغلب hesitate میکنه یا max میکنه وقتی که داره صحبت میکنه؟ The answer is BC Benedict. Number 7, who was fond of a kind of flower when they were a child? Kind, fond of یعنی علاقمند بودن. The answer is EM means Elizabeth Moth, who was fond of jasmine. Number 8, who has a favorite decade? Decade به معنای دهه هست. چه کسی دهه محبوبی داره؟ Decade رو is a period of 10 years. Decade. Century is a period of 100 years. So a decade means دهه. Century که یه دوره 100 ساله هست قرن میشه. The answer is Elizabeth Moth. She had a favorite decade which is 1930s. خب میریم قسمت D. Which of the questions in the interviews do you think is کدومی که از سوالات در مصاحبه فکر میکنید is the most interesting, the most boring, too personal to ask a person who you don't know well. کدومی که از اونها جالب ترینش بوده، کسل کننده ترینش بوده و کدومی که از اینها too personal بوده to ask، خیلی شخصی یا خصوصی بوده که از کسی که شما خوب نمیشناسید پرسیده بشه. Too personal to ask a person who you don't know well. و در قسمت E که بعد از این قسمت باید انجام بدید و مطالعه خوبی داشته باشید بر روی این مکالمه های صورت گرفته. Choose 6 questions from Q&A to ask your partner. حتما 6 سوال رو از Q&A انتخاب بکنید، از دوستتون بپرسید. اگر تنها هستید حتما تک تک سوالات رو خودتون پاسخ بدید. به هر شکلی که براتون مقدور هست هر 18 سوال رو پاسخ بدید. به هر شکلی که میتونید پاسخ بدید و اگر هم میتونید بنویسید. اگر نمیخواید بگید یا با صدای بلند بگید سعی کنید پاسخ ها رو بنویسید، بعد بیایید با صدای بلند بیایید بگید. خب میریم page 5 grammar. Part 2 grammar question formation. A. Now read the questions in 1B again and answer the questions below with the partner. خب سوالات گرامری میخواد بپرسه. میگه قسمت 1B رو ما باید بخونیم. 1B رو که میدونید سوالاتی هست که به رنگ آبی در اومده در صفحه گذشته. Number 1. Which questions are examples of کدومی که از سوالات نمونه های از چه چیزی هستن؟ A subject question where there is no auxiliary verb. یه سوال سابجکتی هست یعنی سابجکت مهم هستش و auxiliary verb هم در آنجا وجود نداره. مثل گزینه D What makes you unhappy. این یه سوال subject question هست یعنی what ما subject ما هست. وقتی که what یعنی WH های ما مثل what, who از این قبیل subject سوال ما هستن، subject جمله ما هستن، دیگه در اون جمله سوالی ما فعل کمکی نداریم. What makes you unhappy? The answer is for example not getting enough sleep. خودش subject جمله ما هست. A question that ends with a preposition. سوالی که با یه preposition به پایان میرسه سوال G میتونه باشه. G. Who would you most like to say sorry to? گفتیم سوالاتی که با preposition هم به پایان میرسن اون preposition معمولا با صدای بلند گفته میشه یعنی یه استرسی میگیره. قبلا گفتیم که
در جمله ها پرونانسیشن یا سنتنس استرسی که داریم حرف اضافه ها استرس نمیگیرن، اما در انتها وقتی که قرار میگیرن یه استرسی میگیرن. Where are you from؟ به این شکل. A question that uses a negative auxiliary verb. سوالی که از یک فعل کمکی منفی استفاده میکنه کدوم هست؟ B هست. میگیم what don't you like؟ فعل کمکی منفی. Do you like مثبت، don't you like منفی هست. اما number 2, what happens to the word order in the question? What would you change when you add do you think after what? ترتیب واژگانی در جمله سوالی what would you change چه شکلی میشه وقتی که do you think رو بعد از what میارید؟ یعنی what would you change رو میارید تغییر بدید و میگید what do you think، بعدش چه اتفاقی میفته؟ میگیم به این شکل میشه what do you think you would change که حالت indirect question هست. What do you think you would change؟ نمیگیم what do you think would you change. دوباره دو تا سوالش نمی کنیم، indirect questionش میکنیم. اما قسمت بعدمون گرامر بانک هست. میریم در قسمت گرامر در مورد ساختار جمله های سوالی کار کنیم. سایت مجموعه زبان ایرانی. Grammar Bank 1A Question Formation. 1. Should we buy her a present? How long have you been waiting? How many children does your sister have? خب در این درس جمله های سوالی رو داریم. نمونه اول should we buy her a present؟ خوبه که براش یه هدیه بخریم. Should we buy her a present? How long have you been waiting? چند وقته که داری صبر میکنی؟ و how many children does your sister have؟ خواهرت چند تا بچه داره؟ برای مثال وان رولش رو در پایین آورده. We make questions with modal verbs and with tenses where there is an auxiliary verb, for example be, have, etc. by inverting the subject and the modal or auxiliary verb. خب نحوه ساخت رو ما داریم میبینیم اینجا. نحوه ساخت جمله سوالی در جملاتی که should, would, could و از این قبیل هست، will هست، اینها مودال هستن، افعال مودال بهشون میگیم یا افعال وجهی، و جملاتی که در اونها فعل ما کمکی داریم مثل have، مثل be و غیره. ما کار inversion رو انجام میدیم، یعنی جابجاشون میکنیم. اگر یادتون باشه میگفتیم I am a teacher، میخوایم جمله رو سوالی بسازیم میگیم am I a teacher. اینجا inversion انجام دادیم. inversion یعنی که جای subject و این فعل رو جابجا کردیم. I am شده am I. With the simple present and past, we add the auxiliary verb do or does or did before the subject. جملاتی که حال ساده هستن و گذشته هستن اونها رو میخوایم سوالی کنیم. فعل کمکی مناسب اون جمله رو، حالا اولا که زمان حال باشه do و does، بستگی به این داره که سابجکتمون سوم شخص باشه، اگر سوم شخص does، و بقیه که با do میاد، و اگر برای زمان گذشته باشه که فعل کمکی did رو میاریم قبل از سابجکت هم میاریم. مثال does your sister، does قبل از your sister اومده که سابجکت ما هست. How many children does your sister have؟ or what do you eat؟ what do you drink؟ do قبل از سابجکتمون اومده. در زمان گذشته what did you do؟ چه کاری انجام دادی؟ what did you see؟ اما برای جمله دوم why didn't you like the movie؟ چرا از فیلم خوشت نیامد؟ Isn't this a beautiful place؟ اینجا جای قشنگی نیست؟ We often use negative questions to show surprise or when we expect somebody to agree with us. جمله معمولی به عنوان مثال Why did you like the movie؟ چرا از این فیلم خوشت اومد؟ جمله سوالی منفی مثل این جمله است Why didn't you like the movie؟ چرا از فیلم خوشت نیامد؟ یا داریم سرپرایزمون رو نشون میدیم یا اینکه میخوایم با ما موافقت کنن. در این جمله ما میخوایم تعجب اون رو نشون بدیم. چرا از فیلم خوشت نیامد؟ Why didn't you like the movie؟ Why didn't you buy it؟ Why didn't you tell him؟ داریم سرپرایزمون رو نشون میدیم، تعجب اون رو داریم نشون بدیم. سوالی منفی. و در جمله بعدی Isn't this a beautiful place؟ وقتی که انتظار داریم که مخاطبمون یا دوستمون یا کسی که داریم باهاش صحبت میکنیم با نظر ما موافق باشه، این نوع سوال میپرسیم. Isn't this a beautiful place؟ Isn't he happy؟ به این شکل.
و اما جمله سوم What are they talking about؟ دارن در مورد چی صحبت میکنن؟ و مثال بعد Who does this bag belong to؟ این کیف به کی تعلق داره یا مال کیه؟ Rule If a verb is followed by a preposition, the preposition comes at the end of the question, not at the beginning. سوال ما اینجا این هست What are they talking about؟ دارن در مورد چی صحبت میکنن؟ جمله مثبتمون به این شکل بوده They are talking about something. حالا موضوعشو نمیخوایم بگیم. They are talking about. Talk about. وقتی در جمله های مثل این مثال فعلمون به دنبالش یه preposition داره talk about, go out with و یا dance with اینها preposition دارن. prepositionشون باید در جمله سوالی در انتها بیاد، یعنی در انتهای questionمون بیاد، در انتهای جمله سوالیمون بیاد. What are they talking about؟ نمیگیم about what they are talking. مثل فارسی نگیم این رو about what they are talking. این اشتباه هست. What are they talking about؟ و یا Who does this bag belong to؟ This bag جمله مثبتش به این شکل میتونسته باشه This bag belongs to me. This bag belongs to my brother. حالا با WH سوال بپرسیم، میخوام بگیم این کیف مال کیه. Who does this bag belong to؟ هوی ما اینجا آبجکت هم هست یادتون باشه، برای همین فعل کمکی آوردیم. Who does this bag belong to؟ تو در انتها آمده. علاوه تلفظی هم اینجا تو با صدای بلند گفته میشه. We often just use the question word and the preposition. For example, I'm thinking. What about؟ معمولا در حالتهای مکالمه و محاوره ما جمله رو کامل سوالی نمیپرسیم. فقط question wordمون رو میگیم و preposition رو. I'm thinking. What about؟ I'm going. Where to؟ به این شکل. مثال دیگر رو میتونیم برای این جمله های بالا from رو مثال بزنیم. Where are you from؟ From در انتها اومده. نمیگیم from where are you؟ از کجا هستی یا اهل کجا هستی رو ترجمه تحت لفظی فارسی به انگلیسی نمی کنیم. WH رو ابتدا میاریم، بعد فعلمون where are you from سابجکتمون و بعد from که prepositionمون هست. بریم number 4 Who lives in that house؟ کی تو اون خونه زندگی میکنه؟ How many people follow you on Twitter؟ چند نفر در توییتر شما رو فالو میکنن؟ وقتی که who, what, which و غیره که از WH ها هستن سابجکت سوالمون هستن. We don't use do or did. For example, who wrote this؟ در کتاب قبلی هم این بحث رو کار کردیم. گفتیم وقتی که با WH سوال میپرسیم و خود همین WH یعنی پاسخش Who wrote this book for example؟ کی این کتاب رو نوشت؟ میگیم for example Tolstoy wrote it. تولستوی اینو نوشته. For example O. Henry wrote it. اینجا O. Henry که پاسخ who هست سابجکتمون هست. بنابراین who هم نقش سابجکتی جمله ما را داره. دیگه نیاز به فعل کمکی نداریم در این جمله ها مگر اینکه بخوایم دنبال آبجکت بگردیم. Who did you see به عنوان مثال. شما چه کسی رو دیدی؟ Who did you see؟ اینجا whoی که بعداً در جمله مثالیمون میاد who آبجکتمون هست، یعنی این who میتونه پاسخی داشته باشه. I saw Jack for example. I saw Mary. پس وقتی که با who میخوایم آبجکت رو نشون بدیم باید از افعال کمکی استفاده بکنیم. حالا اگر زمان گذشته باشه زمان گذشته فعلشو فعل کمکی گذشته مثل did استفاده میکنیم. Who did you see؟ کیو دیدی؟ Who do you see؟ کیو میبینی؟ اما در این جملات دیگه نمیگیم Who did write this؟ این جمله کاملا اشتباه هست. و اما قسمت دوم indirect questions سوالات غیر مستقیم هست. Could you tell me what time the store next door opens؟ میتونی بهم بگی که مغازه بغلی کی باز میشه؟ به همین سادگی. Could you tell me؟ میتونی بهم بگی what time the store next door opens؟ مغازه بغلی کی باز میشه؟ Do you know if or whether Mark's coming to the meeting؟ if و whether رو در کتاب قبلی کار کردیم. گفتیم که به این شکل میتونیم ساختار سوالی غیر مستقیم داشته باشیم. بگیم میدونی که آیا مارک به جلسه میاد یا نه؟ If Mark's coming to the meeting و یا whether Mark's coming to the meeting. بریم رولزش رو بخونیم. We use indirect questions when we want to ask a question in a more polite way
and begin with can or could you tell me, or when we introduce a question with, for example, do you know, do you remember. خب کاربرد indirect question رو خیلی ساده اینجا بیان کرده. وقتی میخوایم که به یه شکل مؤدبانه تری سوال رو بپرسیم و میایم مؤدبانه تر میگیم could you tell me, can you tell me, do you know what time، به این شکل. و کاربرد دومش هم به این صورت هست که وقتی میخوایم سوالی رو مطرح بکنیم با این ساختارا که ببینیم آیا فرد میدونه، آیا یادش میاد و غیره، میگیم do you know, do you know if, do you know whether, do you remember or can you remember. به این شکل ساختار سوالی رو indirect میکنیم. مقایسه داشته باشیم what time does the next door open، direct question، مغازه بغلی کی باز میشه. و could you tell me what time the store next door opens، indirect question. In indirect questions, the order is subject plus verb. قبل از اینکه این نکته رو بگیم که در direct question یا جمله سوالی مستقیم، همین سوالی که همه میپرسیم، فرمتمون به چه صورتی هست. به عنوان مثال میخوایم بگیم این کجاست. Where is it؟ Where is it؟ is فعلمون هست، it سابجکتمون هست. Where is it؟ مشخص شده. پس میشه verb به علاوه subject. Where is it؟ اما در indirect question میگیم order جمله ما یا ترتیب واژگانی ما به این شکل هست subject plus verb. subject اول میاد بعد verb میاد. مثل can you tell me where it is، it subjectمون و بعد is verbمون میاد. یعنی تقریبا به یه شکلی جمله مثبت ساختیم. نمیگیم can you tell me where is it. و we don't use do or did in the second part of the question چون نمیخوایم دیگه سوالی بپرسیم. به صورت غیر مستقیم داریم جمله‌مون رو مطرح میکنیم. میگیم do you know where he lives؟ میدونی اون کجا زندگی میکنه؟ he subject، lives فعل سوم شخص مفرد هست he lives. نمیگیم where does he live. البته این جمله که در این قسمت اومده یک جمله سوالی مستقیم هست. وقتی با این ساختاری که do you know هست میخوایم غیر مستقیم بپرسیم نمیتونیم بگیم do you know where does he live. میگیم do you know where he lives. You can use if or whether in questions without a question word. question word ها رو که میشناسید WH ها هستن و how many هم از گروه اینها هست. وقتی که در جملهمون question word نداشته باشیم یعنی what, how many و غیره رو نداشته باشیم و جمله هامون هم به این شکل باشه can you tell me, do you know و غیره، میخوایم indirect question بسازیم از ساختار if و یا whether استفاده میکنیم. مثل مثال بالا do you know if Mark's coming to the meeting. سوال اصلیمون به این شکل هست is Mark coming to the meeting. پس از ساختار if و whether استفاده میکنیم و میگیم do you know or can you tell me if Mark's coming to the meeting. میشه بهم بگید که مارک به جلسه میاد یا نه. اما در جمله بالا که what داریم یعنی از WH داریم دیگه از ساختار if و whether نمیتونیم استفاده کنیم و همون سوال رو به شکل مثبت میپرسیم. Other expressions followed by the word order of indirect questions. اصطلاحات دیگه‌ای که بعد از اونها هم ما indirect question ترتیب واژگانی indirect question یا سوال غیر مستقیم داریم رو هم با هم کار خواهیم کرد. The word order of indirect question is used after بعد از حالتهای I wonder, I'm not sure, I can't remember, I want to know, do you have any idea. بعد از اینها هم ما ساختار indirect question رو داریم. I wonder یعنی در حیرتم، نمیدونم. I'm not sure مطمئن نیستم. I can't remember به خاطر نمیتونم بیارم، یادم نمیاد یا نمیتونم به خاطر بیارم. و I want to know میخوام بدونم که do you have any idea هیچ میدونی. خب ساختارا رو یه مثال ببینیم. I wonder why they didn't come. نمیدونم چرا نیومدن یا در حیرتم نمیدونم چرا اونها نیومدن. Why they didn't come. ساختار they didn't come. نپرسیدیم I wonder why didn't they come. مثال بعدی I'm not sure what time it starts. مطمئن نیستم که این کی شروع میشه. What time it starts. مثال بعد I can't remember نمیتونم به خاطر بیارم where I left my phone. تلفنم رو کجا جا گذاشتم. Where I left my phone. I left my phone یک جمله مثبته. I left my phone.
و با WH where I left my phone سوالی نپرسیدیم چون این direct question هست. I want to know what time you're coming home. میخوام بدونم کی میایید خونه. I want to know what time you're coming home. و یا do you have any idea if or whether Jamie is on vacation this week. اینجا در جمله ما در این جمله آخر ببینید که ما سوالمون WH نیست. جمله بالا همشون WH بودن و میتونیم در جمله آخرمون از if و یا whether استفاده کنیم که آیا رو برسونیم. هیچ میدونی که آیا James is on vacation this week که آیا جیمز این هفته تعطیلات هست یا نه؟ Do you have any idea if James is on vacation this week؟ یادتون نره که تمرین های پایین رو حتما انجام بدید. برمیگردیم به درس اصلیمون. Part 3 Pronunciation Friendly intonation showing interest. خب لحن و تون صدای دوستانه میخوایم نشون بدیم و showing interest و نشون بدیم که علاقمند به ادامه صحبت یا مکالمه هستیم. 1. 4. Listen to some people asking questions 1 to 5. Who sounds friendlier? Friendly میدونید که صفت هست. Friendlier یعنی دوستانه تر به نظر میرسه. Who sounds صداش دوستانه تر به نظر میرسه. And more interested each time. هر بار که به این سوالات گوش میکنید که دو تایی هست A یا B ببینید کدومی کهشون دوستانه تره و یا اینکه more interested هست علاقمندی بیشتری نشون میده به ادامه صحبت. با هم سوالات رو هم میبینیم صدا رو به فایل صوتی هم گوش میکنیم. 1.4 1. Do you have a big family? Do you have a big family? خب در number 1 میبینیم که سوال A یعنی سوال اول حالت interest بیشتری داشته علاقمندی بیشتری داشته و friendly تر بوده دوستانه تر بوده میخواسته ادامه بده میخواسته بپرسه و حالت دوم یا حالت بورینگی صحبت کرده میگه Do you have a big family؟ به این شکل پس A هست. 2. What don't you like about the place where you live? What don't you like about the place where you live? What don't you like about the place where you live؟ ببینید استرس ها رو درست رعایت میکنه و میخواد با شدت بیشتری سوالش رو مطرح کنه با علاقمندی بیشتری بپرسه اما اگر بخواد حالت بورینگ بپرسه اینها رو رعایت نمیکنه به صورت روتین و یک نواخت سوالش رو میپرسه پس گزینه A friendlier هست یا more interested هست. 3. What sports or games are you good at? What sports or games are you good at? بله گزینه B میتونه باشه چرا؟ چون میگه What sports or games are you good at؟ داره با هیجان و انرژی بیشتری سوال رو میپرسه. 4. Do you think you have a healthy diet? Do you think you have a healthy diet? مشخص گزینه B داره با انرژی بیشتری با علاقمندی بیشتری سوال رو میپرسه. Do you think you have a healthy diet؟ 5. What makes you feel happy? What makes you feel happy? گزینه A مشخصه What makes you feel happy؟ اما گزینه B داره با یک حالت آرام و بورینگی سوال رو میپرسه و علاقمند به سوال پرسیدن و پاسخ دادن یا ادامه ماجرا نیست. خب میریم قسمت بعد part B. در قسمت 1.5 listen and repeat the questions with friendly intonation focus on sentence stress and linking. sentence stress رو رعایت بکنید مثل این قسمت you have a big family کلماتی که از لحاظ information مهم هستن برامون استرس بیشتری دارن فعلای کمکی ضمایر خیلی ارزش ندارن حرفای تعریف ارزش ندارن فعلای اصلی و اسامی برامون خیلی مهم هستن و اینکه لینکینگ اگر کتاب‌های قبلی رو کنارمون نبودید به این شکل هست کلماتی که لینک میشن به این شکلن have a big family for example what don't you like about که به وصل میشه about و لینکینگ یا زنجیره وار صحبت کردن what sports or میشه what sports or یعنی or به اسمی چسبه و میشه sports or و یا good at انگار یک کلمه هست games are به این شکل حتما گوش کنید تکرار کنید دقیقاً 1.5 1. Do you have a big family?
2. What don't you like about the place where you live? 3. What sports or games are you good at? 4. Do you think you have a healthy diet? 5. What makes you feel happy? خب در قسمت نوت علامت ضرب بین نوت هست reacting to what someone says. میخواید واکنش نشون بدید، عکس العمل نشون بدید به آنچه دیگران میگن. When you ask someone a question and they answer, it is normal to show interest by saying, for example, really or how interesting with a friendly intonation or by asking a question. وقتی که شما از کسی سوالی رو میپرسید و اونا پاسخ میدن، معمولاً خوب هستش که با این کلمات یا عباراتی که در زیر میاد علاقه‌مندی به مکالمه رو نشون بدیم یا اون فرد بیاد نشون بده چطور پاسخ بده. مثلا شما سوالی رو پرسیدید و فرد هم پاسخ میده، شما میخواید ادامه بدید و میگید really واقعا or how interesting چقدر جالب. حتما با یه friendly intonation یعنی لحن یا تون دوستانه کارو بکنید و یا با پرسیدن سوال دیگه ادامه بدید. میریم قسمت C این موضوع رو بیشتر کار کنیم. Now listen to the questions in a conversation. Complete the expressions or questions that the man or woman use to react to the answers. مثال اول رو آورده و فایل صوتی رو با هم گوش میکنیم توضیح میدیم. 1.6 1. Do you have a big family? Yes, actually, I'm one of 7. I have 5 sisters and a brother. Wow, that's a huge family. میگه I am one of 7. من یکی از اون 7 هستم. تعداد خواهر برادرش زیاد هست. یه huge family داره و اون خانم برای ادامه و نشون دادن اینترستش میگه واو و علامت exclamation mark آورده، علامت تعجب. That's a huge family. یه خانواده خیلی بزرگ داری که بعد شما رو ترغیب میکنه به ادامه صحبت. 2. What don't you like about the place where you live? Well, for one thing, I don't like my neighbors very much. Why not? What's wrong with them? آقا میگه I don't like my neighbors very much و خانومه میخواد بیشتر بدونه. میگه why not؟ یه سوال میپرسه. چرا نه؟ علامت question mark رو میبینید. Why not؟ چرا نه؟ What's wrong with them؟ مشکلشون چی هست؟ 3. What sports or games are you good at? Well, I'm not really very athletic, but I'm very good at chess. Me too. We could play a game one day. میگه من خیلی اتلتیک نیستم. سپورتمن یا سپورتس وومن نیستم. فقط توی چس خوب هستم، در شطرنج خوبم. و آقا میگه me too، منم همینطور. me too و علامت exclamation mark میذاره. We could play a game. یه روز میتونیم با هم بازی کنیم، شطرنج بازی کنیم. 4. Do you think you have a healthy diet? Yes, very. In fact, I'm a vegan, so I only eat fruit and vegetables, and grains, and no meat or fish. How interesting. How long have you been a vegan? چقدر جالب. How interesting. How long have you been a vegan? چه مدتی که ویگن بودی؟ ویگن یعنی یه چیزی مثل vegetarian و از vegetarian بیشتر هست. یعنی حتی محصولات و قسمت‌های بدن حیوانات رو مثل پر حیوانات رو هم حتی استفاده نمی‌کنه. میگه how long have you been a vegan؟ چه مدتی که ویگن هستی؟ یعنی گیاهخوار هستی. و number 5. 5. What makes you feel happy? Lots of things. Like buying new shoes. Oh, really? I can't think of anything worse. Okay, oh really؟ سوال میپرسه. میخواد بگه واقعا I can't think of anything worse. یعنی دیگه از این بدتر دیگه نمیتونه باشه. چیزی که شما گفتی دیگه بدترینش هست. و part D, listen and repeat the responses. Copy the intonation. به این قسمت هم گوش کنید و تکرار بفرمایید. 1.7 1. Wow, that's a huge family. 2. Why not? What's wrong with them? 3. Me too. We could play a game one day. 4. How interesting. How long have you been a vegan? 5. Oh, really? I can't think of anything worse.
در قسمت E, ask and answer the questions with a partner. Use friendly intonation and react to your partner's answers. خب قسمت های بالا سوالات رو با دوستتون تمرین بکنید. متن سوال رو بنویسید، از دوستتون بپرسید و وقتی که دوستتون پاسخ میده شما هم علاقه‌مندی به ادامه مکالمه رو با استفاده از کلمات و یا عباراتی که در بالا گفته شده مثل wow, why not وقتی سوالی میخواید بپرسید و یا oh really و برای exclamation و یا تعجبتون میخواید نشون بدید یا احساس موافقتتون رو میخواید بگید میگید me too, how interesting, wow و غیره. اگر تنها هم هستید حتما این کار رو انجام بدید چون بدون انجام این قسمت و رفتن به قسمت بعدی این قسمت رو شما از دست دادید. خب قسمت 1A بخش اولش به پایان میرسه. خسته نباشید. به نام خدا با عرض سلام. یونیت 1A Part 2 Page 6 رو ادامه میدیم. در این قسمت در بخش دوم یونیت A با موضوع مصاحبه های عجیب که Extreme Interviews تاپیکش هست به درک معنای کلمه در بافت خواهیم پرداخت و بعد یه لیسنینگ هم داریم که در مورد چند مصاحبه و سوالات عجیب در اونها هست. در انتها هم در بخش 6 این درس مکالمه داریم که باید با اونچه که در درس یاد گرفتیم حالا به تنهایی یا با دوستتون از این کلمات جدید و ساختارهای گرامری استفاده کنید و مکالمه هایی رو بسازید و بتونید پاسخ بدید. هرچند در قسمت کمیونیکیشن اونجا هم کمکتون خواهیم کرد و نمونه هایی رو با هم خواهیم داشت. اما Part 4 Reading and Vocabulary. Look at the photo with the article. What do you think is happening? As you can see in this picture down here, there is an interview going on and the woman who's an interviewer is asking the man some questions. Do you think the question is one that someone might really ask in this situation? فکر میکنید که این سوال رو معمولا تو مصاحبه ها میپرسن که What kind of dinosaur would you be? اگر قرار بود یه دایناسور بشی چه نوع دایناسوری میشدی؟ و فرد به اشتباه میگه Tyrannosaurus Rex که یک دایناسور قوی هیکل و گوشتخوار هست. Flesh eating animal هست این Tyrannosaurus Rex که در تصویر اومده. و why or why not؟ خب چرا از این نوع سوالات میپرسن؟ شما نظرتون چی هست؟ The answer is because the interviewer wants to see how you react to the question. The answer is not important. Your reaction is important. Act یعنی عمل. React و reaction به معنای عکس العمل یا واکنش هست، پاسخی که شما به یه چیزی میدی. در قسمت B هم read the article once and find out how would you answer the questions. باید بریم متن رو بخونیم و ادامه کار رو در اونجا داشته باشیم. اما قبل از اینکه به قسمت پایین بریم نوت رو با هم میخونیم. Guessing the meaning of new words and phrases. حدس زدن معنای کلمات جدید و عبارات جدید. یعنی در متن وقتی که شما متن رو جلوتون میذارن، کتابی رو شما میخواید بخونید، آیا نیاز هست که همیشه به دیکشنری مراجعه بکنید و یا خیر؟ و یا نمونه سوالاتی که مثل آیلتس هست و یا تافل هست، آیا شما اونجا دسترسی دارید به دیکشنری؟ آیا دسترسی دارید به کسی که ازشون سوال کنید و یا وقت کافی رو دارید که بخواید کاری بکنید برای حدس، برای درک معنا؟ چه کاری رو باید انجام بدیم؟ اینجا دو حالت رو برامون میاره و این دو حالت رو با هم ببینیم که چی هست. When you're reading and find a word or phrase you don't know. وقتی در خوندن متن ما به یک کلمه میرسیم یا عبارتی میرسیم که درکش برامون مقداری سخت هست، این دو کار رو انجام میدیم. Try to guess the meaning from the context. For example, the other words around it. Think also about what part of speech the unknown word is. For example, a verb, an adjective, etc. Whether it is similar to another English word you know or whether it is similar to a word in your language. خب اولین کاری که باید بکنیم حدس زدن معنای این کلمه هست. چطور حدس بزنیم؟ به کلمات اطراف این کلمه جدید یا ناآشنا نگاه میکنیم. شاید اون کلمات به ما کمک بکنن که معنای این کلمه چه چیزی میشه. به عنوان مثال اگر بافت یک متن پزشکی هست، باید به کلمات پزشکی اطرافش نگاه بکنیم. نمیتونیم معادل کلمات تخصصی دیگه رو فکرشو بکنیم اونجا.
و اینکه باید ببینیم که این کلمه‌ای که داریم می‌بینیم از لحاظ ساختار پارت آف اسپیچش، یعنی از اقسام کلمه، چه نوع کلمه‌ای هست. فعل هست، صفت هست، قید هست و یا چی هست. چطور تشخیص میدیم فعل هست، صفت یا غیره؟ خب قبلا گفتیم کلماتی که صفت هستن چه نوع پسوندهایی دارن. مثلا اگر کلمه‌ای به OUS ختم بشه خب یه صفت هست. مثلا اگر کلمه به ly ختم بشه معمولا قید هست. اگر بتونیم تشخیص بدیم این کلمه چه کلمه‌ای هست، چه نوع کلمه‌ای هست، میتونیم کمک بکنیم به درک این معنا که اینجا قید باید باشه، چه نوع قیدی میتونه باشه، اینجا صفت میتونه باشه. و یا اینکه ممکن این کلمه اصلا به کلماتی که ما در زبان خودمون داریم نزدیک باشه. به عنوان مثال یک فرد جنوبی میتونه کلمه توماتو یا تومیتو رو تشخیص بده چون تو زبان خودش این کلمه رو داره. یا گلاس رو میگن در بوشهر و یا اهواز، لیوان رو میگن، یا هولدر و یا کلمات دیگر رو میتونن تشخیص بدن. ممکنه هم این کلمه به کلمه دیگه در زبان دیگه نزدیک باشه که شما با اون زبان آشنایی داشته باشید و این به شما کمک خواهد کرد. پس قدم اول حدس زدن هست. در قسمت دوم میبینیم if you still can't figure out what the word or phrase means, either ignore it and continue reading or use a dictionary or glossary if there is one to help you. خب در مرحله دوم اینه شما نتونستید حدس بزنید همونجا در اون یک جمله یا در اون پاراگراف، اشکالی نداره، ادامه بدید و متن رو بخونید. میتونید ایگنورش بکنید کلا، یعنی ازش بگذرید، توجه بهش نکنید و یا اینکه برید جلوتر. ممکنه در پاراگراف بعدی این کلمه به شکل دیگه، یعنی در بافت دیگه اومده باشه و به شما کمک بشه. اگر نتونستید و در امتحان نیستید میتونید از دیکشنری یا گلوسری هم استفاده بکنید که بهتون کمک بکنه. و وقتی هم که این کلمه رو پیدا کردید همیشه سعیتون بر این باشه که کلمه رو ببینید چه نوع کلمه‌ای هست. اسم قابل شمارشه یا غیر قابل شمارشه که معمولا در صفحه‌ای که لغات رو میاریم بهتون میگیم چی هست. ترانزیتیو هست یا اینترانزیتیو، متعدی یا لازم هست. پارت آف اسپیچش چی هست؟ صفت، قید، فعل هست و جمعش به چه حالتی میشه. اگر صفت هست به چه صورتهایی صرف میشه، یعنی کمپراتیو و سوپرلاتیوش چی هست و کلمات دیگه وابسته به اون. یعنی اگر یک کلمه فعل بود کلمه اسمش رو، قیدش رو و حالتهای دیگهش رو هم بیایید پیدا بکنید، مثالهای انگلیسیش رو کار کنید و مرور بکنید. خب این از این قسمت. میریم قسمت پایین، متن رو با هم بخونیم. سایت مجموعه زبان ایرانیا. عنوان آرتیکلمون هست extreme interviews. extreme interviews. بریم کلمه extreme رو چک بکنیم با هم. extreme adjective و noun هست. تلفظش رو هم با هم ببینیم. extreme استرس روی stream هست. سیلاب دوم استرس میگیره. تلفظشون هم فرقی نداره. و قسمت adjective رو که ما الان باش کار داریم ببینیم معناش چی هست. usually before noun، یعنی صفت هست و معمولا قبل از اسم قرار میگیره. very great in degree، چیزی که شدتش بالا باشه. very great in degree یعنی شدید. مثال we're working under extreme pressure at the moment، در حال حاضر زیر فشار شدیدی داریم کار میکنیم. مثلا extreme cold، سرمای شدید. و معنای دیگهش میتونه not ordinary or usual باشه، serious or severe، چیزی که معمول نباشه و usual نباشه میتونه extreme باشه. پس extreme interviews مصاحبه هایی هستن که واقعا عجیب و غریب هستن، سخت ممکنه باشن. What kind of dinosaur are you? If you answer Tyrannosaurus Rex, then the bad news is that you probably won't get the job you're applying for. شما چه دایناسوری هستید؟ فکر کنید در یک مصاحبه از شما این سوال بپرسن. اگر دایناسور باشید چه دایناسوری هستید؟ و شما بگید I'm a Tyrannosaurus Rex. من این نوع دایناسور هستم. Tyrannosaurus Rex از نوع دایناسورهایی بوده که فلش ایتینگ بوده و شما دارید میگید که چقدر ممکنه درنده و خطرناک باشید. So the bad news is that you probably won't get the job you're applying for. خبر بد اینه که شما شغلی رو که دارید براش اپلای میکنید رو احتمالاً به دست نخواهید آورد. بریم قسمت پایین. Welcome to the strange world of extreme interviewing, the latest trend in which interviewers throw bizarre questions at candidates to see how they react.
به دنیای عجیب اکستریم اینترویوینگ که گفتیم مصاحبه های عجیب هست خوش آمدید. The latest trend یعنی آخرین مدل، آخرین سبک. ترند سبک و مدل و یا مد میتونه باشه. In which که در آن. In which یعنی که در آن، برمیگرده به extreme interviewing. که در اون interviewers throw questions at. مصاحبه کننده ها سوالاتی رو همینطوری یه دفعه‌ای فی‌البداهه های میان میگن. throw bizarre questions. حالا یه صفت داریم اینجا به اسم bizarre، تلفظش هست، بریم چک کنیم. bizarre در بریتیش bizarre، چون آر آخر تلفظ نمیشه بعد از صدای آ و گفته میشه bizarre، و امریکن ما میگیم bizarre. adjective هم هست، صفت very strange or unusual. bizarre رو برای صفتی که وقتی میخواید بگید خیلی عجیب هست از اون استفاده میکنید. strange خودش به تنهایی عجیبه و وقتی بخواید یه معادلی برای very strange or unusual بیارید یک کلمه bizarre رو میارید. سینونیمش رو هم اینجا ببینید، علامت SYN یعنی سینونیم، مترادفش کلمه weird هست. weird به تلفظ و سپلینگش هم دقت داشته باشید. ما معمولا دیدیم که IE میذارن بچه ها، باید WEIRD بذارید. weird یعنی خیلی عجیب. مثال a bizarre situation, incident or story. وضعیت خیلی عجیب، واقعی خیلی عجیب، داستان خیلی عجیب. bizarre behavior، رفتار خیلی عجیب. در علاوه کلمه bizarrely که adverbش هست رو هم میبینید. پس یادتون نره یک کلمه جدید رو که پیدا میکنید اسمهای دیگه این کلمه رو هم پیدا کنید و ببینید و مثالهاش رو هم کار بکنید. پس bizarre شد عجیب. bizarre questions، they throw bizarre questions یعنی سوالات عجیبی رو یه دفعه میان مطرح میکنن. برای که at candidates to see how they react. at candidates کیا هستن؟ داوطلبین هستن. British English، North American English و دوباره دو حالت دیگه هم آورده. candidate میتونه به این حالت تلفظ بشه و یا candidate، هر دو صحیح هست. بریتیش و امریکنش تفاوتی نداره، اما ممکنه شما این رو candidate بشنوید و یا candidate، هیچ فرقی نداره. شما میتونید از هر کدوم از اینها استفاده بکنید. candidate noun هست، اسمه. بریم ببینیم معناشو. candidate for something، کسی که برای چیزی candidate میشه is a person who is trying to be elected or is applying for a job. پس candidate شدن یعنی چی؟ یعنی نامزد شدن، داوطلب شدن برای کاری، برای کسی که میخواد انتخاب بشه و یا درخواست برای شغلی میده. مثلا a presidential candidate، یک نامزد ریاست جمهوری. و یا one of the leading candidates for the presidency، یکی از کاندیداهای پیشرو و مطرح در انتخابات ریاست جمهوری میتونه کسی باشه. To see how they react، ببینن که اونها چطور واکنش نشون میدن. پس این سوالات پرسیده میشه که ببینن که یک کاندیدات چطور ریاکشن نشون میده. It may seem like a game, but extreme interviewing is deadly serious. ممکنه شبیه به یه بازی به نظر برسه، اما extreme interviewing خیلی خیلی جدیه، واقعا خطرناکه. The idea is to see how quickly job seekers think on their feet, and at a time when 25% of recent graduates are unemployed, it offers employers a new way of separating the brilliant candidates from the merely very good. خب پر از لغات جدید هست و یا لغات مهم هست کار میکنیم. The idea is، ایده‌ای که پشت این قضیه هست اینه to see how، ببینن که چطور quickly، به چه سرعت job seekers کیا هستن؟ کسانی که دنبال شغل هستن. job seek یعنی جستجو کردن، seeker یعنی جستجو کننده. job seeker کسی هستش که is looking for a job. think on their feet یعنی که تیز و زرنگ هستن، فکر میکنن، درست فکر میکنن و واکنش درست نشون میدن. روش فکریشون صحیح هست و تند به هر سوالی، به هر رفتاری میتونن پاسخ بدن، واکنش درست نشون بدن. To think on their feet، این یک ایدیم هست، یعنی یک اصطلاح هست. این رو به این شکل یاد بگیرید، ربطی به پا نداره. They think on their feet. You're able to think on your feet، یعنی شما خیلی آماده و حاضر به جواب هستی و
فکرت خوب کار میکنه. And at a time when 25% of recent graduates و در حالی که 25% 25% رو امریکن به این شکل می نویسیم و در بریتیش جدا می نویسیم of recent graduates یعنی فارغ التحصیلان are unemployed. employed یعنی مشغول به کار باشید. unemployed یعنی بیکار باشید. وقتی 25% فارغ التحصیلان الان بیکار هستن it offers employers. employer کسی هست که کارفرماه. employee کسی هست که برای کارفرما میخواد کار بکنه. پس به employer ها، به کارفرماها a new way of separating رو offer میکنه. separating یعنی چی؟ separating رو با هم کار کنیم. separate دو حالت داره. یکی میتونه adjective باشه و یا verb باشه. separate به حالت adjectiveش separate خونده میشه. دقت داشته باشید. دو تا تلفظ داریم برای separate. separate به این شکل بریتیش و امریکنش فرقی نداره. separate adjective هست یعنی جدا، مجزا و verbش حالت دیگه داره که موقعی که verb داریم نشون میدیم توضیح میدیم. ببینیم یه مثال از کلمه separate رو که به عنوان adjective هست. forming a unit by itself, not joined to something else. چیزی که خودش مجزا باشه، خود ایستا باشه و به چیز دیگه هم وصل نباشه separate هست. مثلا separate bedrooms، اتاق خواب‌های جدا، مجزا، یعنی به هم دیگه وصل نیستن. separate bedrooms و یا two separate buildings، دو تا ساختمون مجزا، جدا از هم. خب پس separate رو به عنوان adjective کار کردیم separate. و وربش رو ببینیم. تلفظ وربش به این حالت هست separate. separate. ببینید تلفظ رو. separate. To divide into different parts or groups. To divide things into different parts or groups. وقتی چیزی رو تقسیم میکنی به دو قسمت یا دو گروه into different parts or group، اینجا شما separate کردید، یعنی تفکیک کردید، جداسازی رو انجام دادید. مثال رو ببینیم. Stir the sauce constantly so that it does not separate. Stir، خود کلمه stir یه فعل هست یعنی هم زدن. وقتی که شما صبح چای رو هم میزنید، میخواید چای شیرین درست کنید، اون فعل stir هست. Stir the sauce، کلمه sauce یعنی همون سس رو constantly یعنی به صورت مداوم پشت هم بزنید تا اینکه it does not separate، تا اینکه از هم جدا نشه، باز نشه. separate. پس میتونه چه کار بکنه؟ میتونه a new way of separating، چون verb هست اینجا، یه راه جدید جداسازی و یا تفکیک سازی the brilliant candidates from the merely very good میتونه باشه. یعنی کاندیداهایی که brilliant هستن. خود brilliant یعنی چی؟ brilliant یعنی extremely clever or impressive, skillful. brilliant. brilliant تلفظش brilliant. شوا داریم brilliant. brilliant اینو نمیخونیم. brilliant. adjective هست. یه نمونهش کار میکنیم extremely clever or impressive. What a brilliant idea. چه ایده عالی، چه ایده خوبی. اختراع بسیار جالب یا اجرای بسیار جالب و عجیب، بسیار خوب. معانی دیگه هم میتونه داشته باشه very successful. وقتی کسی که موفق باشه هم میتونیم براش استفاده بکنیم. career، شغل خیلی موفق. و یا very intelligent or skillful که اینجا ما منظورمون بیشتر همین very intelligent یا skillful هست. a brilliant young scientist، یک دانشمند جوان باهوش و ذکاوت. خب برمیگردیم به درس. روش جدیدی برای جداسازی کاندیدات های یا داوطلبین خیلی باهوش و زرنگ از merely very good. merely یعنی چی؟ merely یعنی صرفاً. merely adverb هست. تلفظ merely. merely. بریتیشش merely. merely. Used meaning is only or simply to emphasize a fact or something that you are saying. زمانی استفاده میکنیم که میخوایم معنای only و یا simply رو بدیم. تنها یا فقط، به سادگی، صرفاً. مثلا it is not merely a job but a way of life. دارید در مورد شغل صحبت میکنید، میگید این فقط یا صرفاً یک شغل نیست بلکه روشی از زندگی هست. it is not merely a job. پس merely به معنای صرفاً. پس این روش میتونه جداسازی کنه، یک جداسازی قائل بشه بین brilliant candidates as merely very good که فقط یا صرفاً خیلی خوب، و کاندیداهایی که فقط یا صرفاً خیلی خوب هستند.
This new approach to selecting candidates comes from Silicon Valley in California. Where else? این approach یعنی چی؟ approach the way of doing or thinking هست about something. approach یعنی سبک یا روش هست. This new approach کلمه رسمی تری نسبت به way هست، مثل method هست. To selecting candidates در انتخاب کاندیداها از سیلیکون ولی میاد این روش که در کالیفرنیا هست. سیلیکون ولی رو در کتاب گذشته کار کردیم، در درس آخر استیو جابز بوده. سیلیکون ولی مکانی هست که قطب الکترونیک امریکا هست و در اونجا لوازم و تجهیزات الکترونیکی ساخته میشه. به خاطر این بهش میگن سیلیکون ولی که در لوازم الکترونیک مثل ترانزیستورز، آی سی و غیره از عنصر سیلیکون استفاده میشه و به همین شکل این اسم سیلیکون برای اونجا مونده. سیلیکون ولی این کالیفرنیا. خب این از سیلیکون ولی در کالیفرنیا میاد. از چه جای دیگه میتونسته بیاد؟ Google, famous for its demanding interview process, asked a recent candidate, you are stranded on a desert island. خب بخونیم این قسمت رو ببینیم. Google که میشناسید famous for its demanding interview process که مشهوره برای پروسه های مصاحبه demandingش. demanding رو ببینیم با هم. demanding استرس، demanding و adjective هست. demanding یعنی چی؟ of a piece of work یعنی یه چیز مربوط به یه کار یا اثر میشه. needing a lot of skill, patience, effort, etc. وقتی کاری حالا اثری میخواید تولید بکنید نیاز به skill یعنی مهارت زیادی داشته باشه، patience صبر و شکیبایی داشته باشه، effort تلاش و غیره داشته باشه، اون کار demanding هست. needing a lot of effort and skill or patience for example. The work is physically demanding. این کاری که داریم در موردش صحبت میکنیم از لحاظ جسمی خیلی دیمندینگه، یعنی نیروی جسمی زیادی میخواد. The most demanding challenge I have ever faced. دشوارترین چالشی که من تا به حال باهاش مواجه شدم. I have ever faced یعنی تا به حال باهاش مواجه شدم. و اپوزیتشون رو هم که آورده در قسمت پایین undemanding. OPP یعنی opposite. Undemanding. The job is undemanding means it doesn't need a lot of skill or patience or effort. گوگل روند مصاحبه دیمندینگی داره، یعنی خیلی پردردسر و خیلی مشکل سختگیر هست. You're stranded. Stranded یعنی چی؟ Stranded یعنی isolated. جدا شدی، تک هستی. مثل معنا رو ببینیم. Stranded. Stranded از verb strand میاد. To leave somebody in a place from which they have no way of leaving. اگر کسی رو در مکانی رها بکنید که در اون مکان اون فرد دیگه راه خروج نداشته باشه، نتونه بره. مثل جزایری که وجود داره و در زمان گذشته خلافکارا رو اونجا رها میکردن. Usually passive. معمولا به صورت پسیو میاد. چرا؟ مثالم گفتیم you are stranded یعنی شما رو stranded میکنن، isolated میکنن، میذارن اونجا. abandoned کلمه که در 504 یعنی 504 کلمه اولش هست. abandoned یعنی ترک شده، تنها مانده شدید اونجا، تنها گذاشته شدید. The strike left hundreds of tourists stranded at the airport. strike یعنی اعتصاب. اعتصاب باعث شد که صدها توریست یا گردشگر در فرودگاه stranded بشن، یعنی تنها مونده باشن و کسی به دادشون نرسه. پس stranded یعنی تنها ماندن و متروک شدن در جایی. پس در یه جزیره و پس بهش میگن در سوال مصاحبه بهش میگن شما در یک جزیره بیابانی desert island stranded شدید یعنی ترک شدید، تنهاتون گذاشتن. You have 60 seconds to choose people of 10 professions. 60 ثانیه وقت دارید. خب 60 ثانیه وقت دارید که از 10 حرفه یعنی 10 فردی که هر کدوم یه حرفه خاصی رو دارن، پروفشن دارن، انتخاب بکنید که با شما بیان. Who do you choose? Go. کدوم انتخاب میکنید؟ شروع شد. One of the early pioneers of extreme interviewing was Steve Jobs, co-founder of Apple, who could be famously cruel with job seekers. اولین پایونیرهای extreme interviewing استیو جابز بوده که میشناسید. پایونیر رو معناشو با هم کار میکنیم. پایونیر دو تا استرس داره. استرس اولش رو در قسمت پایین میبینید، استرس
ضعیف هست و strong stressش در قسمت دومه. pioneer. و noun هست، verb هم میتونه باشه. ما فقط با nounش اینجا کار داریم. A person who is the first to study and develop a particular area of knowledge, culture, etc. that other people then continue to develop. خب کسی که اولین شخص باشه در یک زمینه، در دانش، فرهنگ و یا غیره و دیگران به تبع اون ادامه بدن اون کار رو و یا اون اثر رو و توسعه بدن اون کار رو، این فرد میشه pioneer. trailblazer، precursor، forerunner، اینا میتونن معادل های pioneer بشن. به عنوان مثال آورده pioneer in the field of microsurgery، یک پیشگام، پیشرو در زمینه microsurgery، و یا a computer pioneer، یک پیشگام یا پیشرو کامپیوتری و غیره. خب استیو جابز یکی از پایونیرها بوده، پیشروها بوده، پیشگامان بوده. co-founder of Apple. co-founder رو در کتاب گذشته کار کردیم. found به معنای verb، به معنای تأسیس کردن، بنیان نهادن هست. founder کسی که بنیانگذار هست. co-founder هم که گفتیم پیشوندیه که بهش اومده وصل شده، به معنای وقتی که دو تا فاوندر با هم میان یا چند تا فاوندر میان با هم یک سازمانی رو یا یک مجموعه رو تشکیل میدن یا بنیان میذارن، میشه هر کدوم از اینها co-founder هستن. مثال رو هم در کتاب قبلی گفتیم، یه پایلت داریم، یه co-pilot داریم، خلبان و کمک خلبان. یه author داریم، نویسنده، یا co-author داریم، یعنی کمک نویسنده هست. خب co-founder اپل هست که میدونید سیستم های لپتاپ و کامپیوتر و غیره هست. who could be famously cruel. could be اون که میتونسته famously یعنی به صورت remarkably، exceptionally، به صورت بسیار عالی و بسیار خوب cruel باشه. cruel به معنای بیرحم و ظالم هست. معناشو با هم کار کنیم. cruel یوی که دو نقطه داشته باشه در جلوش اوی کشیده هست و برعکس که شو هست cruel. و صفت چون هست crueler و cruelest حالتهای comparative و superlativeش هستش. having a desire to cause pain and suffering. a cruel dictator مثالش رو آورده. to be cruel to somebody و یا to something، وقتی که تمایل داشته باشی to cause pain یعنی ایجاد درد و رنج بکنی در کسی، آدم ظالم و بیرحمی میتونید باشید. a cruel dictator یک دیکتاتور بیرحم و ظالم میتونه مثالش باشه. و خیلی ساده اپوزیتش هم kind هست. he is a kind king for example. he is cruel to the people. و میتونه معادله های دیگه هم داشته باشه. merciless یعنی بخشش. merciless گفتیم صفت رو منفی میکنه، یعنی کسی که بخشش نداشته باشه. brutal هم میتونه سینونیمش باشه. خب حالتهای دیگه رو هم میتونید در دیکشنری چک کنید و حالت ادورب و غیره هم که داره. که استیو جابز هم میتونسته آدمی باشه که به شکل مشخصی، به شکل خیلی عالی با جاب سیکرها کرول باشه، بیرحم و ظالم باشه. جاب سیکرز رو که گفتیم، جاب مشخصه، سیکر که جستجو کننده هست. Faced once with a candidate he considered boring, Jobs suddenly pretended to be a chicken, flapping his arms and making clucking noises around the unfortunate applicant, waiting to see what he would do. خب faced یعنی مواجه شده. faced once with a candidate وقتی یک بار با یک کاندیدات یا داوطلبی مواجه شد. he considered boring که اون یعنی استیو جابز اون کاندیدات رو boring محسوب کرد یا به حساب آورد، یعنی کسل و بی‌حوصله به حسابش آورد و فکر کرد آدم بی‌حوصله‌ای هست. Jobs suddenly pretended to be a chicken. Jobs ناگهان pretend یعنی وانمود کردن. در درس گذشته با هم کار کردیم که وانمود کرده که یه chicken هست، یعنی یه مرغ هست. Flapping his arms. flap معنیش رو چک میکنیم. flap دو حالت داره، noun و verb، یعنی هم میتونه اسم باشه هم میتونه verb باشه. تلفظش هم ببینیم صدای a flap. خب flat piece of paper که میدونید flat یعنی یک صفحه‌ای که صاف هست، flat هست، تخت هست. حالا میتونه پارچه باشه، فلز باشه و غیره. That is attached to something along one side and that hangs down or covers an opening. مثلا شما یه پاکت نامه رو تصور بکنید. A flap of an envelope. یه تیکه کاغذی هست که از یک طرف to something along one side چسبیده شده، جایی چسبیده و آویزون هست و یک اوپنینگی رو میپوشونه.
مثل درپوش پاکت نامه. یه فلپی هست که یک اوپنینگ رو کاور میکنه. و یا I zipped the tent flaps shut. من تنت فلپس رو اومدم با بستن زیپ بستم. تنت فلپس همون لبه های چادر هست. و یا فلپی که توی کفشتون هست، همون زبونه ها رو ما فلپ میگیم. این فلپ به عنوان اسم است، اما معنایی که اینجا کاربرد داره الان برامون معنای فعلیش هست. فلپ به عنوان فعل یعنی move quickly، به سرعت حرکت دادن هست. For example, flap something. If a bird flaps its wings or if its wings flap, they move quickly up and down. flap یعنی بالا و پایین حرکت دادن به سرعت. They move quickly up and down. سینونیمش هم میتونه بیت باشه. بیت هم به معنای زدن هست. The bird flapped its wings and flew away. بالهاشو به هم زد و یعنی به سرعت به هم زد و پرواز کرد و دور شد. خب پس جابز اومد چیکار کرد؟ شروع کرد که وانمود کرد که یه چیکن هست و flapping his arms، بازوهاشو به صورت پرنده به هم زد و making clucking noises و صداهای قدقد مرغ رو در آورد. clock رو ببینیم با هم. clock صدای آ کوتاه، verb میتونه باشه، noun هم میتونه باشه. When a chicken clocks it makes a series of short low sounds. وقتی که یک مرغی clock میکنه یک سری صداهای آرومی رو تولید میکنه از خودش، صداهای آروم و کوتاه که همون صدای قدقد مرغ هست. و حالتهای دیگر رو هم میتونید اینجا چک بفرمایید، پاز میتونید بکنید و اینا رو مطالعه داشته باشید. پس صداهای مرغ رو از خودش در می آورد. around یعنی دور میزد. around the unfortunate applicant یعنی اطراف این applicant یا متقاضی. unfortunate یعنی بیچاره و نگونبخت یعنی unlucky و یا miserable هم میتونیم بگیم unfortunate. waiting to see منتظر بود که ببینه که what he would do، که اون چه کار میکنه. In fact, the secret to extreme interviewing is neither in the question nor the answer. در حقیقت راز این extreme interviewing نه در سوال هست. is neither in the question. neither رو میتونید neither هم تلفظ بکنید. نه در سوال هست، نه در پاسخ. nor the answer. It is in the candidate's reaction. این رازش در واکنش یا عکس العمل خود کاندیدت هست، نامزد یا داوطلب هست. David Moyle, a headhunter with the recruitment agency Eximius Group, who admits to using the dinosaur question when selecting candidates, said. خب دیوید مول یک هدهانتر هست. هدهانتر رو در قسمت روبرو هم آورده. A person whose job is to find people with the necessary skills to work for a company and to persuade them to join that company. هدهانتر به کسی میگیم که شغلش این هست، میره افرادی که مهارت‌های خیلی خاص دارن و خیلی مهارت‌های مهمی رو دارن و میره برای یه شرکت پیدا میکنه و اونها رو پرسوید میکنه، یعنی وادار میکنه، ترغیب میکنه که به اون شرکت جوین بشن، ملحق بشن. خود کلمه هد هانتر هم ریشش مشخصه. هانت یعنی شکار کردن. هد هانتر هم در زمان گذشته خب افرادی بودن که میرفتن برای یک شاه و یا یک فرمانده میرفتن مأموریتی رو به این شکل انجام میدادن و میرفتن سر دشمن رو شکار میکردن و میآوردن. اونها هد هانتر بودن. خب with the recruitment agency یعنی هد هانتری که برای این شرکت کار میکنه. recruitment یعنی استخدام، یک سازمان استخدامی، کسی که یه سازمانی که میره افراد رو استخدام میکنه برای شرکت ها، که این شرکت هم که اگزیمیس گروپ هست. آقای دیوید مول admits، هو اینجا ضمیر موصولیمون هست، admits اقرار میکنه، میپذیره این رو to using the dinosaur question when selecting candidates. وقتی که کاندیدت رو در انتخاب میکنن از این ساختارها یا سوالات دایناسوری هم استفاده میکنن و گفتش که essentially that kind of interviewing is used by us to give someone an opportunity to show they are smart and not easily flustered. اصولاً این نوع سوالات توسط ما استفاده میشه که به اون فرد یعنی به اون داوطلب فرصتی رو بدیم، an opportunity، که بهش نشون بدیم که اونها واقعا زرنگ هستن و به راحتی flustered نمیشن. flustered بریم ببینیم. fluster تلفظ fluster صدای آی کوتاه fluster. To make somebody nervous and or confused, especially by giving them a lot to do or by making them hurry.
اگر شما کسی رو عصبی کنید یا گیجش بکنید، خصوصا با دادن کارهای زیادی و یا وادار کردن اونها به عجله در انجام اون کار، شما اون آدم رو flustered میکنید. Don't fluster me or I'll never be ready. اینقدر من هول نکن که اصلا نمیتونم آماده بشم. He was flustered by all the attention. اینقدر بهش توجه شده بود که دیگه گیج شده بود. flustered شده بود. flustered رو آورده به عنوان adjective و سینونیمش هم که florid هست. پس flustered میتونه confused و یا agitated هم بگیم. flustered or agitated, A-G-I-T-A-T-E-D, پریشان و در هم ریخته و عصبی، گیج شده. پس به اونها نشون میدیم که اونها سمارت هستن و به راحتی flustered نمیشن، به راحتی پریشان و به هم ریخته نمیشن. Most candidates actually get something out of it. It's not about trying to crush them. اغلب کاندیداها یا اغلب داوطلبین به نتیجه خب میرسن. قرار نیستش که ما بخوایم کراششون بکنیم، یعنی کانفیدنسشون رو ازشون بگیریم. To crush somebody means to destroy somebody's confidence. ببینیم لغت رو. To press or squeeze something so hard that it is damaged or injured or loses its shape. اگر چیزی رو کراش بکنید، در تصویر میبینید که در هاون داره چیزی رو میکنه. کراش کردن یعنی له کردن. اگر برای شخص به کار بره یعنی انقدر فشار بیاره که کانفیدنسش رو از دست بده. معانی مختلفی رو برای کراش اینجا آورده، میتونید معانی رو چک بفرمایید. پس قرار نیستش که ما اونها کانفیدنسشون رو ازشون بگیریم، اعتمادشون رو، اعتماد به نفسشون رو ازشون بگیریم. We are trying to give them an opportunity to show their personality rather than just showing them how they perform in an interview. ما تلاش میکنیم که به اونها فرصتی بدیم پرسونالیتیشون یا کاراکترشون رو بهشون نشون بدیم. rather than یعنی instead of، به جای اینکه just showing how they perform، به اینکه بخوایم فقط نشون بدیم اونها چطور در یک اینترویو کارشون رو اجرا میکنن. پس rather than به معنی instead of، به جای اینکه. Of course getting the job is just the start. البته که گرفتن شغل تازه اول کار هست. just the start. In the modern business world, survival will depend on what kind of dinosaur you really are. در دنیای بزنس جدید survival رو ببینیم با هم. survival یعنی the state of continuing to live or exist often despite difficulty or danger. حالت ادامه زندگی و یا حیات هست، اغلب علی رغم مشکلات و خطر. پس survival به این معنا هست، یعنی باقی موندن، بقا. خود فعل survive رو هم داریم. survive verb هست. We survived. ما نجات پیدا کردیم. پس survival یعنی بقا. بقای در این شرکت will depend به این بستگی خواهد داشت depend on حرف اضافهش that what kind of dinosaur you really are. واقعا بستگی به این داره که شما واقعا چه دایناسوری هستید. خب این در انتها هم یه نکته ظریفی رو اشاره میکنه که باید بهش فکر کرد که میدونید دایناسورها نتونستن سروایو بکنن، باقی بمونن، به خاطر اینکه نتونستن خودشون رو ادپت بکنن با سیچویشنی که براشون به وجود اومده بود و اکستینکت شدن، منقرض شدن. پس باید ببینیم که چه نوع دایناسورهایی الان باقی موندن از نژاد دایناسورها. اونها واقعا باید دید که چه نژادی هستن. Read the article again carefully with a partner. Try to figure out what the highlighted words and phrases might mean and how you think they are pronounced. این کار رو با هم انجام دادیم. در قسمت پایین هم مروری خواهیم داشت بر این کلمات. سعی کنید تلفظهاش رو درست انجام بدید. سعی کنید definition ها رو، یعنی معانی رو به انگلیسی بیان بکنید و حتما یک مثال انگلیسی هم داشته باشید. Part D. Now match the words and phrases with 1 to 10. خب کلمه اول رو ببینیم. adjective هست، صفت. needing a lot of effort and skill is demanding. A demanding job needs a lot of effort and skill. پس پاسخ ما demanding هست. چه کار میکنید؟ بگید demanding چیه؟ adjective. خب معناش به انگلیسی چی هست؟ needing a lot of effort and skill, patience. کار کردیم اینا رو. براش حالا یه مثال بزنید و پشت سرش یه مثال انگلیسی بیاید بگید. It's a demanding task. این یک وظیفه یا کار پر دردسری هست.
Number 2 is an adjective. Nervous and confused, especially because you have been given a lot to do or are in a hurry. وقتی که کار زیادی به شما بدن یا عجله باشید یا عجله داشته باشید، nervous و confused میشید، این صفت رو به کار میبرید. میگید I'm flustered. Flustered. To be flustered adjectiveش هست. براش مثال بیارید. definitionش رو حتما بگید. Number 3 is an adjective. Very strange or unusual. در متن کار کردیم. خیلی عجیب و غیر معمول باشه چیزی میگیم is bizarre. A bizarre behavior. یادتون نره رفتار خیلی عجیب، برخورد خیلی عجیب داشته. و نمبر 4 is an idiom. IDM رو دقت داشته باشید، در دیکشنری به معنی idiom هست. idiom یعنی اصطلاح. مثلا همین think on your feet خودش یه idiom هست. یعنی این کلمه رو شما نمیتونید از بخش کردن کلمه ترجمه word by wordش بفهمید معناش چی هست. یک اصطلاحی هست، جا افتاده. To be able to think and react to things very quickly without any preparation. آماده نباشی ولی به سرعت بتونی واکنش نشون بدی یا پاسخ بدی به سوالات. Think on your feet انجام میدید. You can think on your feet. یعنی خیلی زبر و زرنگ هستید. و number 5 noun. A way of doing or thinking about something. یک روشی هست برای انجام دادن یا فکر کردن در مورد چیزی. یک کلمه رسمی هم هست که approach میگیم بهش. Approach is a way of doing or thinking about something. خب برای کلمه بالا approach هم یه نکته بگم. approach خودش به عنوان verb یعنی نزدیک شدن. approach یعنی تقرب، نزدیک شدن به جایی. Number 6 phrase هست instead of. phrase عبارتیه instead of مترادفش میشه rather than instead of. نگین instead of. مثال آخر rather than just showing, rather than going out, rather than staying in. به جاش میتونیم بگیم instead of going out, instead of staying in. به این شکل. خب number 7 verb هست to destroy somebody's confidence. وقتی اعتماد به نفس کسی رو از بین ببری، destroy بکنید، این کلمه رو به کار میبریم. to crush somebody means to destroy his or her confidence. For example, they crushed me in that interview. They crushed me means they destroyed my confidence. Number 8 is a noun, a specialist company that finds and interviews candidates to fill job vacancies in other companies. یک شرکتی هست که اسپشیالیست یعنی متخصص در پیدا کردن و مسابقه کردن با داوطلبا برای اینکه مشاغلی که مورد نیاز هست رو بیان پر بکنن و برای شرکت های دیگه. البته این شرکت ها میان برای اون شرکت ها شغل یابی میکنن یا فرد رو میان پیدا میکنن، فرد مناسب رو میان معرفی میکنن. اینها بهشون چی گفته میشه؟ میگیم recruitment agency. recruit verb هست یعنی استخدام کردن. recruiting خودش یه جرند هستش و میگیم recruitment agency آژانس شغلیابی هست. Number 9 noun people who are looking for a job. کسانی که دنبال شغل میگردن رو گفتیم، دنبال چیزی گشتن رو گفتیم seeking. seeker کسانی هستن که دنبال کاری هستن، چیزی هستن. اگر دنبال شغل هستن job seeker. و number 10 verb هست moving something quickly up and down. For example wings. در مورد این کلمه صحبت کردیم، گفتیم هم میتونه verb باشه هم میتونه noun باشه. flap میتونه هم verb باشه هم noun باشه. flap به عنوان verb یعنی که چیزی رو با سرعت بالا پایین حرکت بدی، مثل بال پرنده. The bird گفتیم flapped its wings. و flap گفتیم زبونه چیزی میتونه باشه، مثل لبه‌ای که روی جیب کتتون هست و روی جیبتون رو میپوشونه. روی نامه گفتیم درپوش نامه میتونه باشه. روی کفش میتونیم flap یا زبونه کفشتون میتونه باشه. خب این قسمت رو کار کردیم، میریم پایین. خب پاسخ‌ها رو که دادیم، برای تلفظش یه دور گوش بکنید به این کلمات و یه دور تکرار هم بفرمایید. 1.8 1. Demanding. 2. Flustered. 3. Bizarre. 4. Think on your feet. 5. Approach. 6. Rather than. 7.
crush. 8. Recruitment agency. 9. Job seekers. 10. Flapping. استرس سیلابل رو هم ببینیم. demanding صدای man، flustered، bizarre صدای زار هست، think on their feet و یا on your feet، approach، rather than، crush که one syllable هست، recruitment agency، job seekers، flapping. Part F, using your own words. Answer the questions with a partner. Number 1. What are extreme interviews? سعی کنید قبل از اینکه به متن پاسخ نگاه بکنید خودتون هر آنچه که یاد گرفتید رو بیایید بیان بکنید. کلمه هایی که جدید بوده رو استفاده بکنید در پاسخاتون و پاسخ این سوالات رو بدید. اگر نتونستید به پاسخ مراجعه کنید. خب پاسخ رو اینجا گذاشتیم برای دوستانی که به صورت فایل صوتی هم گوش میکنن. پاسخ ها رو میخونیم. Number 1. What are extreme interviews? Extreme interviews are interviews in which یادتون نره معرفی میکنید و میگید in which candidates have to answer strange unexpected questions که در آن داوطلبین باید سوالات عجیب یا bizarre رو حتی میتونید استفاده بکنید. Unexpected یعنی غیر منتظره رو باید بیان جواب بدن. Number 2. What kind of companies first started using them? چه شرکت های اول آمدن از این نوع سوالات استفاده کردن؟ IT companies که information technology companies هست، فناوری اطلاعات. Companies in Silicon Valley in California میتونید بگید. Number 3. Why do some people think that they are better than normal interviews? خب این they منظورش به مصاحبه برمیگردد. They are منظور مصاحبه ها هستن. چرا فکر میکنن که از مصاحبه های نرمال یا معمولی بهتر هستن؟ Because they give the interview candidate a chance to show who they really are. بهشون یه شانسی میده، موقعیتی میده که ببینن که واقعا تو چه جایگاهی قرار گرفتن، چه شخصیتی دارن، از لحاظ پاسخگویی تو چه وضعیتی قرار دارن، آیا که سمارت هستن، think on their feet میتونن بکنن یا نه. خب میریم قسمت G. Do you think extreme interviews are a good way of choosing candidates? Which of the questions below, using real interviews, do you think would work well? Why? خب این سوالات رو ببینید که کدومی که از اینها خوب میتونه پاسخ داشته باشه و نتیجه خوبی بده. ما سوالات رو کار میکنیم، این به خودتون برمیگرده و میتونید پاسخ بدید. On a scale of 1 to 10, how weird are you? On a scale of یعنی در یک مقیاس. On a scale of 1 to 10 میتونه 1 to 100 باشه، 1 to 20 باشه. در یک مقیاس 1 تا 10 چقدر عجیب هستید. Weird، کلمه weird املاش رو دقت داشته باشید. اول ای و بعد آی. Weird یعنی strange، عجیب. شما خودتون باید بگید چقدر عجیب هستید. Which TV character are you most like? شما بیشتر شبیه چه کاراکتر تلویزیونی هستید؟ بازم خودتون میتونید بگید. For example, I'm like or I'm most like اسمشو میگید. Room, desk or car? Which do you clean first? کدومی که از اینا اول تمیز میکنید؟ Room, desk و یا car. Does life fascinate you? Does life fascinate you? Fascinate تلفظ fascinate استرس هم روی fast fascinate به معنی to attract or interest somebody very much یعنی جذب کردن یا باعث علاقه‌مندی شدن کسی نسبت به چیزی. interest هم اینجا verb هست. مثال China has always fascinated me. چین همیشه منو به خودش جلب میکرده. و یا it was a question that had fascinated him since he was a boy. از زمانی که اون یه پسر بچه بوده این سوالی بوده که همیشه اون رو به خودش جلب میکرده. پس fascinate رو با هم کار کردیم. برمیگردیم به درس. آیا زندگی شما رو به خودش جلب میکنه؟ If you were a car, what car would you be? اگر یه ماشین بودی چه ماشینی میشدی؟ If you were a car ساختار شرطی هست. یادتون میاد چه نوع شرطی هست؟ شرطی نوع دوم. فعل زمان گذشته در قسمت جواب شرط هم و ما would رو داریم. If you were a car اگر یه ماشین بودی چه ماشینی می بودی یا می شدی؟ Can you name 3 Lady Gaga songs? آیا میتونی 3 تا ترانه لیدی گاگا رو نام ببری؟ Can you name به این معنا هست. Can you name 3 cars? 2 cars or motorcycles? خب
میریم ادامه درس. این سوالات رو باید خودتون پاسخ بدید و ببینید که چقدر تونستید تو این درس موفق باشید، چقدر کلمه یاد گرفتید و بتونید حتما از کلمات جدید استفاده کنید. A. Have you ever been to a job interview? Okay, you can answer. If you have been, you can say. If yes, you can say yes, I've been to an interview or a job interview. What kind of questions did they ask you? For example, they asked me about my personal life, about my education, about my background, everything. Did you get the job? Okay, if the answer is yes, you say yes, I got the job, or I didn't get the job. Part B, 1-9. Listen to 5 people talking about a strange question they were asked in job interviews. Complete the questions in the first column. خب، یه مکالمه داریم با هم گوش میکنیم، به متنش هم خواهیم پرداخت. 1.9 1. I was being interviewed for a job with an advertising agency, and the interviewer kept checking information on my resume and then asking me about it. And he saw that I studied philosophy in college, and he said, "Oh, I see that you studied philosophy in college. Do you still practice philosophy?" So I said, "Well, I still think a lot." Anyway, he obviously liked the answer because I got the job. 2. At my job interview to become an editor with a publishing company, there were 3 people asking questions, 2 managers and a woman from human resources. All the questions had been pretty normal. They were about my studies and experience, and then suddenly the woman from human resources asked me, "What would make you kick a dog?" خب خانمی که سوال رو میپرسیده جدا از اون 2 نفر یه خانم بوده که از human resources بوده، یعنی از منابع انسانی. از ایشون میپرسه what would make you kick a dog. این یک ایدیم هست یا یک اصطلاح هست به معنای زور گفتن به زیر دست، کسی که زیر دستتون هست. واقعا اکستریم هست. I was totally flustered. I was totally flustered. Flustered رو کار کردیم در متن. گفتیم وقتی که nervous و یا confused میشید، زمانی که شما رو تحت فشار قرار میدن با سوالات عجیب، میگید I was totally flustered or I am totally flustered now. But I managed to answer. I managed to answer. اما تلاشمو کردم که پاسخ بدم. تونستم پاسخ رو بدم. I said, I'd only kick it if the dog had bad grammar and couldn't punctuate properly. از اونجایی که کار این خانم کار تحقیقاتی بوده و ادیتور بوده، پاسخش رو هم به شکل تخصصی خودش میده و میگه زمانی من این کار رو میکنم یا یه سگ رو لگد میزنم که the dog had bad grammar، یعنی گرامرش بد بوده باشه و نمیتونسته خوب punctuate بکنه. punctuate هم میدونید که نقطه گذاری و علائم سجابندی گذاشتن هست. I thought it was a clever answer, and in fact I got the job. بله، این the woman really thought on her feet، یعنی در واقع خیلی زبر و زرنگ بود و تونسته ریاکشن خوبی داشته باشه. نیاز نبود پاسخ درست بده، اما پاسخی داده که به اندازه کافی اونها رو تحت تاثیر قرار داد and she got the job و شغل رو هم به دست آورد. 3. When I was applying for a teaching job in Korea, they were doing the interviews by phone because I was in the US. And because of the time difference, they were all very early in the morning, which is not my best time. Anyway, the director of studies of this particular school asked me, "How tall are you? And how much do you weigh?" میخوایم بپرسیم که قدت چقدر هست و وزنت چقدر هست. How tall are you? How much do you weigh? How much do you weigh? و پاسخ I weigh about, for example, 70 kilograms. I answered his questions, but after the interview, when I thought about it, I decided that I didn't want to work in a school that would judge me by my height or my weight. I decided that I didn't want to work in a school. تصمیم گرفتم که دلم نمیخواد توی مدرسه کار بکنم که that would judge me by my height، که من رو با قدم و وزنم بخوان قضاوت بکنن. من هیچ وقت تو مدرسه کار نخواهم کرد. So later, when they offered me the job, I turned it down. So later when they offered me the job, I turned it down. I rejected it. من اون رو رد کردم. 4. I was being interviewed for a job, and the interviewer asked me, "What animal would you like to be reincarnated as?" Reincarnated
یعنی تناسخ شدن در جسم تازه، تجدید جسم. یعنی وقتی یک اعتقادی هست که وقتی که انسان یا موجودی میمیره به شکل دیگه‌ای در دنیای بعدی یا در دوره بعدی که براش به وجود میاد به شکل دیگه‌ای ظهور میکنه، به شکل دیگه‌ای به وجود میاد. حالا میکنه به یه حیوان به شکل حیوان در بیاد، به شکل گیاهی در بیاد و یا به شکل انسان دیگه‌ای. To be reincarnated. بریم معناش رو هم یه مقدار کار بکنیم. Reincarnate verb هست often passive, transitive, intransitive, somebody, something. To be born again in another body after you have died. To make somebody be born again in this way. خب reincarnation رو توضیحش اینجا داریم میدیم. یعنی که دوباره به دنیا بیایی توی بدن دیگه‌ای که همون تناسخ هست، تجدید جسم هست. They believe humans are reincarnated in animal form. اینا به این اعتقاد هستن که انسان‌ها دوباره در جسم حیوان ظهور میکنن یا تجدید جسم میشن. پس reincarnation رو هم اینجا کار کردیم. میریم ادامه درس. البته reincarnation اسمش هست و reincarnate verbش هست. خب what animal would you like to be reincarnated as؟ یعنی به عنوان چه حیوانی دوست داشتی که reincarnated میشدی، یعنی تجدید جسم میشدی؟ So I said a cat, because it was the first thing I thought of, and because cats have a good life. Well, at least in the US they do. And then the interviewer immediately looked a little embarrassed and said that he had been told to ask me that question to see how I would react. To see how I would react. که ببینه من چطور واکنش نشون میدم. But that he thought it was a stupid question. In the end, I didn't get the job. So maybe the interviewer wasn't very fond of cats. Maybe he wasn't very fond of cats. Maybe خیلی علاقه‌مند نبوده به گربه‌ها. 5. I went for a job interview at a lawyer's office. There were two of us waiting to be interviewed, me and a man about the same age as me. He was nice, so we were chatting before we went in, and we agreed to have a coffee afterward. Well, I went in first, and they asked me the usual kinds of questions about my previous job. They had all my personal information on my resume, and so they knew I was married, and suddenly they asked me, "Are you planning to have children?" I said, "Not in the immediate future, but maybe one day." Afterward, when I was having coffee with the other candidate, I asked him if he'd been asked the same question, and he said no, even though he was married too. In fact, we both got offered jobs, but I still think that it was a very sexist question to ask. In fact, we both got offered jobs. البته در حقیقت که به هر دوتامون شغل رو آفر کردن. But I still think that it was a very sexist question to ask. اما من هنوز دارم فکر میکنم به اون سوال که این سوال خیلی سوال جنسیتی بوده از من پرسیده شد. خب پاسخ‌ها رو هم برای ستون اول میذاریم اینجا، ولی میخونیم برای دوستانی که میشنون سوالات رو. Do you still practice philosophy؟ هنوز فلسفه کار میکنی؟ practice به این معنا هست. Number 2, what would make you kick a dog؟ چه چیزی باعث میشه که با زیر دستتون با تحکم برخورد بکنید یا بهش زور بگید در محیط کار؟ How tall are you؟ قدت چقدر هست؟ How much do you weigh؟ وزنت چقدر هست؟ Number 4, what animal would you like to be reincarnated as؟ دوست داری که به صورت چه حیوانی reincarnated بشی، یعنی تناسخ در تو به وجود بیاد. Number 5, are you planning to have children؟ آیا برنامه دارید که بچه دار بشید؟ خب میریم قسمت بعد. خب سوالات رو برای ستون 2 و ستون 3 میدونید. How did they answer؟ چطور پاسخ دادن. ستون بعدی هم که what happened in the end؟ پاسخ ها رو میذاریم ولی کار میکنیم. Number 1, he answered I still think a lot. هنوز خیلی فکر میکنم. و he got the job که اون شغل رو میگیره. Number 2, she answered I would only kick it if the dog had bad grammar and couldn't punctuate properly. She got the job. Number 3, we don't know. پاسخ رو نمیدونیم. He was offered the job but didn't accept it. اما شغل رو قبول نکرد. Turn it down کرد. Rejectش کرد. Number 4, he answered a cat. He didn't get the job. Number 5, she answered not in the immediate future. در آینده نزدیک نه. But maybe one day. اما ممکنه یه روز این کار بکنم. She got the job. خب
Part C هم که listen again and take notes in the rest of the chart که قسمت بالا رو انجام دادیم. Part D, which of the questions did you think were good or bad to ask at an interview؟ نظرتون چی هست؟ کدومی که از سوالات خوبی بوده یا بد بوده حتی در مورد صحبت بکنید و بگید آیا درست هست که در اینترویو استفاده بشه یا نه. در Part 6 Speaking, Communication, Extreme Interviews A. Page 104 B. Page 108 Ask your partner extreme interview questions. Write 3 extreme interview questions of your own that you think might tell you something interesting about another person. و C. Ask your questions to as many other students as possible and answer theirs. Which questions did you think were the most interesting? Why? میتونید بعد از هر کدوم از این سوالات که پرسیده شده پاز بکنید و پاسخ بدید و یا از دوستاتون بپرسید اگر تنها هستید به روش‌های دیگه این کارها رو انجام بدید. اما باید بریم قسمت page 104 communication رو ببینیم. برای قسمت communication که در صفحه 104 هست سوالات رو میخونیم برای کمک به شما بعضی از سوالات رو پاسخ میدیم. برای پیج 108 هم همینطور این کار رو انجام میدیم اما معمولا کمیونیکیشن کاری هست که باید خودتون بتونید از عهده‌اش بر بیایید. برنامه‌ریزی داره، باید 2 نفر با هم کار بکنید که این کار برای ما اینجا مقدور نیست. حالا 2 نفر 3 نفر یا گروهی و یا در کلاس با استادتون حتما این کار انجام میشه. Number 1, which one aspect of your personality would you change if you could and why؟ چه شکلی از پرسونالیتیتون رو شما اگر میتونستید عوض میکردید و چرا؟ مثال میگیم Actually, I'm a little introverted or in other words, I'm shy. If I could change this aspect and could become more extroverted or outgoing, it would be great. Number 2, if you could have dinner with anyone from history, who would you choose? It's very difficult to choose only one person from history, but if I could, I would choose one of my ancestors. من یکی از اجدادم رو انتخاب می‌کردم از تاریخ برای شام خوردن. Number 3, if you were an animal, which animal would you be? خب چه حیوانی دوست داشتید بشید? For example, it's not very easy to answer, but maybe I would be a cheetah or a leopard. و number 4 رو هم میگیم what kind of things make you angry؟ چه چیزهای شما رو عصبانی میکنه؟ For example, when someone breaks the law or when I see inequality in our society it makes me really angry. خب 4 سوال از این جواب دادیم، بریم به 3-4 سوال هم از صفحه 108 پاسخ بدیم. Number 1, which 3 adjectives describe you best؟ 3 صفتی که شما رو بیشتر توصیف میکنه یا در شما مشهود هست کدوم ها هست؟ For example, I'm kind, I'm helpful, I'm smart. For example. Number 2, if you were a type of food, what type of food would you be? خب اینا سوالات اکستریم هست، میتونید پاسخ بدید. سوالات رو هم باید به شکلی پاسخ بدید که اون فرد رو تحت تاثیر قرار بدید. البته بستگی داره که در چه شرکتی شما دارید استخدام میشید. For example, I think I would be pizza. Number 3, how do you usually treat animals؟ معمولا با حیوانات چه برخوردی دارید؟ بازم بستگی داره شما چه کسی از شما این سوال میپرسه، در چه کشوری این سوال از شما پرسیده میشه. I love them. Actually, I have a little dog too, for example. Number 4, who do you admire most and why؟ چه کسی رو بیش از همه شما تحسین و تمجید میکنید و چرا؟ For example, I admire my wife who has always been by my side taking care of everything. خب نمونه سوالات پرسیده شده، یه سری پاسخ هم داده شده که به شما کمک بکنه. حتما این سوالات رو کار بکنید، پاسخ ها رو حتما داشته باشید، میتونید بنویسید اما با صدای بلند بپرسه یه نفر از شما و شما هم با صدای بلند پاسخ بدید. اشکالی نداره اگر ایرادی دارید در تلفظ، اگر ایرادی دارید در لحاظ گرامر، هیچ اشکالی نداره، اینها به تدریج برطرف خواهد شد. خب به این ترتیب درس 1A Part 2 در اینجا به پایان میرسه. برای شما عزیزان آرزوی موفقیت و سلامتی روز افزون دارم. به نام خدا. Unit 1 Part B. در Unit 1 Part B مروری بر استفاده از افعال کمکی و وجهی در دومسوالی ها داریم و ساختار so do I و neither do I رو هم کار میکنیم و در انتها هم استفاده از فعل do یا did در گذشته رو برای تأکید موضوع مورد بررسی قرار میدیم.
ریدینگ های این درس هم در ارتباط با موضوع پرانورمال و یا ماوراءالطبیعه یا پدیده های غیر طبیعی خواهد بود. بعد از اون در داستان سوم به یک فایل صوتی گوش میکنیم که درباره یک پیشگویی یا فالبینی در کشور ترکیه هست و بعد بخش مکالمه رو داریم که در ارتباط با همین موضوع یعنی پرانورمال هست. مکالمات مختلفی رو باید بیایم بسازیم. بعد از بخش گرامر که در ارتباط با افعال کمکی هست در قسمت پرونانسیشن، تلفظ و لحن جملات سوالی و جملاتی که با فعل کمکی اومده رو کار خواهیم کرد. گرامر رو که میبینید auxiliary verbs هست، the comparatives هست که میخوایم بگیم به عنوان مثال the sooner the better، هرچه زودتر بهتر رو یاد بگیریم. vocab هم compound adjectives هست و modifiers صفت‌های مرکب هست و مودیفایرها رو کار میکنیم. در کتاب گذشته مودیفایرها رو اشاره کردیم، کتاب 2 بوده. pronunciation، intonation و sentence rhythm داریم که لحن و ریتم جمله هست. و بریم قسمت راست. For those who believe, no proof is necessary. For those who don't believe, no proof is possible. Stuart Chase, U.S. author. Stuart Chase نویسنده نظریه پرداز اجتماعی که اهل امریکا هم بود از 1888 تا 1985 میگه برای اونها که معتقدن و یا اعتقاد دارن یا ایمان دارن، برای اونها که believe دارن، no proof رو در کتاب قبلی درس انتهایی کار کردیم. هیچ مدرک و برهانی برای اونها لازم نیست بیارید چون خودشون اعتقاد دارن. اما برای اونها که معتقد نیستن یا اعتقاد ندارن، هیچ برهانی و یا دلیلی هم اگر شما بیارید براشون امکان پذیر نیست بتونید چیزی رو براشون ثابت بکنید. عنوان درسمون هم که do you believe in it? Do you believe in something? آیا به این مسئله اعتقاد دارید؟ For example, do you believe in ghosts? آیا به ارواح اعتقاد دارید؟ میریم درس رو با هم بخونیم. Part 1 Reading and Listening. Look at the beginning of two true stories. What do you think they might have in common? ممکنه که این دو داستانی که داستان واقعی هستن چیزهای مشترکی داشته باشن. این چیزهای مشترک بینشون رو باید پیدا بکنید. البته این قسمت داستانهایی که آورده بیگینینگش هست. ما به جای اینکه این بیگینینگ رو بخونیم کل داستان رو میریم تو قسمت کمیونیکیشن میخونیم و به لغات جدیدش هم میپردازیم. متن رو با هم کار خواهیم کرد. اما عنوان رو حتما با هم میخونیم و بعد میریم برای کمیونیکیشن. Hard to believe but it happened to me. باورش سخته اما این برام اتفاق افتاده. It happened to me. برای من اتفاق افتاده. Have you ever experienced a paranormal happening? Write and tell us about it. خب این میتونه یک مجله، روزنامه و یا وبسایتی باشه. آیا تا به حال یک چیز paranormal براتون اتفاق افتاده؟ paranormal یعنی یک واقعه یا رخداد غیر طبیعی. نورمال نیست. paranormal. استرسش هم روی نورمال میذاریم. paranormal. میریم با هم کلمش رو هم چک بکنیم در دیکشنری. paranormal صدای ا داریم، یه استرس کوچیک داریم قبل از پ. paranormal صدای اور و صدای شوا اینجا paranormal. این علامت دلاری هم که زده یعنی تلفظ اول بریتیش هست و بعد از این علامت دلار که به امریکن اشاره میکنه یعنی از اینجا بعد این تلفظ امریکنش هست. paranormal اینجا صدای ر رو میشنویم اما در بریتیش نمیشنویم. paranormal که adjective هم هست. Paranormal events cannot be explained by science and seem strange and mysterious. خب رخدادهایی که paranormal هستن، غیر طبیعی هستن، ماوراءالطبیعی هستن، توسط علم قابل توضیح نیستن و عجیب و معماگونه به نظر میرسن. میشه supernatural هم بهشون گفت. مثال ghosts and other paranormal phenomena. ارواح و پدیده های دیگری که paranormal هستن یعنی غیر طبیعی هستن. ghosts ارواح هستن. به اسپلینگ ghost دقت داشته باشید. GH هست، صدای گ خونده میشه. ghosts که معنای ارواح هست. paranormal phenomena. phenomena هم که به معنای پدیده ها هست رو میریم با هم کار میکنیم و معنای دومی هم دوباره براش گذاشته. the paranormal, strange and mysterious events in general. هر چیزی که به صورت کلی paranormal باشه هم the paranormal جمع میبندیم اینها رو میگیم. و اما بریم کلمه فنامنا رو کار بکنیم که پدیده از کلمه خیلی خوب و کاربردی.
کلمه که ما نیاز داریم فنامنن هست. تلفظش رو نگاه میکنیم فنامنن یا فنامنان یا فنامنن، تلفظ امریکنش هست. و ناون هست یعنی اسم، جمعش هم میشه فنامنا که به این صورت او و انش برداشته میشه. دقت داشته باشید جمع بی قاعده هست. خب countable هم هست که میدونید قابل شمارشه. Something that happens or exists in society, science or nature, especially something that is studied because it is difficult to understand. به معنای پدیده هست. Phenomenon of، پدیده. The growing phenomenon of telecommuting. خود تلکمیوتینگ یکی از کارهایی که دیکشنری به شما کمک میکنه این هست. وقتی یک کلمه رو میخواید پیدا کنید شما رو میفرسته برای پیدا کردن کلمه بعدی. شما برای هر کلمه چندین کلمه رو پیدا میکنید. The growing phenomenon یعنی پدیده رشد. تلکمیوتینگ یعنی دورکاری، یعنی استفاده از سیستم های کامپیوتری. شما در خانه کار بکنید اما آفیس مرکزیتون در اداره باشه، حالا در مرکز شهر باشه، اما شما از منزل کار میکنید، تلکمیوتینگ میکنید. خود شما اگر تلکمیوتینگ میکنید تلکمیوتر هستید. و یا homelessness is not a new phenomenon. بی خانمانی، خانه بدوشی پدیده جدیدی نیست. و بقیه مثال ها هم که natural, historical, social, etc. phenomenon، پدیده طبیعی، پدیده تاریخی و غیره. میتونید از همه اینها استفاده بکنید در گفتگوهای روزمره‌تون. خب پس برای فنومنن بگیم که فنومنن سینگولار هست، مفردش هست. فنومنا جمعش میشه که در اینجا آوردیم از کلمه فنومنن و فنومنا استفاده بکنید که در تعریف پرانورمال این رو آوردیم. برمیگردیم به درسمون. یک رخداد پرانورمال یعنی یک رخداد یا واقعی غیر طبیعی، ماوراءالطبیعی، از کنترل بشر و یا ساینسش خارج هست، حتی در حال حاضر البته. خب میریم برای کمیونیکیشن و متن اول رو Noises in the Night و بعد The Strange Object on the Hill رو کار خواهیم کرد. سایت مجموعه زبان ایرانیان. Noises in the Night. About 6 months ago, my husband Ross and I moved into a house in the country. خب 6 ماه پیش من و همسرم راس به یه خونه در ییلاقات یعنی خارج از شهر در روستا نقل مکان کردیم. Moved into، رفتیم اونجا ساکن شدیم. Our house is the middle one of 3 row houses and it's more than 100 years old. خونه ما is the middle one، خونه وسطیه هست. is the middle one یعنی وسطیه. one اینجا به این معنا is the middle one of 3 row houses. row houses به چه خونه‌ای گفته میشه؟ خونه‌های ردیفی به هم چسبیده. بریم دیکشنری معناشو کار بکنیم. row house که تلفظ بریتیش و بعد امریکنش رو آورده. countable هست یعنی میتونی بگیم row houses، جمع ببندیم. امریکن انگلیش ما row house داریم. a house that is part of a line of houses that are joined to each other. اگر یه ردیفی از خونه ها که به همدیگه از یه طرف چسبیده باشن، مثل این خونه های سازمانی که هستن به همدیگه چسبیده باشن، اینا row house هستن. هر کدوم از اینا میتونه row house باشه. row houses جمع اینا هست. اما در بریتیش سینونیم داریم terraced house. terraced house صدای ت در انتها خونده میشه. دش. خب terraced house بریتیش انگلیش بهش گفته میشه. row house خونه row house در امریکن انگلیش گفته میشه. پس خونه های ردیفی به هم چسبیده هستن. پس خونه ما خونه وسطی row house بوده، یعنی 3 تا خونه بوده، خونه ما وسطی بوده. And it's more than 100 years old که بیش از 100 سال هم قدمتش هست. A young couple lives in the house on our right. یه زوج جوان در سمت راست ما زندگی میکنن، یعنی تو خونه سمت راستی ما زندگی میکنن. A young couple lives. دقت داشته باشید در امریکن اینو صحبت میکنیم. But the house on our left was empty and for sale. اما خونه سمت چپی ما on our left که در سمت چپ ما empty بود و برای سیل هم گذاشته بودن، خالی بود و برای فروش. For sale. S-A-L-E. دقت داشته باشید برای دوستانی که فایل صوتی گوش میکنن. We had been living in the house for about 2 months when we were both suddenly woken up in the middle of the night by a loud
noise. We had been living ساختار past perfect continuous هست. گذشته استمراری بعید هست. had been living گذشته رو داره اشاره میکنه قبل از موضوعی که الان داره صحبت میکنه. یعنی یه گذشته اینجا داره we were both woken up. اینجا داره یه گذشته هست. قبل از این باید با گذشته بعید و یا گذشته بعید استمراری چون زندگی کردن داره نشون میده. We had been living برای تقریبا 2 ماه داشتیم اونجا زندگی میکردیم که یه شب ناگهان بیدار شدیم. We were woken up. اگر این قیدها رو برداریم حضرتمون ناگهان بلند شدیم رو برداریم میشه we were woken up یعنی یه چیزی دیگه ما رو بیدار کرد. We wake up بیدار میشیم. We woke up بیدار شدیم. We were woken up passive هست یه چیزی دیگه ما رو بیدار کرد. In the middle of the night در نیمه شب by a loud noise با یه صدای بلند. We could hear the sound of furniture being moved in the empty house next door. میتونستیم صدای جابجا شدن فرنیچر یعنی مبلمان رو در خونه خالی بغلیمون بشنویم. next door خونه بغلیمون هست. next shop خونه مغازه بغلی یا فروشگاه بغلی هست. It sounded as if somebody was moving something very heavy like a table or a bed by dragging it across the floor. It sounded as if. It sounds یعنی این صدا شنیده میشه. این صدا میاد. It sounded این صدا می اومد یا ما این صدا رو میشنیدیم. As if گویی انگار like as if somebody was moving something یکی داشته چیزی رو حرکت میداده که very heavy بوده سنگین like a table or a bed مثل یک تخت و یا یک میز میتونسته باشه. By dragging it drag بریم معنای drag رو کار بکنیم. drag صدا رو ببینید drag verb هست past tense and past participle dragged یعنی گذشته ساده و past participleش میشه dragged double g میشه ed میگیره میشه dragged. present participleش یعنی وقتی خواستیم ing بدیم هم dragging میشه double g میشه و ing میگیره. معنای اولش pull something transitive یعنی یه مفعولی نیاز داره. To pull something along the ground often because it is too heavy to carry. وقتی چیزی که سنگین باشه و شما اون رو روی زمین بکشید اون drag کردنه. مثل drag something away, drag along, drag through. یه مثال معروف میزنیم از فیلم تروی که تروا خونده میشه در فارسی. Achilles killed Hector and dragged his body around the city. میدونید وقتی آشیل اومد هکتور رو دعوت کرد به مبارزه اون از شهر اومد بیرون و آشیل هکتور رو یعنی پسر پادشاه رو میکشه در نبرد خودش و اون رو یعنی جسد اون رو به دنبال عرابه خودش میکشه درگش میکنه. چرا؟ چون یه چیز سنگینه. ما فعل درگ رو براش به کار میبریم. معانی مختلف هم داره کاربردهای مختلف هم داره. مثلا drag yourself to or into or out of something یعنی خودتون رو to move somewhere with difficulty خودتون رو یه به سختی حالت بیماری و یا خستگی از یه جایی به یه جای دیگه بکشونید. مثلا I dragged myself out of bed and into the bathroom یعنی حالش بد بوده خودشو کشان از رخت خواب کشیده بیرون و رفته به حمام یا دستشویی. میریم ادامه درس. پس drag by dragging یعنی با کشیدن by dragging it across the floor یعنی از عرض یا از روی کف فلور این رو داشتن حرکت میدادن. I looked at my watch به ساعتم نگاه کردم. looked تلفظ looked صدای د باید ت تلفظ بشه به خاطر وجود که. I looked at my watch نگاه کردن به at my watch. see داریم نگاه کردن look داریم نگاه کردن watch داریم نگاه کردن. هر کدوم اینا کاربردهای خاص دارن. I said to Ross به راس گفتم what are they doing moving furniture at this time of the night دارن چیکار میکنن الان این موقع شب دارن furniture رو جابجا میکنن. It must be the new owners باید مالکین جدید باشن. داره به یه نتیجه میرسه. It must be باید نیست بایدی داره به نتیجه میرسه یعنی از چیزهایی که گذشته داره به یک نتیجه میرسه. It must be I'll speak with them tomorrow فردا با اونها صحبت خواهم کرد. I will آینده. Just then the noise stopped تو همون لحظه noise سر و صدا stopped متوقف شد. صدای stopped صدای د اینجا ت خونده میشه به خاطر پ.
But 5 minutes later it started again and this time it carried on for several minutes. اما 5 دقیقه بعد دوباره شروع شد و این بار it carried on. Carried on means continued. ادامه پیدا کرد. Carry on یعنی ادامه پیدا کردن. فعلای عبارتی هستن. Carry on. Carry out یعنی انجام دادن. For example, we carry out a thesis, for example. یه مقاله رو میریم انجام میدیم یا یک پایان نامه رو میریم انجام میدیم. We carry out a task, for example. یه وظیفه رو انجام میدیم. پس carry on یعنی go on و continue هست. For several minutes برای چندین دقیقه. Finally یعنی در نهایت بالاخره سرانجام it stopped completely کاملا متوقف شد and we were able to go back to sleep و ما تونستیم برگردیم بریم بخوابیم. We were able میتونستیم نه we were able یعنی تونستیم. بریم next paragraph. The next morning I rang the doorbell next door but there was no answer and when I looked through the curtains the house still looked completely empty. صبح روز بعد the next morning I rang the doorbell. Rang از فعل گذشته ring هست. زنگ زدم. زنگ چی رو زدم؟ The doorbell. زنگ در خونه next door همسایه. But there was no answer. اما صدای جوابی نیامد و وقتی که من looked through از میان چیزی نگاه کردن I looked through the curtains از میان پرده ها. curtains رو در قسمت پایینم توضیح میده. piece of cloth that are used to cover a window. یک تیکه پارچه هست که استفاده میشه برای پوشاندن یک پنجره. The house still looked completely empty. خونه هنوز کاملا خالی به نظر میرسید. I called the real estate agent. بنگاه معاملاتی مسکن هست. به بنگاه معاملاتی یا بنگاه مسکن زنگ زدم و asked him از اون آقا پرسیدم که if he had come ساختار if که آیا اون اومده بود. had come past perfect. چرا؟ چون گذشته از ask صورت گرفته. ازش پرسیدم که آیا اومده بود. asked him if he had come to the house the previous night. شب گذشته. نمیگیم last night چون داریم نقل قولی صحبت میکنیم. میخوایم بگیم اون شب قبلش اومده بود. میگیم the previous night to move furniture. اومده بود که مبلمان رو جابجا بکنه. He said that he hadn't. اون گفت که نیومده بود. دیگه نمیگیم he said that he hadn't come. خلاصش کرده. He said that he hadn't and he was as mystified as us about the noises. و اینکه اون هم مثل ما در ارتباط با اون سر و صداها گیج شده بود. He was mystified. پاسیف هست. I asked a real estate agent who had lived in the house previously and he told me that an old lady had been living there for many years but she had suddenly died a few months ago. من بنگاهی دیگه who had lived. who ضمیر موصولی که قبلا اینجا زندگی کرده بود. had lived past perfect توی این خونه. previously قبلا. and he told me و اون به من گفت که an old lady had been living there past perfect continuous یعنی قبل از این اونجا داشته زندگی میکرده یعنی زندگیش تمام شده. for many years برای چندین سال but she had suddenly died اما ناگهان درگذشت. she had died past perfect یه دونه قیدم وسطش گذاشته. she had suddenly died a few months ago چند ماه پیش. I don't really believe in ghosts. من واقعا به ارواح اعتقاد ندارم. But Ross and I can find no logical explanation for the noises we heard that night. اما من و راس قبلا هم گفتیم میگیم راس and I اسم رو میاریم نفر دوم رو میاریم و بعد خودمون رو میاریم میگیم but Ross and I can find no logical explanation. دلیل منطقی یا توضیح منطقی رو نمیتونیم پیدا کنیم. can find no به این معنا هست. logical از logic میاد به معنی منطقی. explanation توضیح هست. for the noises برای این سر و صداها we heard that night که اون شب ما شنیدیم. خب بریم قسمت گلاسریش هم ببینیم. در قسمت گلاسری کلماتی رو آورده که ما باید اینجا قرار بدیم. curtains رو تلفظش گذاشته curtains curtains نمیخونیم این رو. noun هست piece of cloth that are used to cover a window پرده یا curtains
و number 2 real estate agent. real estate agent noun هست. a person whose job is to sell houses for people. خب مشخصه املاکی هست. و number 3 dragging. dragging. به این قسمت توجه بفرمایید. dra صدای ا و گ و این صدای NG ترکیبی هست که ما بهش میگیم صدای نیزال هست، یعنی از بینی باید خارج بشه. نمیخونیم این کلمه رو dragging. اگر تا به حال میخوندید تغییر بدید و حالا بگید dragging، یعنی صدا در انتها از بینی شما خارج بشه و به این شکل تلفظ بشه dragging. و یا فعل بعدیش pulling. نمیخونیم pulling و هوا از بینی خارج میشه در قسمت انتهایی. pulling. dragging رو توضیح میده. pulling something with effort or difficulty. اگر چیزی رو با تلاش و سختی بخواید بکشیدش روی زمین و یا هر جایی dragging کردید. و بعدیش هم که carried on. carried on phrasal verb هست، در بالا هم گفتیم. continued یعنی ادامه پیدا کرد. carry on ادامه پیدا کردن. carried on یعنی ادامه پیدا کرد. row used to describe houses that are joined together on each side. adjective house صفت خونه است. چه نوع هاوسی؟ row houses. used to describe houses تلفظش that are joined together که به همدیگه از یک ساید، از یک طرف به همدیگه وصل شدن. خب این قسمت رو انجام بدیم. میریم قسمت بعد reading 2. سایت مجموعه زبان ایرانیان. The strange object on the hill. شیء عجیب روی تپه. Object شیء. Strange که عجیب هست. خب حتما الان میتونید بگید خیلی عجیب چی میشه که در درس گذشته کار کردیم. خیلی عجیب میشه bizarre ها، یک صفت هست. bizarre behavior. خب میریم متن رو بخونیم. This happened when I was 16. وقتی 16 سالم بود این اتفاق افتاد. And I can still remember it vividly. و من هنوز اون رو vividly میتونم به خاطر بیارم، یعنی به طور زنده و روشن. vivid دو تا تلفظ داره. vivid adjective. Number 1 vivid memories, dreams, descriptions, etc. are so clear that they seem real. اگر مموری ویوید داشته باشید، رویای ویوید و یا توصیفاتی که تو ذهنتون هست اگر ویوید باشه یعنی زنده و روشن هستن، انقدر که به نظر واقعی میرسن. اپوزیتش هم ویگ هست. ویگ تلفظ رو دقت داشته باشید. ویگ خونده میشه این کلمه. ویگ یعنی مبهم. I've got vivid memories of that summer. خاطرات خیلی روشنی از اون تابستون دارم، یعنی اون چیزهایی که یادم میاد از تابستون اون وقت خیلی روشنه. He had a vivid picture of her in his mind. تصویر روشنی از اون خانم تو ذهنش داشت، تو مغزش داشت. Vivid imagination. و کلمات بعدی رو هم میتونید چک کنید. Vividly هم adverb بشه. I can vividly remember the day we met. به روشنی و به وضوح میتونم روزی که هم دیگر رو ملاقات کردیم رو به یاد بیارم. از هر کدوم از اینها مثالهایی رو پیدا کنید و به انگلیسی حتما بیان کنید. میریم ادامه درس. پس I can remember it vividly. به روشنی به خاطر میارم. Or clearly. It was a clear morning, sunny but with a breeze. صبح صاف و روشنی بود، آفتابی اما with a breeze. breeze رو چک میکنیم. breeze تلفظ. noun countable قابل شمارش هست. اسم a gentle wind باد آرام. breezy میخوایم بگیم هوا باد آرومی داره. breezy. flowers waving in the breeze. وقتی گلها در نسیم ملایم حرکت میکنن، جلو و عقب میرن، wave میکنن. این فعل رو هم برای اون. یه مثالی هم هست be a breeze informal to be very easy. اصطلاح هست don't think that learning Dutch will be a breeze. این رو هم میتونید استفاده بکنید و بگید که به عنوان مثال یاد گرفتن زبان هلندی فکر نکن که خیلی ساده هست. breeze البته با معنای نسیم اینجا سر کار داریم. خب این اصطلاح رو که دیدیم. shoot the breeze هم داریم. shoot the breeze یعنی حرفای خیلی ساده و بی ارزش زدن هستش. we were shooting the breeze به همین شکل. میایم پایین. collocations داریم یعنی همایی ها، همایند ها داریم. به عنوان مثال a gentle breeze داریم یا a soft breeze, a mild breeze. It was a beautiful day with a blue sky
روز قشنگی بود و آسمون آبی و a gentle breeze و یه نسیم ملایم. پس باد ملایمی وجود داشت یا با یه نسیمی بود. I was going to meet a school friend to go walking in the hills where there were some wonderful views. I'd agreed to meet him at the top of one of the hills. خب قصد داشتم که یک سکول فرند رو اونجا ببینم و بریم go walking، بریم پیاده روی in the hills، در اون تپه ها where there were some wonderful views. where اینجا چی هست؟ ضمیر موصولی هست. میخوایم مکان رو توضیح بدیم. چه تپه هایی که در اونجا مناظر بسیار شگفت انگیزی وجود داشت. I'd agreed یعنی I had agreed، موافقت کرده بودم، به توافق رسیده بودم to meet him که ملاقاتش بکنم در نوک یکی از اون تپه ها. I knew those hills really well, but that morning there was a strange shape in the familiar landscape. من اون تپه ها رو خیلی خوب میشناختم، اما اون روز صبح there was a strange shape، یک شکل عجیبی in the familiar landscape. landscape هم چشمانداز هست و در اون منظره یا چشمانداز که familiar بوده. familiar یعنی آشنا. در اون چشمانداز آشنا یک شکل عجیبی، شیء عجیبی بود. It was a mile or so to the north. تقریبا در فاصله 1 مایلی یا کمتر و بیشتر. A mile or so به این معنا هست to the north، در مسیر شمال بوده. On the top of the next hill، در بالای تپه بعدی بود. It was a white object and it looked like a dome or an igloo. It was a white object، یک شیء سفید بود و شبیه چی به نظر می رسید؟ به دوم و یا ایگلو. دوم و ایگلو رو بریم کار کنیم. دوم تلفظ دوم. noun هست countable. A round roof of building، تصویر رو می بینید. پشت بام گرد یک ساختمان. A shape or building like a ball cut in half. حالا شکل یا ساختمانی که شبیه به یک توپ باشه. cut in half یعنی به صورت برش عرضی خورده باشه، از وسط نصفش کرده باشن. پس دوم میشه گنبد. و ایگلو. ایگلو هم که میدونید خونه اسکیموها هست که از اون بلوک های یخی و برفی سفت درستش میکنن و شکل یک دوم میشه، یعنی حالت گنبد شکل داره و فقط یک دریچه داره که ازش وارد میشن میرن تو. پس ایگلو و دوم رو اینجا کار کردیم. میریم I was carrying binoculars so I could see it clearly. binoculars رو ببینیم. I was carrying binoculars یا binoculars و امریکنش binoculars. binoculars noun هست، plural هست، مثل pants، مثل glasses و غیره. A pair of special glasses that you hold up to your eyes. یه جفت عینک یا شیشه های مخصوصی هست که you hold up to your eyes، بلندش میکنید جلوی چشماتون قرار میدارید. to look at objects that are a long distance away، و به اشیایی که در فاصله خیلی دور قرار دارن نگاه میکنید. سینونیمش هم field glasses هست. field glasses. پس تلفظ binoculars. binoculars. I was carrying binoculars. من binoculars من دوربین با خودم داشتم و یا حمل میکردم و بنابراین میتونستم اون رو به وضوح ببینم. It was big, the size of a small house. بزرگ بود و به اندازه یه خونه. But it didn't seem to have any doors or windows. اما به نظر نمی رسید که در یا پنجره‌ای داشته باشه. And it wasn't moving in spite of the wind. in spite of قبلا کار کردیم یعنی علی رغم، اما علی رغم وجود باد حرکت نمی کرد. Then I noticed that some sheep that were on the hill were running away from it. I noticed یعنی متوجه شدم، دیدم که some sheep گفتیم که حالت جمع و مفردش به یه شکل هست و علامت اس جمع نمیگیره. بعد متوجه شدم که چند تا گوسفند که روی اون تپه بودن داشتن میدویدن و ازش دور میشدن. They seemed really frightened. واقعا ترسیده به نظر میرسیدن یا وحشت زده به نظر میرسیدن. Frightened, scared. I kept staring at the dome. Stare نگاه کردن، خیره شدن هست. I stared at the dome. به گنبد خیره شدم. The man stared at me. اون مرد به من خیره شد. I kept staring یعنی همینطور به نگاه کردن به گنبد همینطور ادامه دادم. خیره شدن به گنبد ادامه دادم. Then
Suddenly it began to move. سپس ناگهان شروع به حرکت کرد. It moved slowly. به آرامی حرکت میکرد. Not in the direction of the wind. نه در مسیر باد. But almost directly against it. اما تقریبا مستقیم در خلاف جهت باد. یعنی در روبروی باد حرکت میکرد. It looked as if it might be gliding a few inches above the grass. به نظر میرسید as if در بالا کار کردیم. It looked as if it might be gliding. glide رو با هم کار میکنیم. glide verb هست. always plus adverb or preposition. to move smoothly and quietly as if without effort. glide across, glide over, glide down. اینکه در توضیح سبز آورده به این معنا هست. couples gliding over the dance floor. تصور کنید که یک زوجی بر روی دنس فلور قرار گرفتن و روی سکوی رقص و دارن میرقصن. gliding over the dance floor. داشتن به آرامی حرکت میکردن. سبکبال حرکت میکردن. glide برای حرکت اشیا یا وسایل بر روی سطحی بدون هیچ استحکاکی و یا با آرامش و smoothly یعنی آرام هست. مثل پرنده های گلایدر که میدونید که بدون موتور هستن معمولا گلاید میکنن بر روی سرفس ایر یعنی بر روی سطحی از هوا گلاید میکنن و آرام حرکت میکنن. برگردیم به درس. It might be gliding a few inches above the grass. انگاری که در فاصله چند اینچی بالای علفها و یا سبزه ها داشته حرکت میکرده. یعنی بدونی که با اونها تماس داشته باشه. A few seconds later the dome disappeared. چند ثانیه بعد این گنبد ناپدید شد. Disappeared. Appear. Disappear. I never saw it again. هیچ وقت دیگه ندیدمش. I had watched it for 15 minutes. من اونو برای 15 دقیقه نگاه کرده بودم. I had watched. گذشته بعید. When my friend arrived, I asked him if he had seen the object too, but he hadn't. وقتی که دوستم رسید، گذشته ساده. I asked him. دوباره گذشته ساده. ازش پرسیدم if he had seen که آیا اون هم اون رو دیده بود، اون شی رو دیده بود. but he hadn't یعنی but he said he hadn't seen it. اون گفته بود که اون رو ندیده بود. اینجا خلاصه میکنیم but he hadn't. He had been coming from a different direction. اون داشته از یک مسیر دیگه می اومده بالا. I have told only a few people about what I saw. من فقط به چند نفر در مورد چیزی که دیدم گفتم. I have told گفتم. One of them, a friend of mine who is a doctor, is convinced that I was hallucinating. یکی از اونها که یکی از دوستان منه, a friend of mine who is a doctor, دوباره ضمیر موصولی داره توصیف میکنه کدومی که از دوستای من که یه دکتر هست متقاعد شده که یا به این اعتقاد هست که I was hallucinating. hallucinating رو کار میکنیم. hallucinate تلفظ hallucinate verb هست. To see or hear things that are not really there. وقتی که شما چیزی رو ببینید یا بشنوید که در واقع اونجا وجود نداشته باشه یعنی توهم زدید. و حالت توهم دارید فکر میکنید. شاید اون شکل اون جسم اصلا وجود خارجی نداشته باشه. و دوست من گفت که I was hallucinating. توهم داشتم. But I'm sure that what I saw wasn't a hallucination. It was really there. اما من مطمئنم که آنچه که من دیدم what I saw wasn't a hallucination. یک توهم نبود. این واقعا اونجا بود. Dome noun has a circular thing or a building with a round roof and a flat base. یه چیز گرد هست و یا ساختمونی که ساختمونی که بام گرد داشته باشه و flat base و بیس تختی داشته باشه. Gliding verb has moving smoothly and quietly as if with no effort. اگر چیزی به آرامی و بی سر و صدا حرکت بکنه و با هیچ تقلا و تلاشی فشاری بهش نباشه glide میکنه. Hallucinating verb has seeing or hearing things that are not really there because of an illness or drugs. اگر شما بیمار باشید و یا دارویی مصرف کرده باشید ممکنه چیزهایی ببینید و بشنوید که در واقع اونجا وجود ندارن. Hallucinating. Hallucinate verb هم هست. People who use drugs sometimes hallucinate. مردمی که یا کسانی که دارو مصرف میکنن گاهی وقتا دچار توهم میشن. Vividly adverb هست very clearly. خیلی به وضوح و شفاف.
Binoculars noun هست an instrument that makes far away objects seem nearer. Instrument وسیله هست، آلت یا وسیله‌ای هست که اشیایی که دور هستن رو نزدیک به ما نشون میده. breeze هم که a light wind هست، wind یک باد آرام. خب تمرین هایی رو هم برای اینجا براتون قرار داده که این تمرین ها رو باید با دوستتون انجام بدید. کارهایی هست که میتونید این کار رو انجام بدید. کمکی خواستیم کرده باشیم که در معنای درک و کلمات باشه. خب برمیگردیم به درس اصلیمون. Part C. Now read the beginning of another true story. Would you have been happy for photos to read your coffee cup? Why not? خب شروع یه داستان دیگه هست. این داستان قسمت اولش ریدینگه که با هم میخونیم و یکی آیا خوشحال میشودید که فاتوس که کسی هست که فالبین هست در این داستان باهاش آشنا میشیم، با اف بزرگ نوشته، یعنی یک اسم خاص هست. دوست داشتید که براتون کافی یا قهوه‌تون رو، فنجون قهوه‌تون رو بیاد بخونه. Why or why not؟ متن رو با هم میخونیم و بعد باید بریم که به listeningش گوش بکنیم. The coffee cup reading. I went to Turkey a few years ago with a colleague named Chris. چند سال پیش با یکی از colleague، یک همکار or coworker در امریکن میگیم، به نام کریس رفتم به ترکیه. We'd been sent there to train secondary school teachers in a school on the outskirts of Istanbul. ما اونجا فرستاده شده بودیم تا train secondary school teachers. train به معنای به عنوان فعل هست اینجا، اسم نیست. اگر train اسم باشه که میشه قطار، اما به عنوان اسم، به عنوان فعل یعنی آموزش دادن. trainer مربی میتونه باشه، trainee کسی که آموزش میبینه، secondary school که دبیرستان هست. ما رفته بودیم که به secondary school teachers آموزش بدیم. So we went there to train. He trains, for example, he trains snipers. اون به تکتیراندازها آموزش میده. He was trained in Russia. اون در روسیه آموزش دید. خب میریم ادامه درس. در مدرسه on the outskirts of Istanbul. outskirts رو در کتاب گذشته با هم کار کردیم. حاشیه شهر، کنار شهر رو میگیم outskirts. با حرف اضافه on هم میاریم. on the outskirts، نمیگیم in the outskirts. on the outskirts of Istanbul، در کنار شهر، در حاشیه شهر استانبول. While I was there، وقتی که اونجا بودم، جمله‌مون کامل نشده، یک کاما گذاشتیم. I decided to go and see an old friend of mine. تصمیم گرفتم که برم و یکی از دوستان قدیمیم رو ببینم. An old friend of mine, a young Turkish woman named Fatos, who I hadn't seen for several years. یک زن جوان ترک به نام فاتوس که برای سالها اون رو ندیده بودم. اینجا هم هو ضمیر موصولی هست و non-defining relative clause رو اینجا آورده. میتونستیم اینجا ادامه ندیم، یه کاما گذاشته و یه نقطه. اینجا یعنی از اینجا به بعد وقتی که ضمیر موصولی داریم، در کتاب قبل کار کردیم، وقتی که کاما گذاشتیم non-defining هست، یعنی میتونیم از اینجا به بعد حذفش بکنیم. تا فاتوس کامل هست، اما اطلاعات اضافه داریم میدیم اینجا. I called her and we agreed to meet in a hotel in the center of Istanbul. من بهش زنگ زدم و توافق کردیم که در یک هتلی در مرکز استانبول همدیگر رو ملاقات کنیم. Chris came too. Chris هم آمد. And the three of us had a very nice dinner together. و ستایمون با هم شام خیلی خوبی رو داشتیم. After dinner we ordered Turkish coffee and we talked for a while until Fatih suddenly asked me. بعد از شام ما قهوه ترک سفارش دادیم. We ordered Turkish coffee. Turkish نشنامتی هست و صفت کافی شده اینجا قهوه ترک. و talked for a while، برای مدتی هم صحبت کردیم تا اینکه فاتوس ناگهان از من پرسید. Suddenly asked me, would you like me to read your coffee cup? دوست داری که برات کافی کاپت یعنی فنجون قهوه تو برات بخونم، یعنی فالتو بخونم. I refused politely because, to be honest, I don't really believe in clairvoyance and fortune telling.
من مؤدبانه ریفیوز کردم، امتناع کردم. به خاطر اینکه صادقانه بگم to be honest، این رو میتونید خیلی استفاده بکنید. to be honest، صادق باشم، من واقعا اعتقادی به clairvoyance ندارم. clairvoyance یعنی کسانی که بنا به ادعای خودشون روشن ضمیر هستن و خیلی چیزهای رو در آینده میتونن ببینن. clairvoyant اسم هست و clairvoyant و جمعش هم clairvoyance هست. با هم کلمه رو تو در دیکشنری هم چک کنیم. clairvoyant بریتیشش که clairvoyant آرش تلفظ نمیشه. clairvoyant noun هست، countable قابل جمع شدن هست. someone who says they can see what will happen in the future، کسی که میگه میتونه آینده رو به ما بگه clairvoyant هست. clairvoyance هم nounش هست. for example the gifts of telepathy and clairvoyance، یعنی استعداد تلپاتی و clairvoyance یا آینده نگری، آینده بینی، پیش بینی کردن رو داشته باشی. clairvoyant adjective هم میتونه بشه. خب پس من به clairvoyant اعتقادی ندارم و fortune telling هم که میدونید یعنی پیشگویی کردن هست و کسی هم که fortune telling میکنه fortune teller هست. But Chris immediately said he would be happy for her to read his coffee cup, Adam. اما کریس بلافاصله گفت که اون خوشحال میشه که فاتوس براش کافی کاپش رو، فنجون قهوهش رو بیاد بخونه، یعنی فالش رو بیاد بگه. خب این موضوع از ادم بود. میریم ادامه درس. Part D. Listen to the rest of the coffee cup reading and answer the questions. خب در قسمت دی با هم گوش میکنیم. فایل 110 رو میتونید به فایل 110 گوش کنید، مثل همیشه تمرین ها رو انجام بدید، بعد به فایل ویدیویی مراجعه کنید. 1.10 Fatos began to look very carefully at the coffee grounds in Chris's cup and to tell him what she could see. At the coffee grounds. coffee grounds همون پودر یا خاک قهوه که در انتهای فنجان جمع میشه بعد از خوردن. I remember that the first thing she said was that she could see sacks of money. She could see sacks of money. کیسه های پر از پول. Sacks کیسه ها هستن. And this was very accurate because Chris had worked in Saudi Arabia for several years and had earned a lot of money there. She also said that she could see a blonde lady. She also said that she could see a blonde lady. یه خانمی رو با موهای بلاند میدیده. Well, Carla, Chris's girlfriend at the time, was blonde, so that was spot on too. خب کارلا که Chris's girlfriend هست، تلفظ Chris's girlfriend at the time، در اون زمان دوست دختر کریس بوده، was blonde و so that was spot on. That was spot on. spot on رو با هم کار میکنیم. spot on adjective British English informal هست، در امریکن استفاده نمیشه، معمولا British English هست. informal exactly right. Judith is always spot on with her advice. جودیس همیشه نصیحت هایی که میکنه واقعا دقیق و درست هست. right, correct, accurate, exact و spot on رو که دوباره اینجا آورده، اینا میتونه معادل هاش باشن. پس spot on رو کار کردیم. spot on به معنای دقیق و خیلی درست هست. his answer was spot on or her answer was spot on. دقیق بوده. میریم ادامه. But then, Fatos suddenly looked very serious, and she said, I can see somebody in your family who is sick, very sick, at this moment. I remember thinking, oh no, don't ruin a nice evening. Don't ruin a nice evening. و یادم میاد فکر کردم که نه، این شب خیلی خوب رو خراب نکن. Don't ruin. But Chris is a very laid-back kind of person. A very laid-back kind of person. Laid back, relaxed and seeming not to be worried about anything. آدمی که ریلکس باشه و به نظر میرسه که هیچ وقت هم به نظر نمیرسه که در مورد هیچ چیزی نگران باشه. آدم laid backی هست. آدم بیخیالیه. carefree هست. اپوزیتش هم uptight هست. یه مثال بزنیم از laid back. I don't know how you can be so laid back about your exams. نمیدونم چطور تو میتونی اینقدر بیخیال باشی در ارتباط با امتحاناتت. پس laid back به معنای بیخیال. And he didn't seem to be too worried by what she'd said. He just said, well, as far as I know, the people in my family are okay. As far as I know, تا جایی که من میدونم.
Chris is an only child, and his mother lived with her sister. Chris is an only child. دو یا سه کتاب قبلی این رو کار کردیم. Is an only child یعنی تک فرزنده. And his mother lived with her sister. مادرش با خواهرش زندگی میکنه، یعنی با خاله کریس با هم زندگی میکنن. پس an only child مرور میکنیم، تک فرزنده. They were both in their 70s. They were both in their 70s یعنی مادره و خاله هر دو در دوره 70 سالگیشون هستن. Fatos said one or two more things, and then we asked the waiter for the check and said our goodbyes. We asked the waiter for the check. check هم که میدونید همون بیل هست و یا صورت حساب هست. It was a slightly weird end to what had been a very enjoyable evening. Weird رو کار کردیم. Weird یعنی عجیب. Slightly کمی، مقداری، اندکی. I can remember feeling relieved that I had said no when Fatos asked me if she could read my coffee cup. Feeling relieved. Relieved adjective هست. Feeling happy because you are no longer worried about something. Relieved یعنی آسوده خاطر. وقتی که شما خوشحال هستید به خاطر اینکه دیگه نگران چیزی نیستید. از relief هم میاد. Greatly, immensely, extremely, etc. relieved. اینا با هم میان. She looked immensely relieved when she heard the news. اون واقعا وقتی که خبرها رو شنید آسوده خاطر شد. خیلی زیاد. Relieved, آسوده خاطر شدن. Chris and I got a taxi back to our hotel. The next day, Chris had a free morning because it was my turn to do the teacher training session in the hotel. So he went out early to go sightseeing in Istanbul. To go sightseeing که میدونید به گشت و گذار رفتن هست. Around 9 o'clock, I got a call on my cell phone. I got a call on my cell phone. یه تماس تلفنی داشتم روی گوشیم. I got a call. یه تماس داشتم on my cell phone. بر روی گوشیم یعنی به گوشیم زنگ خورد. It was Chris's girlfriend Carla calling. She told me that she needed to talk to Chris immediately, but that he wasn't answering his cell phone. I could tell by her voice that she had some very bad news for him. I could tell by her voice. از صداش میتونستم تشخیص بدم که خبرهای خیلی بدی برای کریس داشت. By her voice. And I immediately thought of what Fatos had said the night before, and I felt a shiver run down my spine. I felt a shiver run down my spine. Shiver یعنی لرزیدن. To shake slightly because you are cold or frightened. Synonym tremble. Tremble و shiver یعنی لرزیدن. وقتی که شما سردتون میشه و یا میترسید، همون لرزی که به وجود میاد براتون shiver هست. For example, Jake stood shivering in the cold air. Jake توی هوای سرد اونجا وایساده بود و میلرزید. Shiver. Shake نیست. لرزیدن shaking نیست. Shivering و trembling مترادف هم دیگه میشن. I asked Carla what had happened, and she told me that Chris's aunt had died suddenly in the night. So, was it just a spooky coincidence? Was it just a spooky coincidence? آیا این فقط یک اتفاق spooky یعنی scary بود؟ Spooky, scary. Spooky adjective هست. Informal, strange or frightening in a way that makes you think of ghosts. A spooky old house. Spooky رو که معمولا غیر رسمی هست برای گوست و فیلم ها و در فیلم ها و یا نمایشنامه‌هایی که روح و ارواح و اینا هستن معمولا میشنویم و میبینیم. Spooky old house یه خونه که روح زده و این شکلی هست. ترسی که ما ازش داریم شکل روح و ارواح به این شکل هست. یا spooky stories داستانهای ترسناک ارواح هستن. Or did Fatos really see what she said she saw in the coffee cup? I spoke to her before I left Istanbul, and I told her that Chris's aunt had died the night we had dinner. She wasn't at all surprised, and she just said, "Yes, I saw in the cup that someone in his family was near death, but I didn't want to frighten him, so I just said that the person was very sick." All I can say is that I always used to be very skeptical about fortune-telling, but now, well, I'm not so sure. Skeptical British Englishش به این صورت هست با C نوشته میشه، هرچند که بعد از C ما ای داریم اما صدای که میخونیم این رو. Skeptical American هست. Skeptical adjective tending to disagree with what other people tell you. Doubtful هم سینونیمش میشه که حتما میشناسید. Doubt یعنی شک داشتن. Doubtful شکاک بودن. Skeptical about و یا of something میتونید بشید. I'm extremely skeptical about what I read in the press.
در مورد چیزایی که در روزنامه ها اخبار میخونم به شدت extremely در درس گذشته کار کردیم. به شدت skeptical هستم، یعنی شکاک هستم، مردد هستم یا باورم نمیشه. خب پس skeptical به معنی شک داشتن هست. پاسخ سوالات رو هم با هم کار میکنیم. What were the first two things Fatos saw in Chris's coffee cup? Were they accurate? آیا اونها دقیق بودن؟ آیا spot on بودن یا نه؟ Lots of money and a blonde lady. Yes, they were accurate or they were spot on. دقیق بودن و درست بودن. They were exactly right. What was the third thing she saw? سومین چیزی که دیده بود someone in Chris's family who was very sick. Number 3. How did Chris and Adam react to this? کریس و آدم چطور به این واکنششون دادن؟ react. درس گذشته کاری کردیم. Chris wasn't worried, but Adam wasn't very pleased, and he didn't want Fatos to spoil the evening. Number 4. Who did Chris's mother live with? مادر کریس با کی زندگی میکرد؟ Who did. گفتیم وقتی دنبال مفعول میگردیم با WH، بعد از WH ما فعل کمکی do و did رو میاریم. Who did Chris's mother live with. با کی زندگی میکرد مادر کریس؟ Her sister. She lived with her sister. Where did Chris go the next morning? صبح روز بعد کریس کجا رفت؟ He went sightseeing in Istanbul. Number 6. Who called Adam? Why? کی به آدم زنگ زد و چرا؟ Who called. اینجا دیگه فعل کمکی نداریم. چرا؟ چون whoی ما اینجا subject هست. Who called Adam? Carla called Adam. پس who اینجا subject. و اینکه why و سوالش رو کلا پاسخش رو کار میکنیم. Carla, Chris's girlfriend, called because Chris wasn't answering his phone. Number 7. What was the bad news? خبر بد چی بود؟ Chris's aunt, who lived with his mother, had died. Who lived with her mother, که با مادرش زندگی میکرد مرده بود، درگذشته بود. Had died. Past perfect. How did Fatos react to what had happened? React. How did she react و to what had happened. چرا past perfect؟ چرا گذشته ساده؟ به خاطر اینکه آنچه که اتفاق افتاده بود گذشته بود و بعدش فاتوس واکنش نشون داد، عکس العمل نشون داد. چطوری واکنشی عکس العمل نشون داد به آنچه که اتفاق افتاده بود؟ She wasn't surprised because she knew it. Number 9. How does Adam feel about the experience? آدم چه احساسی داره نسبت به این تجربه یا این خاطرش؟ Adam isn't as skeptical about fortune telling as he used to be. used to be عادتی در گذشته هست. آدم دیگه به اون اندازه که در گذشته نسبت به fortune telling یعنی پیشگویی کردن و فالبینی کردن skeptical بود، شکاک و مشکوک بود و مردد بود، دیگه نیست. Part 11, 111, listen to some extracts from the story and complete the missing words. Try to figure out what they mean. معنای کلماتی هم که در اینجا میاریم رو هم باید کار بکنیم. یه دور فایل صوتی رو گوش میکنیم. 1.11 1. Well, Carla, Chris's girlfriend at the time, was blonde, so that was spot on too. That was spot on too. خب این هم spot on بود، یعنی exactly right بود. Spot, S-P-O-T-O-N, spot on. 2. But Chris is a very laid-back kind of person, and he didn't seem to be too worried by what she'd said. Chris is a very laid-back, L-A-I-D-B-A-C-K, laid-back, آدم بیخیالیه. 3. It was a slightly weird end to what had been a very enjoyable evening. It was a slightly weird. Weird رو برای دوستانی که به فایل صوتی گوش میکنن W-E-I-R-D قبلا کار کردیم. نسبتاً عجیب بود. انتهای عجیبی داشت. خاتمه عجیبی پیدا کردیم داستان. 4. So, was it just a spooky coincidence? Was it just a spooky coincidence? Coincidence یعنی اتفاق. یه اتفاقی که spooky بوده، ترسناک بوده، یا یه اتفاق ترسناک فقط بوده. 5. I always used to be very skeptical about fortune telling. من همیشه used to be very خیلی skeptical بودم. خیلی شکاک بودم و مردد بودم در مورد fortune telling. خیلی قبول نداشتم. Part 2. Speaking.
Talk in small groups. Which of the three stories do you find the spookiest? spooky گفتیم به معنای scary هست. scary stories, spooky stories. خب spookiest آورده سوپرلاتیوش هم کرده. کدومی که از این ستا از ترسناکترینشون هست؟ Can you think of any possible explanation for what happened in each story? خب اگر میتونید توضیح قانع کننده‌ای برای هر آنچه که در این داستان‌ها اتفاق افتاده بیارید صحبت بکنید. Have you or anybody you know. حالا شما یا هر کسی که میشناسید اینها رو باید بتونید پاسخ بدید. داستان‌هایی رو که خوندیم، 3 تا داستان خوندیم، از روی این ساختارها باید استفاده کنید و هر کدوم از شما عزیزان باید بتونید داستان‌های خودتون رو به زبون خودتون بیایید بیان کنید. روش خودتون رو بیایید بگید. Have you seen or heard something that can't be explained? For example, a UFO or a ghost. آیا تا به حال چیزی رو دیدید یا شنیدید که نشه اون رو توضیح داد؟ یعنی به صورت علمی scientific نشه این رو توضیح بدید. For example, a UFO or a ghost. ghost که میدونید روح هست. UFO رو هم با هم ببینیم. UFO و یا UFO که مخفف unidentified flying object هست. U برای unidentified یعنی نامشخص، مشخص نشده. flying که در حال پرواز هست یا پرنده و object هم که شیء. پس شیء پرنده ناشناس یا ناشناخته. A strange object in the sky that some people believe is a spaceship from another world. سینونیمش هم flying saucer هست. خب شیء پرنده‌ای هست در آسمان، شیء ناشناسی هست، عجیبی هست در آسمان که بعضی اعتقاد دارن سپیس شیپ یعنی سفینه فضایی هست، از دنیای دیگه یا جهان دیگر هست. سینونیمش هم فلاینگ ساسر، همونی که ما میگیم بشقاب پرنده. ساسر خودش به معنای نعلبکی هست، همونی که زیر استکان میذاریم. فلاینگ ساسر ما میگیم بشقاب پرنده. پس اگر چیزی مثل UFO، ghost و یا هر پدیده غیر طبیعی paranormal هست رو بیایید بتونید توضیح بدید. Or have you visited a fortune teller؟ اگه تا به حال پیش یه fortune teller رفتید. fortune teller کسانی هستن که فالبین هستن. psychic هم با هم ببینیم لغتش رو. psychic ما معنای nounش رو میخوایم اینجا. Someone who has mysterious powers, especially the ability to receive messages from dead people or to know what will happen in the future. psychic هم به همین شکل آدمی هست که قدرت‌های فوق طبیعی یا بشری داره. A person who has supernatural powers. قدرتی داره که آدم‌های معمولی ندارن، قدرت فراتبیعی است. میتونه با مردگان ارتباط برقرار بکنه و یا بگه که در آینده چه اتفاقی میفته. خب psychic or a faith healer. faith healer هم کسی هست که دعا نویس هست. بریم با هم لغتش رو ببینیم. faith healing و faith healer رو داریم. faith healing خودش faith healing a method of treating illnesses by praying هست. یک روش a method or approach روشی هست of treating درمان illnesses بیماری ها by praying از طریق دعا کردن هست. پس حالت دعا نویسیه. faith healer به فرد گفته میشه. faith healer کسی هست که دعا نویس هست. countable هم هست، یعنی میتونیم جمع ببندیم اون رو بگیم two faith healers. بریم متن درس. پس هر کدوم از اینها اگر have you visited a fortune teller که فالبین هست، psychic هم که میدونید کسی هست که قدرت فوق طبیعی داره، فوق بشری داره. faith healer هم که گفتیم دعا نویسه. بعضی ها معمولا اعتقاد دارن و میرن پیش اینها. اگر داستانی دارید از خودتون و یا دیگران، کسانی که اون رو میشناسید، داستانش رو بیایید بیان کنید. و یا had a surprising coincidence، یک اتفاق جالب و غافلگیر کننده. از ساختارهای همین درس استفاده بکنید. بیایید به ترتیب بگید که از کجا شروع شد، چند سالتون بوده، کجا رفته بودید، این موضوع چی بوده، چی دیدید، چه شنیدید و یا غیره. میتونید از هر کدوم از این داستان‌ها استفاده کنید و داستان‌های عجیب غریب رو بیایید بگید. چرا باید بگید؟ به خاطر اینکه باید بتونید از لغت‌های مختلف این درس استفاده بکنید. فراموش نکنید
حتما این داستان ها سپیکینگ ها باید انجام بشه که بتونید لغت های یاد گرفته شده در این درس، لغت های درس های قبلی رو همه رو بیایید با هم ادغام کنید و به صورت کاربردی بیان کنید. نتونستید بگید پشت هم، اشکالی نداره، بیایید بنویسید داستان رو. حتما بیایید داستان رو بنویسید. یک برگه کوچیک از داستان بیایید بنویسید و بعد بیایید با صدای بلند تکرار کنید. میریم ادامه درس. Reacting to a story about something strange. حالا میخواین ریاکشن داشته باشین به داستانی که در مورد یه چیز عجیب هست. چه کاری میکنید؟ یه کسی برای شما یه چیزی رو تعریف میکنه و واقعا برای شما is really strange and you can't believe it. When somebody talks about something strange or difficult to explain, we often react with these phrases. از این عبارت ها بیاید استفاده بکنید وقتی که کسی چیز strange رو براتون تعریف میکنه. به عنوان مثال how strange, how bizarre, how odd, how weird, how spooky. حالا میتونید that's هم بیارید بگید that's strange, that's bizarre, that's odd or weird, that's spooky, I can't believe it. و یا کلمات دیگه، ادجکتیوهای دیگه میتونید بگید that's horrible, that's scary or how scary. اینها رو میتونید استفاده بکنید. strange که مشخص، عجیب. bizarre is very strange هست. odd هم همینطور strange. weird هم همینطور. spooky هم که ترسناک هست. خب میریم قسمت 3. grammar. auxiliary verbs. افعال کمکی. look at the dialogues and try to fill in the blanks with a positive or negative auxiliary. do, did, is, was, etc. از این افعال مثبت و منفیش بخوایم استفاده کنیم. A. I heard a noise in the middle of the night. من نیمه های شب صدایی رو شنیدم. You did. What kind of noise? You did. ببینید ما قبلا گفتیم که وقتی دوم سوالی میسازیم و یا جمله های و یا سوالی های کوچیکی به این شکل میسازیم، سوالاتمون رو falling intonation میکنیم، یعنی صداش رو میاریم پایین، لحن صدامون میاد پایین. مثلا It's a beautiful day, isn't it? روز قشنگیه، روز زیباییه، اینطور نیست؟ اما اینجا گفتیم you did با حالت تعجب، صدامون رو بردیم بالا، سرپرایز داریم و میگیم you did یعنی did you hear a noise؟ کوتاهش میکنیم میگیم you did. What kind of noise؟ چه صدایی؟ Number 2. You don't believe in ghosts. تو که به ارواح اعتقاد نداری. Do you؟ این صدا falling intonation داره. Do you؟ To check information. میخوایم چک کنیم که آیا درست فکر کردیم یا نه. آیا طرفمون رو میشناسیم یا نه. You don't believe in ghosts, do you? تو که اعتقاد نداری، درسته؟ و فرد میگه No, I don't. Number 3. I don't believe you really saw a UFO و یا UFO. باورم نمیشه که شما واقعا یه دونه UFO دیده باشی. و پاسخ I did see one. It couldn't have been anything else. I did see one. I did see one یعنی چی؟ اینجا وقتی میخوایم تأکید بکنیم چیزی رو از فعل کمکی استفاده کردیم. چون گذشته بوده از فعل did استفاده کردیم. فعل کمکی did رو آوردیم ولی فعل اصلیمون رو به همون شکل اصلی قرار میدیم. دیگه نمیگیم I did saw one. I did see one یعنی بله که دیدم. بله که یکی از اونها رو دیدم. It couldn't have been anything else. نمیتونسته چیز دیگه ای هم باشه. صدامون رو هم میبریم بالا. I did see one. Number 4. I've never been to a fortune teller. خب من پیش هیچ فالگیری نرفتم. Neither do I. Neither do I. ببینید من هم همینطور. میخوام بگیم منم نرفتم. Neither do I. ساختار so do I و neither do I رو در کتاب گذشته کار کردیم. اما حالا میخوایم صداش رو هم بگیم. پرونانسیشنش چطور هست؟ Neither do I. دو رو با صدای پایین تر میاریم میگیم. منم ندیدم. دو رو با صدای پایین تر میگیم، اما دو طرف neither و I رو با صدای بلند میگیم. اگه مثبت بود so do I. یعنی so و I با صدای بلند ادا میشه. و پارت C I have. It was really interesting. و نفر C یعنی نفر سوم چی میگه؟ میگه I have. من بودم. یعنی I've been. It was really interesting. خیلی هم جالب بود. I have. برای اینکه بگیم ما یه طور دیگه فکر میکنیم.
خب بریم ادامه درس. Part B. Listen and check. In pairs decide which auxiliary 1 to 5 is used. گوش میکنیم به فایل صوتی. 1.12 1. I heard a noise in the middle of the night. You did? What kind of noise? 2. You don't believe in ghosts, do you? No, I don't. 3. I don't believe you really saw a UFO. I did see one. It couldn't have been anything else. 4. I've never been to a fortune teller. Neither have I. I have. It was really interesting. خب به فایل صوتی اون قسمت گرامر هم گوش کردیم. با هم میریم به پاسخ نگاه بکنیم. فایل اول که I heard a noise in the middle of the night. You did. قسمت دی هست to show surprise. D1 to show surprise. وقتی صدامون رو میبریم بالا you did مطمئن نیستیم و تعجب کردیم. You did شنیدی، صدای شنیدی. و گزینه بعدی to see هست to check information. You don't believe in ghosts, do you? تو که به روح و ارواح اعتقاد نداری. داری؟ مطمئنیم که دوستمون یا مخاطبمون اعتقاد نداره. ما میخوایم check information بکنیم. ببینیم که چقدر اون رو میشناسیم. گزینه بعدی to add emphasis. I don't believe you really saw a UFO. باورم نمیشه که تو یه UFO رو دیده باشی. و پاسخ میشنویم I did see one. بله که یه دونش رو دیدم. و داره emphasis میکنه، تایید میکنه، داره تاکید میکنه. حالا زمان گذشته بوده، زمان حال میخوام بگیم بله که بهش میگم. اول میگیم بهش میگم I will tell her. خب من بهش خواهم گفت. حالا میخوام بگیم حتما که بهش میگم. میخوایم تاکید بیشتر داشته باشیم. میگیم I do tell her. مطمئناً که بهش میگم. و گزینه بعدی شماره 4 هست که ای میشه پاسخش. To say that you are the same. میخوای بگید شما هم همین شکل. حالا یا منفی یا مثبت. ببینیم مکالمش چی بوده. I've never been to a fortune teller. من هیچ وقت پیش فالبین یا پیشگو نرفتم. و نفر بعد میگه که neither have I. یعنی منم نرفتم. حالا اگر میخواسته بگه که من رفتم و نفر دومم بگه که من هم رفتم، میگفت so do I or so have I. به این شکل تایید میکرده که اون هم مثل همین نفر اول هست. و اما نفر سی که مکالمه آخر رو داره میگه I have که گزینه بی هست to say that you are different. من رفتم. It was really interesting. I have or I did. به این شکل. سایت مجموعه زبان ایرانیان. 1B auxiliary verbs. 1. I like cats, but my husband doesn't. Sally's coming tonight, but Angela isn't. We use auxiliary verbs do, have, etc. or modal verbs can, must, etc. 1. To avoid repeating the main verb or verb phrase. For example, I like cats, but my husband doesn't. And we don't say, I like cats, but my husband doesn't like cats. So, auxiliary verb و modal verb رو برای این منظور استفاده میکنیم که avoid repeating the main verb داشته باشیم. یعنی فعل اصلی رو دیگه نخواهیم بیاریم. البته یکی از کاربردهای auxiliary verb و modal verb هست. اصلا modal verb ها رو بیایم بگیم. modal verb ها افعالی هستن مثل can, could, may, might, shall, should, will, would و must, ought to و used to و need و had better. اینا افعالی هستن که به همراه افعال اصلی میان تا ایده های نظیر possibility که امکان هست و permission یعنی اجازه و intention یعنی قصد رو بتونیم باشون بیان بکنیم. افعال auxiliary که در اینجا میبینیم do, have و be هستن. اینها به همراه افعال دیگه میان تا وجه یعنی اون tense و زمان یا شخص و حالت رو بیان نشون بدن. مثلا حالت که میگیم یعنی به عنوان مثال I am working به این حالت، I have done به این حالت ها میان کمک میکنن که ما شکل و وجه و حالت ها رو پیدا بکنیم. does میاریم نشون میدیم که سوم شخص است. has میاریم نشون میدیم که سوم شخص است. خب
گفتیم که از auxiliary verb ها و یا modal verbs ها که فعل های وجهی هستن استفاده میکنیم که فعل اصلی رو تکرار نکنیم. میگیم I like cats، من از گربه ها خوشم میاد، یا در فارسی میگیم من از گربه خوشم میاد اما شوهرم خوشش نمیاد. نمیگیم my husband doesn't like cats. همین doesn't که آوردیم کافیه. But my husband doesn't. و two, I love his latest novel. این میگه من از آخرین ناول یا آخرین رمانش خیلی خوشم اومد یا عاشقش شده بودم. و بی میگه so did I. so did I. منم همینطور. داره تایید میکنه و میگه که من هم به همین شکل همین ایده رو من هم دارم، مثل شما هستم. تلفظش رو هم دقت داشته باشید. میگیم so did I. did یعنی فعل کمکی رو در اینجا با صدای پایینتر میگیم و استرس بیشتری رو روی so و I میاریم. so did I. و I haven't finished yet. من هنوز تمام نکردم. I haven't finished yet. بگیم اولا چه ساختاریه؟ ساختار present perfect هست با yet اومده. اینجا این جمله میخواد بگه که هنوز تمام نکردم، یعنی قصد ادامه دادن و تمام کردن رو دارم. اما درس خودمون نفر روبروش میگه neither have I، یعنی منم تمام نکردم. neither و I رو با صدای بلندتر میگه و از فعل کمکی have استفاده کرده. neither have I. Andrew's a doctor and so is his wife. اندرو یه دکتره و همسرش یعنی خانومش هم همینطور. رول نمبر 2 میگه auxiliary ها رو با so and neither به کار میبریم. To say that someone or something is the same. میخوام بگیم که یک کسی یا یک چیزی همین شکلیه. میگیم از so plus auxiliary plus subject استفاده میکنیم با یه فعل مثبت و neither or nor رو هم همینطور با auxiliary و subject به علاوه فعل منفی استفاده میکنیم. و وقتی بخوایم چیزی رو منفی بگیم از neither استفاده میکنیم. وقتی مثبت بخوایم بگیم از so استفاده میکنیم، یعنی ساختار so. so did I یعنی من هم همینطور مثبت. neither have I یعنی من هم همینطور نه منفی. مثال سوم I don't like shopping online. من از خرید آنلاین خوشم نمیاد. و B میگه I do. I buy a lot of my clothes online. I do. من میخرم. و number 4 I went to a psychic yesterday. من پیش یک غیبگو رفتم. You did. رفتی پیش غیبگو. و مکالمه بعد I'll make the dinner. من شامو میپزم یا درست میکنم. You will. That's great. تو درست میکنی؟ عالیه. خب برای مثال سوم to say that someone or something is different. وقتی میخوایم بگیم یک کسی یا چیزی متفاوته، اون وقت هم از فعل auxiliary یعنی فعل کمکی استفاده میکنیم. ببینیم این مثال رو دوباره کار کنیم. I don't like shopping online. من از خرید آنلاین خوشم نمیاد. و بی میگه I do. به حالت انتونیشنش رو هم به حالت رایزینگ میکنه، بالا میبره، تاکید میخواد بکنه که بگه من متفاوتم، من به شکل دیگه هستم. I do. من میرم یعنی I like shopping online. I buy a lot of clothes online. و برای 4 to make reply questions to show interest or surprise. وقتی بخوایم پاسخ بدیم به سوالی و یا اینکه علاقه‌مندی و سرپرایزمون رو نشون بدیم، از این ساختار استفاده میتونیم بکنیم. و لحن گفتگومون فقط یه خورده متفاوت هست. وقتی نفر اول گفت I went to a psychic yesterday، نفر بی گفت you did، یعنی did you go to a psychic yesterday. میخواد اینو بگه و به همین سادگی میگه you did. در مکالمه بعدی میشنویم I'll make the dinner. من شام رو میپزم. و نفر بعد میگه you will، یعنی will you make the dinner. اما به سادگی میگه you will. فعل اصلی رو دیگه نمیاره، میخواد تعجبش رو نشون بده، میخواد علاقمندش رو نشون بده. و اما مثال 5 You didn't lock the door. I did lock it. I know I did. و مکالمه بعد Sylvia isn't coming. She is coming. I've just spoken to her. خب برای مثال 5 To show emphasis in an affirmative sentence often when you want to contradict what somebody says. میخواید با یه جمله مثبت عکس چیزی که نفر اول گفته رو بگید، مخالفت بکنید و تایید بکنید و تاکید بکنید اون چیزی که دارید میگید، از این ساختار استفاده میکنید، یعنی auxiliary رو استفاده کردیم. مثال اینجا گفتیم که نفر اول گفته که شما در رو قفل نکردی. You didn't lock the door. و نفر بی میگه I did lock it. شما دارید عکس اون حرف میزنید و میگید
من قفلش کردم. emphasis دارید میکنید، تاکید دارید میکنید، جملتون هم مثبته. I know I did، صداتون رو هم بالا میبرید. rising intonation دارید، میدونم که این کار رو انجام دادم. و در ادامه میگه with the present or simple past we add do or does or did before the main verb. خب اگر زمانمون present simple باشه یعنی زمان حال باشه از do استفاده میکنیم و یا does بستگی داره به ضمیرمون، و اگر گذشته باشه از did. مثلا من بهش میگم و یا من حتما بهش میگم و یا حتما ظرفا رو میشورم، میگیم I do tell him. I do یعنی من تاکید دارم میکنم، حتما بهش میگم. I do wash the dishes. من حتما ظرفا رو میشورم. اما اگر گذشته باشه از فعل کمکی did استفاده میکنیم که در مثال بالا اومده. اما یه نکته دیگه ای هم میگه و میگه with other auxiliaries for example be, have, will the auxiliary verb is stressed and not contracted. خب ما did و did, do و does رو که نمیتونیم contract بکنیم، اما ممکنه که یه وقتی اشتباهاً فعل be و have و will رو بیایم اشتباهاً contractش بکنیم. به عنوان مثال بگیم she is coming و بگیم she's coming. این کار اشتباه هست. و یا بگیم she'll come. اینها اشتباه هست. وقتی میخواید تاکید رو نشون بدید باید فعل رو به صورت اصلی نشون بدید و بگید she is coming که بتونید این استرس رو تلفظ رو داشته باشید. و مثال ششم You won't forget, will you? She can speak Italian, can't she? برای tag question. To make tag questions, usually to check information, we use an affirmative auxiliary with a negative verb and a negative auxiliary with an affirmative verb. خب این رو در درس گذشته درس انتهایی کار کردیم. وقتی tag question یا دوم سوالی میسازیم اگر جملمون منفی باشه you won't forget. یه tag question میسازیم با همون فعل کمکی که اینجا داشتیم، البته اینجا فعلش مدل هست و میگیم you won't forget, will you? شما فراموش نمی‌کنی، می‌کنی؟ و she can speak Italian, can't she? اون میتونه ایتالیایی صحبت کنه، نمیتونه. can فعل مثبته و tag questionمون منفی میشه. فعل اولمون won't منفیه، tag questionمون مثبت میشه. Tag questions are often used simply to ask another person to agree with you. For example, it's a nice day, isn't it? In this case, the tag question is said with following intonation. For example, the voice goes down, or that is, the voice goes down. خب دوم سوالی ها رو زمانی استفاده می کنیم که بخوایم فرد روبرومون با ما نظر موافقش رو اعلام بکنه. یعنی ما میدونیم پاسخ رو، میخوایم بگیم که اون هم تایید بکنه. وقتی میگیم it's a nice day isn't it، این روز قشنگیه یا روز خوبیه، اینطور نیست. منتظریم که فرد بگه yes it is, it's a nice day. اینجا tag questionمون صداش falling intonation داره. falling یعنی میاد به سمت پایین. The voice goes down. اما یه وقت tag questions داریم که tag questions can also be used to check something you think is true. For example, she's a painter, isn't she? In this case, the tag question is said with rising intonation, as in a normal yes or no question. یه وقت میخواید یه چیزی رو بپرسید و مثل سوال معمولیه، میخواید مطمئن بشید که اون چیزی که فکر میکنید درست هست یا نه. این سوال نمونهش she's a painter، اون یه نقاشه، اینطور نیست؟ میخواید مطمئن بشید و مثل یک سوال معمولی میپرسید. صداتون رو اینجا rising intonation میکنید. اینجا نظر موافق فرد رو نمیخواید، میخواید ببینید واقعا پاسخ شما چی هست، آیا اون فرد نقاش هست یا خیر. خب برمیگردیم به درس اصلی. For pronunciation, intonation and sentence rhythm. 114. Listen to the dialogues. دو تا دیالوگ داریم در اینجا. Notice the stressed auxiliary verbs. قسمت بالا کار کردیم. دوباره در این قسمت یه مروری خواهیم داشت. I dreamed that I saw a ghost last night. خواب دیدم که دیشب یه روح رو دیدم. You did? You did باورش نمیشه. تعجب میکنه. You did؟ تو دیدی؟ So did I. منم دیدم. How spooky. چقدر ترسناک بود. So did I. So و I رو ببینید در برابر did دو طرف صدا اومده بالا و اگر neither هم بود همینطور. Neither did I. Neither do I. در این ساختار so did I اگر باشه، neither did I اگر باشه، حالا فعلش کمکی میتونه تغییر کنه. اینجا did باید با صدای پایینتر و یا do با صدای پایینتر بیاد. میخوایم تعجب رو نشون بدیم. You did صدا رو میبریم بالا. در مکالمه بعد I don't believe in fortune telling.
I don't believe میخواد با تأکید بگه I don't believe in fortune telling. زمانی گفتیم با صدای کمتر گفته میشه، حرف اضافه ها با صدای کمتر گفته میشه و I don't believe من اعتقادی به fortune telling ندارم. You don't? You don't نداری؟ صدا میره بالا. I do. I do من متفاوتم. I do بازم اینجا صدا میره بالا. خب repeat the dialogues with the partner copying the rhythm and intonation. حتما تمرین کنید که وقتی میخواید افعال کمکی رو استفاده بکنید چه کار باید بکنید. زمانی که میخواید تاکید رو نشون بدید، زمانی که میخواید بگید شما متفاوت هستید، زمانی که میخواید اطلاعات رو چک بکنید و یا تعجبتون رو نشون بدید و یا بگید که شما هم مثل ایشون هستید. Neither do I, so do I به این شکل. و قسمت C complete sentences 1 to 8 so that they are true for you. جمله های 1 تا 8 رو برای خودتون باید پر بکنید که در ارتباط با شما جمله های صحیحی باشه. اما با همین کار رو انجام خواهیم داد. I'm not very good at یه اکتیویتی بگید. I'm not very good at گفتیم good at to be good at to be bad at. خیلی مهارت ندارم در یه اکتیویتی. مثلا at sports at music من یا at cooking به این شکل. من تو این کارها مهارتی ندارم یا خیلی خوب نیستم. I'm going to یه verb phrase بگید. فعل عبارتی یا عبارت فعلی بگید. I'm going to tonight میخواید بگید. To eat out for example. امشب میخوام شام بیرون بخورم. Number 3 I love a kind of music. بگید یه میوزیک رو. I love pop for example. I love rock for example. I don't like a kind of food. I don't like چه چیزی رو میگید. I like for example pizza. I don't like pizza. I've never read a famous book for example 1984. و I'd love to live in یه town یا country رو بگید. I'd love to live in Rome for example. I was very یه adjective personality رو بیاید بگید. I was very shy for example as a child or I was very playful خیلی بازیگوش بودم. I didn't verb phrase بگید last night. I didn't go out last night. I didn't go out last night. میریم قسمت D. Work in pairs A and B. Read your sentences to B. B respond with a reply question and then they say whether you are the same or different. Then switch roles. همین کاری که در قسمت grammar انجام دادیم یعنی part 3 این کار رو با دوستتون بیایید انجام بدید. بگید so do I, neither do I وقتی منفی میشه, neither am I و حالتهای دیگه که میشه خیلی این رو رولش کرد و نقش بازی کنید. و part E 115 listen to another dialogue is do stressed in the highlighted phrases. 1.15 You don't like horror movies, do you? I do like them. It's just that sometimes they're too scary. خب you don't like horror movies. می‌بینید که به سرعت رد شدیم از اینجا. استرسی هم نیاوردیم. You don't like horror movies. از فیلم‌های ترسناک خوشت نمیاد. Do you رو بردیم بالا. استرس روی you رفته. خوشت میاد؟ و می‌خوایم مطمئن بشیم بپرسیم چون نمیدونیم که اصلا اون از فیلم‌های هارر خوشش میاد یا نه و میگه I do like them. تاکید میکنه بله که ازشون خوشم میاد. البته که اونها رو دوست دارم. It's just that sometimes they're too scary. فقط اینا بعضی وقتا scary میشه. پاسخ رو هم میذاریم اینجا. You don't like horror movies, do you? و I do like them. بله که خوشم میاد. I do داریم تاکید میکنیم. خب قسمت F هم که repeat the dialogue with a partner, copying the rhythm and intonation. این قسمت رو حتما با تاکید و نکته که عرض کردم خدمتتون تکرار بفرمایید. در قسمت کمیونیکیشن موردی داریم بر tag question ها مثل you're psychic, aren't you? Page 105, page 109 make guesses about your partner. میریم به اون قسمت مراجعه میکنیم. خب 1B page 105 هستیم. چند نمونه رو با هم حل میکنیم. You're psychic, aren't you? شما غیبگو هستید نیستید؟ Aren't you? Student A. Imagine you're a psychic. Use your psychic powers to complete the sentences below about B. تصور کن که شما یک psychic هستید یعنی یک غیبگو هستید. Use your psychic powers. اینجا psychic به عنوان adjective هست. Use your psychic powers. قدرت‌های غیبگوییتون رو استفاده بکنید تا جمله‌های زیر رو در مورد فرد B کامل بکنید. مثال بزنیم. Number 1. Your favorite color is
red. به عنوان مثال شما میدونید رنگ مورد علاقه فرد چیه و میگید your favorite color is red. Isn't it? Isn't it? به این شکل میخواید مطمئن بشید. و you were born in اسم شهر رو میگید. For example, you were born in the US. Weren't you? بدون نیامدید. در اینطور نیست. Number 3, you really like یه اسپورت و یا هابی رو میگیرید. For example, you really like soccer. Don't you? به این شکل. 4, an activity رو میخواید بگید last weekend. You went to a club last weekend. Didn't you? به این شکل. You haven't been to Tehran. Have you? به این شکل. و میریم قسمت بعد صفحه 109 رو هم کار بکنیم. بازم همین شکل شما میخواید سایکیک پاورتون استفاده بکنید و میگید You were born in January. month رو میخواید بگید. You were born in January. Weren't you? میخواید بگید من میدونم. Weren't you? You don't like a kind of music, for example. You don't like jazz, do you? You're going to a party, for example. The activity میخوایم بگیم party. Aren't you? You are going to میشه aren't you. اگر منفی بود you aren't going to میگفتید are you. و you've seen, haven't you? Your favorite season is, isn't it? به این شکل. You didn't like, did you? خب این قسمت رو با هم کار کردیم. برمیگردیم میریم به درس اصلیمون. در قسمت انتهایی هم که یک سانگ هست unbelievable سانگ در دسترستون هست میتونید به این قسمت گوش کنید. حتما تمرین‌های ورک بوکتون رو هم انجام بدید. در صورت امکان از آی چکرها استفاده بکنید. در افزارهایی که با CD هاتون اومده گرامرتون چک بکنید و کارهای فوق‌العاده زیادی هست در این محصول به همراه این CD ها اومده در داخل CD ها هست. اونها رو نصب بکنید و که کمکتون باشه. اونها همه ساپلمنتری هستن برای کمک به شما هستن. خب موفق و مؤید باشید. خسته نباشید. به نام خدا. Unit 1 B Part 2 Page 10 Listening and Speaking. On a piece of paper, write the sentence I look forward to hearing from you. Then sign your name underneath and give the piece of paper to your partner. خب بدید باید چه کاری انجام بدید. بحث امضا هست. میخوایم امضا شناسی، خط شناسی رو کار بکنیم و از روی امضا بگیم که فرد چه شخصیتی داره و کاری که الان باید انجام بدید این هست. اگر تنها هستید و یا با دوستتون هستید در یک برگه‌ای بنویسید I look forward to hearing from you که این رو میدونید. منتظر پاسخ شما هستم و یا بی‌صبرانه منتظر پاسخ شما هستم و امضاتون رو هم زیرش بزنید. underneath یعنی زیر نوشته‌تون رو. give the piece of paper to your partner. این کار رو انجام بدید. و در قسمت B look at the signatures of some famous people. Can you identify any of them? Do you know anything about these people's personalities? به امضای افراد مشهوری که در اینجا اومده به نگاهی بندازید در کتابتون و ببینید که اونها رو میتونید شناسایی کنید، بشناسید. Can you identify تلفظ identify any of them هیچ کدوم از اونها رو و آیا که شخصیت هیچ کدوم از این افراد رو میشناسید؟ برای پاسخ به این سوال که تعداد زیادی از امضاها اینجا هست ما پاسخ رو قرار میدیم. شما میتونید فایل ویدیویی رو پاز بکنید، اینها رو یادداشت کنید. البته اگر علاقه‌مند هستید به این موضوع و براتون اهمیت داره میتونید چک بفرمایید و اطلاعات بیشتری در مورد صاحبین این امضاها کسب بکنید. امضا به ترتیب از بالا لو تولستوی هست که was a Russian writer، بعد براک اوباما هست، همینطور پرس هیلتون و ادامه یوساین بولت که دونده بوده و چارلز شولتز و چارلز دیکنز که میشناسید و الیجا وود و تام هنکس که میشناسید امریکن اکتر بوده، پول مککارتنی بوده که میوزیشن بود و شان کانری که سکاتیش اکتر اند پرودوسر بوده که میدونید نقشای جیمز باند رو بازی میکرده. خب بعد از این قسمت میریم به ادامه درسمون. Read an extract from a book about graphology. Do you believe that our signature might say something about our personality? خب این قسمت هایی که گرفته شده از یک کتابی هست، کتابی در ارتباط با گرافولوژی. گراف نوشتن هست و مربوط به امضا هم میشه. اوروگراف هم امضا هست.
graphology امضا شناسی هست. graphology خط شناسی یا امضا شناسی هست. study of handwriting in order to understand people's character. مطالعه میکنن روی امضا و شخصیت افراد رو روانشناسا در میارن ببینن که این شخصیت این فرد چی میتونه باشه. خب متن رو با هم میریم میخونیم. What your signature says about you. امضای شما چی میگه در موردتون؟ Your signature is the part of your handwriting that says the most about your personality. signature شما، امضای شما، این اسم هست کلمه signature. اما وقتی خواستید بگید اینجا رو امضا کنید بگید sign here. اون sign S-I-G-N وربش هست. بخشی از handwriting شما هست، یعنی دست نوشته شما هست که در مورد پرسونالیتیتون یا شخصیت شما خیلی چیزا میگه. It is common for your signature to change during your life because it reflects how you develop and evolve as a person. خب این یک چیز معمولی هست که امضای شما در طول زندگی تغییر بکنه during your life. به خاطر اینکه because به خاطر reason رو بگه it reflects یعنی نمایان میکنه، نشان میده. reflects یعنی در اینجا نمایان میکنه، نشان میده. reflect انعکاس هم هست، بازتابی از چیزی هست. how you develop که شما چطور بهبود پیدا میکنی و یا توسعه پیدا میکنی، بهتر میشی. و evolve as a person. evolve به معنای تکامل هست. evolve تلفظ ها رو ببینید، تلفظ بریتیش، تلفظ امریکن و verb هست intransitive و transitive، هر دو حالتش ممکنه باشه. و number 1 میگه if an animal or plant evolves it changes gradually over a long period of time. اگر یک حیوان یا گیاهی evolve کنه یعنی تکامل پیدا بکنه به تدریج در طول دوره زمانی طولانی تغییر میکنه، یعنی به شکل دیگه میشه. evolution هم ناونش هست. evolve from یه مثال آورده fish evolved from prehistoric sea creatures. ماهی ها از جانوران prehistoric یعنی پیش از تاریخ دریایی تکامل پیدا کردن. To develop and change gradually over a long period of time هم به عنوان وربش دوباره اینجا آورده. و یه مسئله دیگه در مورد evolve این که theory evolve یعنی نظریه تکامل داروین هم از همین کلمه هست. evolution تکامل. یک کلمه نزدیک به evolution هست اسم revolution R-E-V-O-L-U-T-I-O-N اون به معنای انقلاب هست. پس evolution تکامل و revolution به معنای انقلاب هست. خب پس به عنوان یک شخص شما تکامل پیدا میکنید. You may have more than one signature. For example, a more formal signature, name and last name, when you sign a credit card or your passport, and an informal signature, just your first name, when you sign a birthday card. ممکنه که شما بیش از یک امضا داشته باشید. به عنوان مثال یک امضای رسمی تر داشته باشید که اسم و فامیلیتون روش هست و که اون امضا رو برای کردیت کارتون یا پاسپورتتون امضا میکنید و استفاده میکنید. یه امضا هم که اینفورمال غیر رسمیه که فقط مثلا اسم کوچیکتون توش هست و اون رو برای کارت های تولد امضا میکنید. Our signature is very much part of the way in which we present ourselves to the world. امضای ما خیلی میتونه در نشون دادن ما به دنیا اهمیت داشته باشه و یا ما رو نشون بده. We present ourselves یعنی خودمون رو معرفی میکنیم و so it can give some important clues about the kind of person we are and how we feel about ourselves. بنابراین امضا میتونه سرنخهای مهمی رو در مورد نوع شخصی که هستیم و اینکه چطور در مورد خودمون فکر میکنیم رو ارائه بده. clues جمع هست به معنای راهنما، اطلاعات یا سرنخ هست. در قسمت D 117, 118, 119 and 120 listen to an expert in graphology talking about how to interpret somebody's personality from their signature. Complete the notes
on the right. خب 4 فایل صوتی هست پشت هم، باید اینا رو گوش بکنیم. یه فایلی هست که اکسپرت هست در گرافولوژی، یعنی کارشناس در امضا شناسی یا خط شناسی هست که در مورد تعبیر و تفسیر شخصیت یک فرد از امضایشون میاد صحبت میکنه. نوتس هایی هم که در قسمت روبرو جلوش وجود داره خالی هست رو باید پر بکنیم. اما قبل از اینکه نوت رو بتونیم پر کنیم یک اطلاعاتی در مورد taking notes یعنی یادداشت برداری و نوشتن رو با هم کار بکنیم. We often need to take notes when we are listening, for example, to somebody giving a lecture. If you need to take notes when you are listening to someone speaking in English, try to write down keywords or phrases because you won't have time to write complete sentences. Afterward, you could expand your notes into full sentences. خب وقتی که داریم به حرف کسی گوش میکنیم، به فایل صوتی دارید گوش میکنید و اون فرد حالا به عنوان مثال داره یه لکچر میده، سخنرانی میکنه و قرار هست که شما یادداشت برداری بکنید، اون هم به انگلیسی هست، براتون خیلی سخت خواهد شد که همه حرفاشون رو بنویسید. حتی در فارسی هم این کار خیلی سخت هست. سعی بکنید که کلمات مهم، کلمات یا عبارت‌های کلیدی که میشنوید رو اونا رو یادداشت برداری بکنید، چون به اندازه کافی وقت برای نوشتن کل جمله نخواهید داشت. بعداً میتونید این کلمات کلیدی رو بس بدید، یعنی فعل‌ها یا حرف‌های اضافه ها رو خودتون بیاید کنارش قرار بدید. پس اطلاعات مهم رو وقتی که میشنوید، یعنی اسامی، اسمای مکان، اسمای افراد، شروع چیزی، پایان چیزی، تاریخ و از این قبیل رو یادداشت کنید و سعی کنید دیتیل رو هرگز یادداشت نکنید، یعنی حروف اضافه و غیره رو نرید یادداشت نکنید. خب باید بریم با هم به فایل های صوتی گوش کنیم. سایت مجموعه زبان ایرانیان. 1.17 What's in your signature? Our signature is very much part of the way in which we present ourselves to the world, so it can definitely give us some clues about the kind of person we are and how we feel about ourselves. As you know, a person's signature usually consists of a first name and a last name, or an initial and a last name. As you know به معنای همونطور که میدونید. اگر بخواید خیلی نیتیو صحبت بکنید، از ز به ی میچسبه و میشه as you know. As you know, a person's signature امضای یک فرد usually consists of a first name and a last name or an initial and a last name. خب امضای یک فرد شامل چه چیزهایی میشه؟ اسم کوچیکش یعنی نامش، نام خانوادگیش و an initial هم که یک حرف هست، مثل جان اف کندی F اونجا initial هست و یا last name هم که فامیلی اون فرد هست. consist رو با هم ببینیم. consist صدای consist استرس روی سست. consist این هم کشیده نیست. خب با معنای consist of سرکار داریم. consist of something phrasal verb هست. to be formed from two or more things or people. اگر چیزی از دو یا چند چیز یا انسان تشکیل بشه، اون ساختار رو ما consist of استفاده میکنیم. consist of something. مثال The buffet consisted of several different Indian dishes. بوفه جایی که غذاها رو میذارن روی میز و مهمانان میرن غذا رو میگیرن و میرن حالا یک کناری میشینن غذاشون رو میخونن. consisted of شامل یا محتوی several different Indian dishes بوده، چندین نوع غذای هندی متفاوت بوده. so consist of و انواع مختلف consist رو با کالوکیشن های مختلف هم اینجا آورده. نکته هم که در قسمت پایین هست نکته خیلی خوبیه در مورد consist، همینجا با هم کار میکنیم. اینجا گفتیم the buffet consisted of several different Indian dishes. consisted of ساختار به همین شکل یادتون باشه دیگه. این شکل is consisted of نمیگیم، شکل پسیو رو به کار نبرید. نگید the buffet is consisted of و یا was consisted of، بخواید بگید شامل این میشد، محتوی این چیزها بوده. و یا اینکه بگید consist تنها بدون حرف اضافه of بخواید بگید، حالا بعدش things or people. say that it consists of things or people. پس این نکته در مورد consist فراموش نشه، حالت is و یا was و to be براش نیارید و اینکه بدون of هم اون رو نگید.
Your first name represents your private self. Your first name represent یعنی نمایش میده، نمایانگر چیزی هست، معرفی میکنه. خب مثل representative، نماینده. پس اسم کوچیک شما private self شما رو نشون میده. private self یعنی خود خصوصی شما، من خصوصی شما. How you are with your family. اینکه رابطتون با خانواده چطور هست، علاوه خانوادگی در درون خانواده. And your last name represents your public self. و نام خانوادگیتون represents your public self. اون دیگه به خود و یا من عمومی شما داره اشاره میکنه یا معرفی میکنه اون The رو. way you are at work or school and in your social life. اون شکلی که شما در سر کار و مدرسه هستید و زندگی اجتماعیتون رو نشون میده. پس دو حالتی که گفتیم، first nameتون private self رو نشون میده، last name شما public self رو نشون میده. If you use only initials either for your first name or your last name in your signature, اگر از initialsتون یعنی حروف اول، حرف اول اسمتون، حالا یا first nameتون یا last nameتون در امضاتون استفاده بکنید، this means that you are more secretive and protective about either your private or public self. خب این به این معنا هست که شما more secretive and protective هستید. secretive یعنی پنهانکار و مخفی کار هستید. protective هم یعنی محافظه کار هستید، مراقب هستید. حالا یا در مورد private lifeتون و یا public selfتون. اگر از برای اسم کوچیکتون حرف اول اسمتون رو فقط بنویسید و یا برای خانوادگیتون و برای نام خانوادگیتون حرف اول نام خانوادگیتون رو بنویسید به ترتیب، یا برای پرایوتتون یا برای پابلیکتون یا برای پرایوت سلفتون یا برای پابلیک سلفتون نگران هستید و یا مراقب هستید. Now, look at the space between your name and last name. خب حالا به فاصله بین space بین اسمتون و last nameتون نگاه کنید. Are the two names very close together, or is there a reasonable space between them? خب آیا این دوتا اسم very close هستن؟ close اینجا تلفظ میشه یادتون باشه صفت هست، به هم دیگه خیلی نزدیک هستن، و یا there is a or is there a reasonable space between them، و یا فاصله reasonably وجود داره، یعنی فاصله مناسبی بینشون وجود داره. خب reasonable رو میبینید، reasonable adjective هست، fair and sensible، و اپوزیتش هم unreasonable هست. به عنوان مثال a reasonable request، درخواست منطقی، یک درخواست درست، یک درخواست مناسب. و به فرد میتونید بگید شما be reasonable, you can't expect her to do all the work on her own. آدم منطقی باش، نمیتونی انتظار داشته باشی که همه کارا رو خودش انجام بده. So be reasonable. ادامه درس. The more space there is between your name and your last name, the more you wish to keep these two parts of your personality separate. خب یکی دو تا نکته وجود داره. یه نکته گرامری که در این درس باش آشنا میشیم، شاید از قبل کار کردید. The more space there is between your name and your last name. هرچی فاصله بیشتر بین اسمتون و نام خانوادگیتون باشه. The more space there is between your name and your last name. میریم عبارت بعدی. The more you wish to keep these two parts of your personality separate. شما قصد دارید که بیشتر بین این دو نوع شخصیت خودتون فاصله ایجاد بکنید، یعنی شخصیت پابلیکتون و شخصیت پرایوتتون. و separate رو هم اینجا که گفتیم صفت هست، در درس قبلی کار کردیم separate که وربش هست. خب قسمت نوت رو هم که قرار بود نوت برداری بکنید و پر بکنید، این کار رو حتما انجام دادید و برای پاسخش هم جوابش رو اینجا میذاریم و چک بکنیم. Your first name your private self هست که صحبتشو کردیم. Your last name your public self هست، خود عمومی شما هست. Your first nameتون خود شخصی شما هست. You use only initials either for your first name or your last name. شما برای امضاتون یا از حرف اول اسمتون استفاده میکنید یا از حرف اول نام خانوادگیتون استفاده میکنید. You are more secretive and protective. در امضای شما این شخصیت دیده میشه، هم secretive هم protective هستید about the part of your personality. That is به این معنا private و یا publicتون هر دوتا رو دارید مخفی میکنید و مراقب هستید.
محافظه کار ممکنه باشید. There is a space between your name and last name. اگر فاصله بین اسم کوچیکتون و خانوادگیتون باشه چه حالتی وجود داره؟ The bigger the space, the more you want to keep the two parts of your personality separate. هرچی فاصله بیشتر باشه شما بیشتر میخواین بین این دو شخصیتتون یعنی your private self و your public self فاصله ایجاد بکنید. و اما 118 the size of your signature اندازه امضاتون 1.18 The size of your signature. Now let's look at the size of your signature. If your first name is bigger and more prominent in your signature, اگر اسمتون یعنی نامتون بزرگتر و more prominent in your signature هست. prominent رو با هم کار کنیم. prominent adjective هست. prominent به معنای important. A prominent Russian scientist یک دانشمند روسی برجسته یعنی مهم. play a prominent part or role in something. اگر کسی یا چیزی نقش مهمی رو در جای ایفا بکنه یا داشته باشه از همین اصطلاح استفاده میکنیم. به عنوان مثال Mandela played a prominent role in the early years of ANC. ماندلا نقش عمده یا برجسته یا مهمی رو در سالهای اولیه یا ابتدایی ANC که African National Congress هست یعنی کنگره ملی آفریقا هست رو ایفا کرد. پس prominent به معنای مهم برجسته. A prominent person یک شخص برجسته. پس اگر اسم کوچیکتون بزرگتر هست و برجسته تره در امضایتون this usually means that معمولا به این معنا هست که this usually means that your private self is more important to you than your public self. پس private selfتون یعنی من شخصیتون از من عمومیتون مهمتر هست. If your last name is bigger and more prominent, this probably means that your public self is more important to you. این هم عکسش اگر نام خانوادگیتون بزرگتر یا more prominent رو تکرار میکنیم که prominent برامون جا بیفته. prominent برجسته تر، بزرگتر هست، مهمتر هست. احتمالاً به این معنی هست که public selfتون یعنی خود عمومی شما مهمتر هست براتون. یعنی شغلتون و یا اونچه که در بیرون در جامعه نشون میدید. If your whole signature is very big compared with the rest of your writing, compared with the rest of your writing در mقایسه با بقیه نوشته شما اگر کل امضاتون خیلی بزرگ باشه this usually means that you are a self-confident person. معمولاً به این معنا هست که شما یک فرد self-confident هستید. یعنی یک فردی با اتکای به نفس خوب هستید. با خودتون متکی هستید. Some people actually sign in capital letters, which suggests that they may be big-headed or even arrogant, rather than just self-confident. بعضی از مردم هم در واقع با حروف بزرگ میان امضا میکنن که which suggest دو حالت تلفظ داره. suggest و یا suggest. دوباره تکرار میکنم این رو. suggest و یا suggest که نشون میده، حاکی از این هست، فقط پیشنهاد نیست. which suggests that they may be که این افرادی که با capital letter امضا میکنن big-headed or even arrogant. big-headed به معنای proud هست، haughty، arrogant، مغرور و پر مدعا. بریم چک کنیم. big-headed یه صفت هست دو قسمتیه با یه هایفنی بینشون دو قسمت شده، جدا شده. big headed استرسش هم رو قسمت head هست، هم big استرس داره هم head، اما big headed قسمت head استرس بیشتری گرفته. خب صفت informal هم هست، این غیر رسمیه. someone who is big headed thinks they are very important, clever, etc. used to show disapproval. و خب پس big headed آدم مغروریه، فکر میکنه که خیلی مهمه، زرنگ و غیره. البته ما این رو برای زمانی استفاده میکنیم که disapproval نشون بدیم، یعنی ما این رو استفاده میکنیم تا اون فرد رو معرفی بکنیم. اون خودش رو big headed هیچ وقت نمیبینه، برای همین اینجا میگه used to show disapproval. یه صفت منفیه برای کسی استفاده میکنیم. اپوزیتش هم modest هست یعنی فروتن. خب big head هم به عنوان noun هست. thesaurus اینجا آورده
proud میتونیم بهش بگیم pleased with yourself، میتونیم بگیم arrogant، میتونیم بگیم که arrogant disapproving هست. proud مغرور هست، از خودش راضی pleased with himself هست و arrogant هم که disapproving هست معمولا استفاده نمی‌کنیم، متکبر و پرمدعا هست. ادامه درس رو بریم. rather than just self-confident، این افراد big headed هستن یا حتی arrogant هستن، پرمدعا و مغرور هستن تا اینکه بخوان self confident باشن، یعنی متکی به نفس خودشون باشن، اتکا به نفس خودشون داشته باشن. On the other hand, people who sign their name with a very small signature tend to be insecure and have low self-esteem. On the other hand، از سوی دیگر، در رایتینگ کتاب قبلی این رو گفتیم، به عنوان مثال مزیت‌ها رو گفتیم، ادوانتیج‌ها رو گفتیم و حالا می‌خوایم دیس ادوانتیج رو بگیم. می‌خوایم از یک جهت دیگه به این موضوع نگاه کنیم. میگیم از سوی دیگر on the other hand people who sign their name with a very small signature، اونایی که با اسمشون رو خیلی کوچیک می‌نویسن، امضای کوچیک می‌کنن، tend to be insecure. tend to be تمایل به این دارن یا معمولاً این شکلی‌ان، insecure هستن. insecure هم یه صفته. insecure adjective، not feeling at all confident about yourself, your abilities or your relationships with people. insecure یعنی نگران، عاری از اعتماد به نفس، یعنی self confident نداره، lacking self confidence. For example, you are insecure about your appearance, you're insecure about your English, for example, or your language. مثال she's very insecure about her appearance. اون خیلی در ارتباط با ظاهر خودش نگرانه. So they tend to be insecure and have low self-esteem. self-esteem استرس روی تیم. این یه noun هست. The feeling of being satisfied with your own abilities and that you deserve to be liked or respected. اگر این احساس رو داشته باشید که از توانمندی‌های خودتون راضی باشید و اینکه احساس کنید لیاقت این رو دارید که دوست داشته بشید و یا به شما احترام گذاشته بشه، شما سلف استیم دارید. سلف استیم رو معادل فارسیش رو میگیم عزت نفس. عزت نفس در برابر با اعتماد به نفس کمی متفاوت هست. برای عزیزانی که سلف استیم و سلف کانفیدنس رو در روانشناسی کار کردن حتما خودشون میدونن. برای اون دسته از عزیزانی میگیم که نمیدونن سلف استیم تفاوتش با سلف کانفیدنس چی هست. سلف استیم عزت نفسه، یعنی که شما اون یه سنسی داشته باشید که ارزش خودتون رو درک بکنید. sense of your own worth or value، ارزش و مقدار خودتون رو درک بکنید. اما سلف کانفیدنس اعتماد به نفسه، یعنی میدونید که میتونید کاری رو انجام بدید. خب تفاوت ها رو هم اینجا self confidence رو هم اینجا آورده. a strong belief that you can do things well and that other people will like you, which means you behave confidently in most situations. با اعتماد به نفس کارهاتون رو انجام میدید و از عهده خیلی کارها برمیایید. اونجا شما self confidentید. وقتی که خیلی خوب self confident باشید دیگه بعداً به نتیجه به سطح self esteem یعنی به عزت نفستون هم میرسید. برمیگردیم به درس. پس اونایی که امضاشون رو کوچیک می‌نویسند یا با حالت ریزی امضا میکنن یا میتونن اینسیکیور باشن، یعنی عاری از اعتماد به نفس هستن، و یا اینکه لو سلف استیم دارن، سطح عزت نفسشون پایین هست. پاسخ نوت این قسمت هم که your first name is bigger than your last name, your private self is more important. your private self، گفتیم first nameتون برابر با private self، یعنی من خصوصیتون، شخصیتون. your last name is bigger than your first name. your public self is more important or prominent. حتما ببرید سطح کلماتتون ببرید بالاتر. your whole signature is big. کل امضاتون بزرگ هست. you're probably quite self-confident. احتمالاً خیلی دیگه self-confident هستید. و you sign in capital letters. با حروف بزرگ اگر امضا بکنید you may be big-headed or even arrogant. ممکنه، این رو تاکید بکنم، ممکنه، اینها معمولا از آمارهای روانشناسی هست. you may be big-headed، ممکنه که آدم متکبر یا مغروری بشی، or even arrogant.
Your signature is small. امضاتون اگر کوچیک باشه در انتها گفتیم you may be insecure and you have low self-esteem. ممکنه آدم نگران و دلواپسی باشید و به خودتون اعتماد نداشته باشید و عزت نفس پایینی هم داشته باشید. بریم ادامه درس. The legibility of your signature. خب خوانا بودن امضای شما. Legible تلفظ legible adjective هست. Written or printed clearly enough for you to read. Opposite illegible. اگر چیزی درست نوشته شده باشه یا چاپ شده باشه، انقدر درست و شفاف و مرتب نوشته شده باشه که شما بتونید اون رو بخونید، legible یعنی خوانا هست. اگر illegible باشه که اپوزیتش هست یعنی خوانا نیست، قابل خوندن نیست. Her handwriting was so tiny it was barely legible. نوشتش انقدر ریز بود که به سختی میشد خوند. Legibly adverb قیدش هست. Legibility هم noun هست، همینی که در این قسمت داشتیم، خوانایی، قابل خوندن بودن. پس legibility به معنای readability هم هست. Clarity of handwriting این هم میتونیم بگیم clarity، خوانایی یا خوانا بودن. بریم ادامه درس. 1.19 The legibility of your signature. Another important factor is how legible your signature is. Another important factor، فاکتور مهم دیگه این هست is how legible your signature is، که امضای شما چقدر خوانا هست. In other words, how easy it is to read. In other words یعنی به عبارت دیگه how easy it is to read، چقدر خوندنش راحته. A legible signature tends to mean that you're a person with clear ideas and objectives. A legible signature tends to mean به معنای تمایل به این داره، معمولاً به این معنا هست که شما شخصی هستید که ایده هاتون شفافه و ابجکتیوتون یعنی اهدافتون هم مشخصه. On the other hand, if your signature is difficult to read, this may imply that you're somebody who doesn't think very clearly. On the other hand گفتیم در فایل قبلی از سوی دیگه یعنی طرف مقابلش، اگر سیگنچر شما difficult to read باشه یعنی legible نباشه، readable نباشه، this may imply، معنی imply تلفظش رو ببینیم imply verb هست، گذشتهش implied و حالت present participleش که implying به این شکل ing میگیره. بریم قسمت دوم. If a fact, event, etc. implies something, it shows that it is likely to be true. imply به این معنا هست اشاره داشتن به چیزی، منظور داشتن به چیزی. سینونیمش هم suggest هست یا suggest که در قسمت قبل کار کردیم. imply و یا imply that با that هم میاد. اگر امضای شما خوندنش سخت باشه معمولاً اشاره به این داره یا منظورش اینه یا این منظور میرسونه که شما شخصی هستید که and that you may be disorganized or indecisive. شما کسی هستید که فکر شفافی ندارید و ممکنه که disorganized و indecisive باشید. disorganized رو یه نگاهی داشته باشید، با زی نوشته، این امریکن هست. در بریتیش فعل‌هایی که به این شکل هست رو با اس می نویسن، اما در امریکن با زی می نویسن. disorganized, not arranged or planned in a clear order or lacking any kind of plan or system. اپوزیتش well organized هست. disorganized یعنی نامنظم، نظم نداشته باشه. well organized هم که وقتی چیزی منظم باشه و از سازمان درستی، از نظم درستی برخوردار باشه. به عنوان مثال the conference was completely disorganized. اون کنفرانس کاملا نامنظم بود یا اون همایش کاملا نامنظم بود. پس this disorganized. unorganized هم داریم. unorganized یعنی کسی که یا چیزی که سازماندهی نشده، متعلق به هیچ گروه یا پشتیبانی هم نباشه. و صفت indecisive، decision رو حتما یادتون میاد. indecisive منفیش کرده unable to make clear decisions or choices، وقتی که نتونید تصمیم درستی بگیرید یا انتخاب درستی داشته باشید indecisive هستید. اپوزیتش هم decisive هست و مثال آورده a weak and indecisive leader، رهبر ضعیف و متزلزل، کسی که مردد، بی اراده هست، نمیتونه تصمیم درستی بگیره.
it can also mean that you're secretive. این معنا رو هم میتونید داشته باشه که شما سیکرتیو هستی. سیکرتیو در بالا گفتیم پنهانکار ممکنه باشید. Generally speaking, the more illegible your signature is, the less assertive you probably are as a person. خب همین ساختار گرامری این درس رو دوباره داره تکرار میکنه. Generally speaking، به طور کلی صحبت بکنیم، the more illegible، هرچی امضای شما illegible باشه، غیر خوانا باشه، ناخوانا باشه، the less assertive you probably are. assertive یعنی جسور، بی‌محابا. هرچی که امضای شما ناخواناتر باشه، شما کمتر جسور و بی‌محابا هستید به عنوان یک شخص. assertive behaving، تلفظ assertive adjective هست، behaving in a confident way so that people notice you. وقتی به اینقدر مطمئن رفتار میکنید که دیگران متوجه حرکت شما میشن، شما آدم جسور و بی‌محابایی هستید، در همه کار اول هستید، خجالت نمیکشید، شای نیستید، introvert نیستید. و وربش هم که assertively و نونش assertiveness هست. thesaurus میگه confident و self confident و self assured رو هم میاره. کسی که اتکای به نفس داشته باشه میتونه assertive و جسور و بی‌محابا هم باشه. پاسخ این قسمت هم your signature is legible. خب امضای شما قابل خوندن خوانا هست. you have clear ideas and objectives. این به این معنا هست. فکرتون مشخصه، اهدافتون هم مشخصه. your signature is illegible. قابل خوندن نباشه. you don't think clearly. you may be disorganized and indecisive. اولا که درست فکر نمی کنید، فکرتون شفاف نیست، disorganized نامنظم هستید، indecisive هستید، متزلزل و بی‌اراده ممکنه باشید. you may also be quite secretive. ممکنه هم از یک طرفی secretive باشید، پنهانکار باشید. و جمله بعدی the more illegible your signature is. هرچی که امضای شما ناخواناتر باشه your signature is، خب the less assertive you are. شما کمتر بی‌محابا هستید یا کمتر جسور هستید. خب میریم قسمت بعد. The angle به معنای زاویه هست. angle رو با angel اشتباه نگیرید. angle A-N-G-L-E برای دوستانی که به فایل صوتی گوش میکنن. angle an angle of for example 45 degrees، یه درجه، یک زاویه 45 درجه. angle بین دو تا لاین رو ما میگیم angle. the angle between two lines for example. زاویه قائمه ما میگفتیم در گذشته. زاویه قائمه یا زاویه راست فکر میکنم الان میگن که right angle هست، 90 درجه. پس angle A-N-G-L-E و فرشته که angel هست A-N-G-E-L هست. تکرار میکنم A-N-G-E-L هست. پس تفاوت فرشته و زاویه رو هم کار کردیم. خب angle of your signature زاویه امضای شما هست. ادامه بدیم درس رو. The angle of your signature. Finally, I want to say something about the angle of your signature. خب در نهایت سرانجام بعد از فاینالی یک کامان گذاشته میخوام در مورد انگل سیگنچرتون صحبت بکنم، زاویه امضای شما. That's to say whether your signature is horizontal or goes up or goes down on the page. به این معنی که آیا امضای شما، سیگنچر شما horizontal از horizon میاد. horizon یعنی افق، خط افق رو که میدونید where the sky and sea or the land meet، اونجای خط آخر هست horizon. و horizontal صفتش هست افقیه و یا اینکه goes up or goes down میره بالا و میاد پایین on the page در روی صفحه. خب horizontal و vertical هم که oppositeش هست. A rising signature, one that goes up, means that you are the kind of person who, when you're faced with problems, will work hard to overcome them. A rising signature یعنی امضایی که به سمت بالا میره. One that goes up به این معنا هست که شما فردی هستید who، ضمیر موصولی حتما یادتون میاد، when you're faced with problems در بین دو کاما قرار گرفته. پس non-defining relative clause هم هست. وقتی که مواجه با مشکلات میشید you're faced with problems will work hard to overcome them. به سختی کار میکنید، تلاش میکنید تا overcome them. overcome قسمت دوم و سومش به این شکل overcame و overcome.
معنای اولش to successfully control a feeling or problem that prevents you from achieving something. اگر چیزی جلوی رسیدن شما به اون هدف رو میگیره، prevent میکنه from achieving یعنی رسیدن به چیزی بعد از تلاش زیاد. شما بتونید به صورت موفقیت آمیزی اون احساس رو یا اون مشکل رو بیایید کنترل بکنید. شما تونستید چیکار بکنید؟ شما تونستید overcome بکنید، غلبه بکنید. You're a determined person. You're a determined person. Determined adjective برای شخصیت استفاده میکنید. You're a determined person having a strong desire to do something so that you will not let anyone stop you. وقتی که میل زیادی داشته باشید، وقتی میل شدیدی برای انجام کاری داشته باشید و نذارید که هیچ کس و هیچ چیزی جلوی انجام اون کار شما رو بگیره، شما determined هستید، یعنی مصمم هستید. Adjective. And probably optimistic and ambitious. و بعد میگه you're probably optimistic. optimistic رو در کتاب قبلی کار کردیم، یعنی خوشبین هستید، مثبت نگر هستید. و بعد ambitious adjective determined to be successful, rich, powerful, etc. determined رو که چند لحظه قبل کار کردیم، بیاریدش اینجا. determined مصمم برای چه کاری؟ to be successful, rich and powerful. وقتی مصمم به موفقیت، مصمم به موفق شدن، پولدار شدن و قدرتمند شدن باشید، شما ambitious هستید. یعنی چی؟ بلند همت و جاه طلب هستید. determined to be successful. For example, Alfred was intensely ambitious, obsessed with the idea of becoming rich. Alfred به شدت ambitious بود، به شدت جاه طلب بود و طور وسواسگونه‌ای دلش میخواست که rich و یا پولدار بشه. حالتهای مختلف ambitious رو میتونید اینجا چک بفرمایید و adverbش رو داشته باشید. ambitiousness هم nounش هست، uncountable. A descending signature, that is, one that goes down, suggests that you're the kind of person who gets disheartened or depressed when you're faced with problems, maybe because you are not very self-confident. A descending یعنی چیزی که به سمت پایین میاد. یک سفینه وقتی میشینه descend میکنه. ascend به سمت بالا رفتن هست، با A شروع میشه. ascend, descend عکس هم دیگه هستن. پس descending signature that is یعنی که one that goes down وقتی که میره پایین این امضا suggests that نشانگر این هست که you're the kind of person who gets disheartened adjective فرمال هم هست، رسمیه، در جای رسمی باید استفاده بشین. چرا میگیم فرمال؟ چرا میگیم اینفورمال؟ به خاطر اینکه وقتی تو گفتگوی روزمره استفاده میکنید معمولا کلمات فرمال رو نباید بیارید و همینطور عکسش توی یک نامه فرمال نباید کلمه که اینفورمال هست رو بیارید. خب disheartened یعنی چی؟ یعنی disappointed، مایوس. So that you lose hope and the determination to continue doing something. اون determinationه که صحبتشو کردیم شما دیگه از دست میدید. اون تصمیمه رو دیگه از دست میدید. اراده رو دیگه ندارید که بخواید به اون کارتون ادامه بدید. If young children don't see quick results, they grow disheartened. اگر بچه‌های جوان یا بچه‌های کوچیک نتیجه رو به سرعت نبینن، معمولا اونها چی میشن؟ disheartened میشن. یعنی دلسرد میشن، discouraged میشن، depressed میشن. dishearten verb هست to dishearten somebody و حالتهای دیگه هم که در این قسمت هست میتونید مطالعه بفرمایید. و پس اگر به این شکل باشه امضایی که به سمت پایین میاد ممکنه که شما disheartened باشید، depressed باشید یعنی افسرده باشید. وقتی که با مشکلاتی مواجه میشید disheartened و یا depressed میشید. و حالا maybe because you are not very self-confident ممکنه هم به این خاطر باشه که شما خیلی self-confident نباشید، یعنی اتکای به نفس نداشته باشید. A horizontal signature, one that goes straight across the page, usually indicates a person who is well-balanced and emotionally stable. A horizontal signature. horizontal گفتیم افقی هست، در مسیر horizon حرکت میکنه. عکسش vertical هست، به سمت عمودیه، به سمت بالا میره. امضایی که goes straight across the page در طول صفحه کاغذ به سمت چپ و راست میره usually معمولا نشانگر این هست که فرد well balanced هست. این well balanced هم یه نوع صفت هست که در این درس با هم کار میکنیم، یعنی آدم متوازنیه، متعادلیه، عاقلی هست. well balanced adjective
یه چند مثال آورده. A well-balanced meal or diet contains all the different things you need to keep you healthy. اگر غذای well balanced باشه یعنی رژیم غذایی که همه مواد لازم و سالم رو داره. حالا فرد اگر well balanced باشه a well balanced person is sensible یعنی چی؟ یعنی آدم عاقلیه and does not allow strong emotions to control their behavior و نمیذاره که احساسات شدید اون رو از رفتارش رو تحت تاثیر قرار بده. پس well balanced هست. balance هم که میدونید تعادل هست. خب این صفت رو کار کردیم، برمیگردیم به درس. well balanced هست و emotionally stable. پس stable هست، پایدار هست و کسی هست که and someone who is generally satisfied with the way their life is going. Generally satisfied معمولاً satisfied هست with the way their life is going از زندگی خودش راضی هست. But it's worth bearing in mind that the angle of our signature may change at different times of our lives, depending on how we're feeling. But it is worth برای دوستانی که فایل صوتی رو میشنون این worth th هست اما ارزش این رو داره. Bearing in mind to bear something or bear in mind to remember a fact or a piece of information that is important or could be useful in the future. سینونیمش keep in mind و یا keep something in mind هست. bear in mind یعنی به یاد داشته باشیم، به خاطر داشته باشیم. این کلمات خیلی، این اصطلاحات خیلی قشنگ هست، میتونید استفاده بکنید در مکالماتتون. به خاطر داشته باشید یه حقیقتی رو یا اطلاعاتی رو که مهم هست و میشه در آینده رو استفاده کرد. keep in mind, bear in mind. مثال آورده bear in mind that some children will need help. به یاد داشته باشید که بعضی از بچه‌ها ممکنه که به کمک احتیاج داشته باشن. در نظر داشته باشید که امضاء شما و یا امضاء ما ممکنه که در زمانهای مختلف زندگی ما بسته به این که ما چه احساسی داریم تغییر هم بکنند. پاسخ این قسمت رو هم کار میکنیم. The rising signature امضایی که به سمت بالا میره. You work hard to overcome problems. To overcome گفتیم غلبه میکنید بر مشکلات. You are determined مصمم هستید. Optimistic مثبت نگر هستید. And ambitious یعنی جاه طلب هستید و به دنبال پیروزی، موفقیت و پول هستید. A descending signature امضایی که به سمت پایین میاد. You get depressed when you have problems. You are not very self-confident وقتی که مشکلی داشته باشید سریع افسرده میشید و خیلی هم self confident نیستید. A horizontal signature امضایی که گفتیم به صورت افقی حرکت میکنه. You're well balanced اولا که متوازن، متعادل، عاقل هستید. Emotionally stable هستید از لحاظ احساسی پایدار هستید و generally satisfied with your life هستید که معمولا از زندگی خودتون هم راضی هستید. و the angle of a signature may change depending on زاویه امضا ممکنه که بسته به چه چیزی تغییر کنه. The angle of a signature may change depending on how you are feeling بسته به اینکه چه احساسی داشته باشید ممکنه که تغییر کنه. خب در قسمت E in pairs interpret the signatures of the famous people. Do any of the interpretations coincide with what you already thought? خب میتونید امضاها رو اینجا یه دور بیایید تفسیر بکنید از امضاهایی که از مطالبی که یاد گرفتید و یا امضاهای افراد دیگر رو هم بیایید بذارید، رئیس جمهورهای خودمون رو بذارید و چک بکنید. Part F. Now look at your partner's signature and try to interpret it. Do you agree with your partner's interpretation of your signature? دوستتون میاد امضاتون رو interpret میکنه، تفسیر میکنه، تعبیر میکنه و بعد شما ببینید که آیا دوستتون درست گفت یا نه. Do you believe that you can learn anything about someone's personality by? آیا شما معتقد هستید که شخصیت یک فرد رو میشه از روش‌های زیر مشخص کرد؟ مثلا analyzing their handwriting, graphology. Analyzing their handwriting یعنی چی؟ یعنی که handwriting دست خط اونها رو بیایید analyze بکنید، graphology بکنید. Looking at their hands یعنی بیایید کف دستشون رو palmشون رو بیایید ببینید. Palmistry چی هست؟ Palmistry the art of looking at the palm of a person هست to say that what will happen to them in the future. Palmistry در بریتیش هم که می‌بینید palmistry میشه گفته میشه. Noun has the art of looking at the palm of a person's hand to tell what will happen to them in the future. کسانی که کفبین هستن کف دست رو نگاه میکنن و از روی اون میگن که شما آیندهتون چه خواهد شد. پالمستری انجام میدن.
analyzing the position of the sun, moon and planets at the exact time of their birth. Astrology. خب اگر مکان خورشید و ماه و سیاره ها رو و زمان دقیق تولد اون افراد رو بیایید مورد بررسی قرار بدید، آیا میتونید شخصیتشون رو بگید؟ به این کار میگیم astrology. astrology رو ببینیم. astrology تلفظش هست noun هست the study of the positions and movements of the stars and how they might influence people and events. مطالعه جایگاه و حرکت ستارگان و اینکه چطور ممکنه influence یعنی تحت تاثیر قرار دادن، ممکنه که زندگی افراد و رخدادها رو تحت تاثیر قرار بدن رو میگیم astrology. astrology دقت داشته باشید این astrology ستاره شناسی و طالع بینی هست. صفتش هم astrological. دقت داشته باشید astrological. Do you believe in astrology؟ استرولوژی طالع بینی هست، ستاره شناسی هست، علم نیست، اون استادی نیست. علم نجوم و آنچه که به صورت ساینتیفیک ما بررسی میکنیم کلمه دیگری هست که الان با هم کار خواهیم کرد. astronomy the scientific study of the stars and planets هست. پس astronomy ستاره شناسی یا نجوم دانش مطالعه علمی ستارگان و سیارات هست. اما astrology که کلمه‌ای که اینجا اشاره کرده میتونیم ریفر بکنیم توش، اون طالع بینی هست که میتونید بگید که با مطالعه حرکت ستارگان و سیاره ها و غیره بگید که فرد در آینده چه اتفاقی براش خواهد افتاد. و گزینه آخر هم another similar method، روش مشابه دیگه هم اگر به نظرتون میرسه ببینید که میتونید با اون شخصیت فرد رو بیان کنید یا نه. میتونید در مورد این موضوعات هم صحبت بکنید، موضوعات خیلی خوبی هست. اما کاری که میکنید حتما در مورد کلماتی که اینجا graphology، palmistry، astrology و astronomy حتما صحبت بکنید که این کلمات براتون جا بیافته. سایت مجموعه زبان ایرانیان. خب پیج 11 هستیم. یه قسمت مینی گرامر داریم، گرامر کوچولو. ساختار the plus comparatives هست. در این ساختار میخوایم بگیم که اگر یک جمله عبارتی بستگی به عبارت دیگه‌ای داشته باشه، تقریبا شبیه شرط هست، تقریبا، اما حالت شرطی نیست، اما یه عبارتی بستگی به عبارت دیگه داره، اون رو با این ساختار مینی گرامر میگیم که نمونه بارزش معمولا استفاده میشه the sooner the better هست. هرچی زودتر بهتر. زیاد شنیدیم the sooner the better که از ساختار the sooner به علاوه the better که comparative هست استفاده شده. بریم متن رو بخونیم. The more space there is between your name and last name, the more you wish to keep separate these two parts of your personality. بخشی از متن همین درس گذشتمون هست که سیگنچر بود. میگه هر چقدر فاصله بیشتر باشه بین اسم و اسم خانوادگیتون یا نام خانوادگیتون، the more space، فاصله بیشتر بین نام و نام خانوادگیتون باشه، the more you wish، بیشتر تمایل دارید که keep separate these two parts of your personality، این دو بخش شخصیتی خودتون رو، یعنی سلف خودتون رو، پابلیک خودتون رو از هم با فاصله بیشتری قرار بدید یا فاصله بیشتری بینشون قائل بشید. مثال بعدی the more illegible your signature is، هر چقدر که سیگنچر شما، امضای شما illegible باشه، ناخواناتر باشه، the less assertive you probably are as a person، شما به عنوان یک شخص یا به عنوان یک فرد کمتر جسور یا بی‌محابا هستید. Use the plus comparative adjective or adverb to show that one thing depends on another. ساختاری که اول عرض کردم همینجاست، به صورت فرمول آورده. the به علاوه comparative adjective و یا adverb هم میتونه باشه، یعنی adverbش هم میتونه به صورت قید، adverbش هم میتونه به صورت comparative بیاد، مثلا earlier، faster، به این شکل. To show that one thing depends on another، یه چیزی بستگی به چیز دیگه ای داره. مثال پایین رو میخونیم. The sooner we start, the earlier we will finish. The sooner اینجا قید هست،
adverb هر چی زودتر شروع کنیم the early adverb هست اینجا the earlier we will finish زودتر تمام خواهیم کرد. پس یه دور فارسیشو میگیم هر چی زودتر شروع کنیم زودتر هم تمام خواهیم کرد. و تعبیرش رو آورده how soon we will finish depends on when we start. اینکه چقدر زود میتونیم تمام بکنیم بستگی به این داره که کی شروع میکنیم. The colder it is, the more clothes you need to wear to keep warm. هرچی سردتر باشه لباسهای بیشتری نیاز دارید که خودتون رو گرم نگه دارید. تعبیرش رو آورده how many clothes you need to wear depends on how cold it is. اینکه چقدر لباس لازم داشته باشید بپوشید بستگی به این داره که هوا چقدر سرد باشه. پس ساختار the و comparative رو با هم دیدیم. بریم قسمت روبرو A تمرین ها رو هم با هم ببینیم. Rewrite the sentences using the plus comparative. خب Number 1. If you study a lot, you'll learn a lot. اگر زیاد بخونید زیاد هم یاد میگیرید. خب میخوایم به این ساختار ببریمش، به ساختار the comparative ببریم. مثال ها پاسخهاش رو هم آوردیم برای دوستانی که به فایل صوتی گوش میکنن. Number 1. The more you study, the more you learn. هرچی بیشتر بخونی بیشتر یاد میگیری. Number 2. If we leave soon, we'll get there earlier. اگر زود ترک بکنیم یا حرکت بکنیم از اینجا زودتر به اونجا خواهیم رسید. The sooner we leave soon رو به حالت comparative بردیم. The sooner we leave, the earlier we'll get there. The earlier زودتر به اونجا خواهیم رسید. مثال بعد If you have a lot of time, you do things slowly. اگر وقت زیادی داشته باشید کارا رو آروم انجام میدید. Slowly قید هست. The more time you have هرچی وقت بیشتری داشته باشید the more slowly you do things. Slowly رو به حالت comparative بردیم با more. The more slowly you do things. شما کارها رو آرامتر انجام خواهید داد. Number 4. If you were in shape, you feel good. اگر فرم بدنتون خوب باشه احساس خوبی دارید. The more in shape you are, the more in shape you are. هرچی بیشتر رو فرم باشید the better you feel. Good تبدیل میشه comparative. The better you feel. گفتیم good استثناء هست. از چند تا از استثنایی هستن که نمیتونن تبدیل بشن با ER نمیتونن به comparative برن. Good, better. The better you feel. احساس بهتری خواهی داشت. و در قسمت پایین part B complete the sentences in your own words. این 4 جمله رو سعی کنید فیلم ویدیویی رو پاس بفرمایید و ببینید که میتونید خودتون اینها رو کامل کنید. بعد از اینکه 4 سوال رو پاسخ دادید یا ادامه جملات رو نوشتید با هم دیگه چک خواهیم کرد. The more money you have. البته این بستگی به خودتون داره. خودتون باید پاسخ بدید. میتونید به هر شکلی پاسخ بدید. The more money you have, the better you can spend. بهتر میتونید پول خرج کنید. The sooner you start your homework. هرچی زودتر homework تو شروع کنی, the earlier you'll finish it. و number 3, the faster I speak in English, the more mistake I make. هرچی سریعتر صحبت میکنم به انگلیسی اشتباهاتم بیشتر میشه. Number 4, the less you sleep. میتونید بگید the more you're in danger, for example, or the more you're in health problems. خب اینا بستگی به خودتون داره و هر شکلی میتونید پاسخ بدید. مینی گرامر بوده. میریم قسمت 8 vocabulary. Compound adjectives صفتهای مرکب. Compound nouns داشتیم اسامی مرکب. حالا میخوایم compound adjectives. Compound اینجا به معنی مرکب هست. Look at some extracts from the listening in 6. Can you remember what words go in the blanks?
خب یه سری اکسترکت هایی که در listening 6 بوده رو در اینجا آورده در قسمت پایین در 3 جمله. برای یادتون میاد که چه کلماتی رو باید در این بلانک ها بذاریم. بلانک یعنی خالی. بلانک. For example, a blank bullet. یه فشنگ مشقی، فشنگ واقعی نباشه. یا blank check. چک سفید هست. Some people actually sign in capital letters, which suggests that they may be big-headed or even arrogant. Big-headed یه صفت هست. Big-headed. گفتیم کسی که big-headed هست ممکنه که مغرور یا پرمدعا باشه. Haughty or arrogant. Proud هم براش گفتیم مترادفش هست. Or even حتی arrogant هم میتونه باشه. A descending signature. امضایی که به سمت پایین میاد. Descend فرود اومدن هست. For example, the shuttle descended. سفینه فضایی فرود اومد. یعنی به صورت عمودی اومد پایین. Suggest that you are the kind of person who gets disheartened or depressed. کسی که disheartened میشه یعنی دل سرد میشه. Discouraged میشه. Depressed میشه. دل سرد میشه. When you are faced with problems, you maybe because you are not very self-confident. شاید به خاطر اینکه self-confident نیستید، یعنی خیلی با اعتماد به نفس نیستید. پس این هم یک صفت مرکب هست. self علاوه confident. همه این صفت ها، هر دو این صفتی که الان کار کردیم با یه هایفنی به هم دیگه وصل میشن و دو کلمه با یه هایفنی به هم وصل میشن و صفت مرکب رو میسازن. Number 3, a horizontal signature usually indicates a person who is well. امضایی که horizontal هست یادتون میمونه horizontal مثل همین خط افقی هست. پس اگر کسی horizontal signature داشته باشه احتمالاً چی هست؟ well balanced هست. well balanced متوازن و یا متعادل هست. and emotionally stable و لحاظ احساسی هم stable هست. آدم پایداری هست. خب این قسمت رو با هم انجام دادیم. بریم توضیح compound adjective رو ببینیم چون قبلا کار کردیم با این صفت ها. Listen and check. Do the compound adjectives have a positive or negative meaning? خب میدونید big-headed negative meaning داشته. Self-confident positive بوده که number 2 بوده. Well-balanced هم که positive characteristic هست. و اما note compound adjectives. Compound adjectives are adjectives that have two parts. The second part often ends in ed or ing. For example, well-balanced, old-fashioned. The words are usually linked by hyphens. The main stress is on the second word. خب توضیحش رو که قبلا داریم گفتیم که صفت‌های مرکب صفت‌هایی هستن که از دو قسمت تشکیل شدن و معمولاً به ed و ing ختم میشن و اینکه با یه هایفن هم معمولا به هم دیگه وصل میشن. در پایین چند نمونه از این نوع صفت‌ها رو آورده. وقتی رسیدیم اونجا با هم کار خواهیم کرد. With a partner, look at some more compound adjectives to describe a person's character. Use the two parts of the word to try to figure out their meaning and say if they are positive or negative characteristics. خب همه این صفت‌ها رو با هم کار میکنیم و میگیم که مثبت هستن یا منفی هستن. bad tempered مشخصه از بدی که اومده صفت نگاتیو هست. temper خو هست، اخلاق هست. a bad tempered driver for example یک راننده بد اخلاق. opposite is good tempered که خوش اخلاق هست، خوش خلق هست. good tempered. open-minded به معنای روشن فکر. an open-minded president or an open-minded member of parliament یک نماینده مجلس روشن فکر. و narrow-minded میدونید باریک هست. باریک for example a narrow alley یک کوچه باریک. a narrow canal یک کانال آب باریک. narrow-minded با آدمی میگیم که کوتاه فکر هست، ذهنش بسته هست. narrow-minded پس این هم نگاتیو هست. absent که میدونید غیبت هست. absent-minded یعنی forgetful آدمی که confused هست، حواس پرته، میتونه نگاتیو باشه دیگه. easy going هم صفتی هست که به
ing ختم شده، آدمی که خیلی بی قید باشه، آسونگیر باشه، relaxed باشه، easy going هست. پس positive میتونه باشه. laid back هم قبلا رو باش آشنا شدیم، آدمی که خونسرد و آرام باشه و خیلی سخت نگیره، مثل easy going باشه. laid back. و tight fisted. fist وقتی دستتون رو مشت میکنید، دست بستتون اون حالت میشه fist. tight هم یعنی سفت. tight fisted پس میشه چی؟ یادتون نره، یعنی آدم خسیس. tight fisted it means mean. stingy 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 پس این میتونه negative باشه. two faced مشخصه. face two faced آدم دورو. strong willed به معنای آدم پر اراده. will به معنای اراده هست، گاهی میتونه به معنای افعال مدال باشه، یه جایی میتونه به معنای وصیت‌نامه هم باشه، اما اینجا صفت strong willed یعنی آدم پر اراده، مصمم. و میتونیم بگیم decisive determined، به این شکل هم میتونیم سنونیماشو بیاریم. و از این هم که یک پازیتیو هست. self-centered به آدم میگیم که خودمحور هست. self-centered آدم خودمحور. خب بعد از اون هم باید بتونید جمله های رو بیایید بسازید برای همین صفت ها که خیلی بهتون کمک خواهد کرد در مورد توصیف افرادی که در اطراف خودتون هستن، دوستانتون، تیچرتون، خانوادهتون. مثال ما I think bad-tempered means somebody who gets angry very easily. For example, my teacher is a very bad-tempered teacher because he gets angry easily. And for example, but my head teacher or my principal که مدیر هست is a good-tempered man or woman. He is open-minded. But for example, but the shopkeeper in our street is a very narrow-minded person. My grandfather is absent-minded. He forgets everything. My mother is easygoing, or she is a laid-back kind of person. But my uncle is tight-fisted. He's not generous. My friend is two-faced. But my father is a strong-willed person. And I myself am a self-centered student. خب اینا مثال‌هایی بوده. میتونید هم توضیح بدید که یعنی چی. کلمات رو میتونید با مثال‌های مختلف و سینونیم‌ها بیارید بیان کنید که خیلی بهتون کمک خواهد کرد. خب صفت‌هایی که در این قسمت اومدن با هم یه دور گوش می‌کنیم. 1.22 Bad-tempered. Good-tempered. Open-minded. Narrow-minded. Absent-minded. Easy-going. Laid back. Tight-fisted. Two-faced. Strong-willed. Self-centered. Part E. Read the information on adjective modifiers. خب در کتاب‌های گذشته کتاب تو امریکن انگلیش فایل بحث مودیفایرها رو کار کردیم، اما در اینجا هم مودیفایرها رو کار میکنیم که هم مرور بشه و همین که آپدیتی بشیم. Modifiers. We often use modifiers with adjectives of personality. مودیفایرها رو ما اصلا کلا برای adjective و یا برای قیدها هم حتی به کار میبریم برای اینکه شدت اون صفت رو کمتر یا بیشتر کنیم یا شدت اون قید رو کمتر و بیشتر کنیم. مودیفای میکنیم اون رو. مثلا with positive characteristics که در اینجا چون بحث صفت‌های شخصیتی هست، personality هست، اینجا بیشتر آورده تمرکزش رو روی شخصیت گذاشته، یعنی صفت‌های شخصیتی مثل good tempered و bad tempered آورده مثال زده. برای صفت مثبت good tempered یعنی خوش اخلاق و خوش خلق مثال آورده my mom is pretty or very or really or incredibly good tempered. خب اینها رو به ترتیب آورده، دقت داشته باشید اینها به ترتیب دارن زیاد میشن. مادر من
تقریبا آدم خوش اخلاقه. مادر من خیلی آدم خوش اخلاقه. مادر من واقعا و یا incredibly طور باور نکردنی خوش اخلاق و خوشخو هست، خوش خلق هست. و برای negative with negative characteristics my sister رو آورده مثال زده. bad tempered کرده. my sister is a little bad tempered. دقت داشته باشید اینها هم به تدریج دارن زیاد میشن، یعنی شدتشون داره زیاد میشه. از لحاظ منفی بالا لحاظ مثبت بوده. a little bad tempered کمی bad tempered هست، بد اخلاقه. rather or pretty نسبتاً. very زیاد. really و یا incredibly که bad tempered میشه. یادتون باشه که a little اگر میارید a little رو برای کرکتریستیک های بد بیارید، یعنی منفی بیارید. میتونید از extremely هم استفاده بکنید. extremely بیایید بگید، very بیایید بگید، really بگید. اما a little و یا a bit هم داریم. My sister is a bit bad tempered. نمیگیم my mom is a bit good tempered. پس صفت‌های مودیفایرهای خوب رو در اینجا دیدیم. مودیفایرهایی که برای صفت‌های بد هست و یا برای ادورب بد هست از اینجا در اینجا مشاهده کردید. خب بریم قسمت پایین. بخشی از کارتون پینات هست و خواهر میگه که I said don't talk to me. گفتم که با هم حرف نزن. پینات رو که حتما میشناسید، خواهر برادر رو. Part F. Tell the partner about people with the characteristics below. Give examples of their behavior. Do you know somebody who is. خب اگر کسانی رو که با این صفت‌های شخصیتی با این کاراکترها هستن در موردشون بیاید صحبت بکنید. Somebody who's rather bad tempered. rather رو گفتیم برای بد میاریم استفاده میکنیم. نسبتاً بد اخلاق هست. extremely absent minded. دیگه واقعاً یا به شدت absent minded هست. forgetful هست. فراموشکاره. a little tight-fisted. کمی خسیسه. دقت داشته باشید. a little tight-fisted. tight-fisted یک صفت منفی. stingy or mean هست. like Scrooge. شبیه Scrooge خسیسه. pretty laid back. pretty نسبتاً laid back آدم easygoing هست و بیخیال carefree هست. a little two-faced. کمی دورو هست. a little گفتیم برای صفت منفی. very good tempered. آدم خیلی خوش اخلاقی هست. incredibly strong-willed. آدم واقعا به شکل باور نکردنی آدم مصممی هست. determined هست و really self-centered. آدم واقعا خودمحوری هست. خب در مورد همه اینها باید بتونید صحبت بکنید. فقط به یک مثال اکتفا نکنید. برای هر کدوم از اینها جمله هایی رو بسازید، داستان سرایی بکنید. مثال پایین رو ببینیم. One of my cousins is a little two-faced. یکی از کازینای من، حالا هر کسی میتونه باشه، دختر خاله، پسر خاله یا غیره، کمی دورو هست. She says one thing to me and then I found out she said the exact opposite to somebody else in the family. چه کاری کرده اینجا؟ two face رو آورده توضیح داده. یه نفر رو آورده مثال زده و گفته که صفتش two faced هست و مودیفایر a little رو هم براش استفاده کرده و بعد اومده definition two faced رو آورده با مثال آورده گفته. مثل مثالای بالایی که عرض کرده بودم خدمتون، مثلا stingy و یا اینجا معادلش رو چی داشتیم؟ tight fisted رو آوردیم، مثلا گفتیم for example my uncle is a little tight fisted. He never buys me any for example present or thing like that. چیزهای دیگر رو میتونید بیایید برای خودتون مثال بزنید. همه این صفت ها رو با مودیفایر ها بیایید مثال بزنید. خب درس 1B Part 2 هم در اینجا به پایان میرسه. براتون آرزوی موفقیت دارم. به نام خدا، فرامرزی هستم با دروس امریکن انگلیش فایل سطح 4 page 12 1 Colloquial English talking about interviews. در کتاب 4 دروس ویدیویی ما متفاوت است. کتاب‌های گذشته هست و اصولاً مکالمات واقعی هست و خارج از یا اصلا بدون فیلمنامه هست، یعنی از قبل نوشته شده نیست. مصاحبه هایی که هست به شکلی نیست که از قبل آماده شده باشه و هر کدوم از این درس ها هم در مجموع مربوط به درس های گذشته همون فایل یا درس هست، یعنی درس هایی که ما
الان خوندیم تو یونت 1 رو جمع‌بندی میکنه و به شکلی به صورت ویدیویی در ارتباط با همون موضوعات یک فایل ویدیویی ساخته. تو این درس ها یه مصاحبه رو معمولا با یک کارشناس در اون زمینه انجام میدن و بعد هم چند تا مصاحبه خیابونی هست که در اون هم افراد نظراتشون رو در ارتباط با این موضوع اصلی بیان میکنن. این نوع مکالمه ها و فایل های صوتی و تصویری به شما کمک میکنه که با بافت واقعی زبانی در کشور زبان اصلی آشنا بشید. البته با لهجه های مختلف هم آشنا میشید. پس سعی کنید چندین بار به فایل های صوتی گوش کنید مثل همیشه. اول قبل از اینکه به فایل ویدیویی نگاه کنید، بعد به فایل ویدیویی بدون زیرنویس نگاه کنید اگر فرصت دارید و بعد با زیرنویس و بعد هم بیایید فایل ویدیویی که با هم داریم کار میکنیم رو بیایید نگاه بکنید و تمرین ها رو حل بکنید. البته این رو هم بگم خدمتون، چون یک مقدار سطح بالاتر رفته و آپر شدید، آپر اینترمدیت هستید، در مراحل ابتدایی اصلا مهم نیست که جزئیات موضوع چی هست. یا یک کلمه رو نشنیدید بخواید نگران بشید، به تدریج کلمات براتون باز میشه و درکشون براتون راحت‌تر میشه. هرچند ما هم کار خواهیم کرد، فایل های ویدیویی رو حتما روشون کار میکنیم، پاز میکنیم و توضیحات لازم رو هم خواهیم داشت. اما در این درس جف نیل رو داریم که مربی حرفه‌ای یا شغلی هست و بنیانگذار یه شرکتی هست که یه سری مشاغل مختلف رو میتونه برای افراد مستعد پیدا بکنه یا بهشون توصیه‌های لازم رو بکنه. کسانی که از شغلی به شغل دیگه منتقل میشن رو بهشون میگه که چطور میتونن این کار رو انجام بده. اپلیکیشن ها رو در مورد صحبت میکنه، چطور اپلای بکنیم و غیره. خب بریم سراغ درس. خب در قسمت A, read the biographical information about Jeff Neal. How do you think his previous experience helps him in his present job? خب باید این متن رو با هم بخونیم که یک سری اطلاعات biographical هست، زندگی نامه‌ای آقای جف نیل هست و اینکه ببینیم که تجربه شغلی گذشته چطور به این شغل جدیدش کمک میکنه. متن رو با هم میخونیم. Jeff Neal is a U.S. career coach and the founder of a company called New Career Breakthrough in New York City. شغل جف نیل چی هست؟ career coach هست. career coach هم به کسی میگیم که راهنمای شغلی هست یا مربی شغل میتونیم بگیم، کسی که راهنمایی میکنه افراد رو در ایالات متحده. این شغل هست و این فرد این شغل رو داره و بنیانگذار هم هست. فاوندر رو در کتاب قبلی کار کردیم. بنیانگذار شرکتی هم هست که اسم این شرکت New Career Breakthrough هست در نیویورک سیتی. His job involves helping people to discover the right career options for them and then to help them actually get a job by advising them on their resumes and on interview techniques. خب شغل شامل چه چیزی میشه؟ His job involves شامل کمک کردن به افراد میشه برای discover یعنی find بکنن the right career options، گزینه‌های شغلی درست رو برای اونها بیاد کمک میکنه پیدا بکنن و بعد بهشون کمک میکنه که در واقع بیان شغل رو هم به دست بیارن. و advising them، advise با s یادتون باشه که فعل هست، advise با c اسم هست. by advising them بعد از حرف اضافه ما gerund داریم. by advising them نمیگیم by to advise. advising them on their resumes با در رزومهشون میاد توصیه میکنه، کمکشون میکنه. و on interview techniques و تکنیک های مصاحبه رو هم باشون کار میکنه. His specialty is helping people who are making career transitions, for example, from one industry to another. His specialty رو دقت داشته باشید. این کلمه امریکن هست. تلفظ specialty جمعش هم که میدونید IES میگیره. اما همین رو اگر بریتیش انگلیش دیدید speciality SPECIALITY به این شکل نوشته میشه، یعنی ITY هست. speciality هم تلفظش میشه. پس ما امریکن رو یاد مرور میکنیم که یادمون نره specialty یعنی تخصصش در این هست is helping people who are making career transition. اونایی که دارن career transition انجام میدن یعنی شغلشون رو دارن جابجا میکنن، از شغلی به شغل دیگه میرن. for example from one industry to another یعنی از یک صنعتی به صنعت دیگه، از یک حرفه‌ای به حرفه دیگه، به اونها کمک میکنه. تخصصش در این هست. Before setting up his company he worked for 7 years as an HR
means human resources director. قبل از اینکه این شرکتش رو بخواد ستاپ کنه، راه اندازی کنه، before setting up he worked for 7 years. 7 سال به عنوان HR کار میکرده. ببینید دیگه HR رو یاد بگیرید. ابریویشن چی هست؟ Human resources هست. Human resources هم که منابع انسانی هست. مدیر منابع انسانی بوده در شغل قبلیش. اما part B, watch or listen to part 1 of an interview with him where he talks about helping candidates when they are applying for a job. Check the 3 things he talks about. میتونید اول به فایل صوتی گوش کنید اگر این کار رو کلا از قبل انجام دادید که با هم پیش میریم. وگرنه حتما به فایل صوتی گوش کنید، این قسمت ها رو هم چک بزنید و بعد ببینیم که در فایل ویدیویی چه کاری رو باید با هم انجام بدیم. سایت مجموعه زبان ایرانی. My name is Jeff Neal. I'm a career coach, and I help people discover the right career for them and then actually go get that job. How important is the resume when you're applying for a job? The resume is really important because it represents you. Resume is really important because it represents you. Represents رو در درس گذشته کار کردیم. برای اینکه یعنی که این نمایانگر شما هست، نشانگر شما هست، بیانگر وضعیت شما هست. میگه که شما کی هستید. Represents you. It's often the first presentation of your skills and abilities to an employer before they actually have a chance to talk with you. What are some mistakes that people make with their resumes? What are some mistakes that people make with their resumes? اون اشتباهاتی که یا خطاهایی که بعضی ها انجام میدن در رزومهشون چی هست یا در رزومه هاشون. ببینید mistake رو با فعل make میاریم. Mistakes that people make. We make mistake. So some of the biggest mistakes that I've seen that people make on their resume is they include everything. Some of the biggest mistakes, بزرگترین اشتباهاتی که اونها انجام میدن و I've seen، این که من دیدم این است که اونها در رزومهشون include everything، همه چی رو وارد میکنن در رزومهشون. Right, as an employer, I don't care what you did. As an employer به عنوان کسی که کارفرما هست I don't care what you did. مهم نیست برام، اهمیتی نمیدم که شما چی کار کردید، حالا 20 سال پیش یا 30 سال پیش. I don't care what you did. اهمیتی نمیدم شما چی کاره بودید یا چی کار میکردید در سالهای خیلی گذشته. 20 years ago or 30 years ago. You may have been a star at something that you did 25 years ago, but as an employer I'm thinking this has no relevancy to me. This has no relevancies to me. Relevancy. Relevant یعنی مرتبط. Relevancy یعنی ربط داشتن، ارتباط داشتن، یعنی relation، یعنی connection. برای من اهمیتی نداره که شما 25 سال پیش در یک رشته حالا ستاره بودید. الان میخوام بدونم شما چی کار هستید. As an employer I'm thinking this has no relevancies to me. به من هیچ ارتباطی نداره. No relation, no connection. Relevancy یعنی در ارتباط بودن. To me, you've changed over 25 years. You've changed over 25 years. The world has changed over 25 years. شما تغییر کردید، دنیا تغییر کرده در ظرف این 25 سال. Over 25 years یعنی در ظرف. The world has changed over 25 years. So people include far too much information. So people include far too much information on their resume. توی رزومهشون on their resume یادتون باشه تو رزومه هاشون اطلاعات خیلی زیاد far too much خیلی زیادی رو وارد میکنن. In their resumes, my recommendation is that they only go back about 15 years. My recommendation is پیشنهاد من اینه که فقط تقریبا به 15 سال پیش برگردن و نه بیشتر. Years. Are there any other mistakes? Another completely unforgivable mistake. Another completely unforgivable. Forgive بخشیدن. Forgivable قابل بخشش. Unforgivable نابخشودنی. اشتباه بزرگ نابخشودنی که وجود داره is grammatical errors, bad punctuation and spelling errors. Grammatical errors. ارورهای گراماتیکی. error یعنی خطا، یعنی اشتباه. Grammatical که گرامری هست، صفت
گرامری، خطاها یا ایرادها، اشتباهات گرامری هست. bad punctuation. punctuation هم که گفتیم نقطه گذاری، علامت گذاری، علائم سجاوندی مثل علامت exclamation mark بذارید، علامت سوال رو بذارید، کامه ها رو سر جاش درست بذارید و spelling errors. spelling errors هم یعنی ایرادات نگارشی مثل dictation. کلمات رو مثل همین spelling رو بعضیا با 1L میذارن که کاملا اشتباه هست. Errors. When I see a resume that has, more than one error, it's done. وقتی که من رزومه میبینم که بدونید بیش از یک error داشته باشه، بیش از یک خطای اشتباه داشته باشه، it's done. یعنی تمومه. اون رزومه کارش تمومه. درسته؟ متوجه میشید؟ Right? We live in a world where resumes are expected. تو دنیای زندگی میکنیم که انتظار میره رزومه ها پرفکت باید باشن. perfect. To be perfect. So word processing has spell check on it. word processing همین برنامه word هست که از گروه برنامه‌های مایکروسافت آفیس هست. اونها در خودشون spell check دارن، یعنی شما میتونید یه ریویو بزنید و کلمه ها رو چک بکنید از لحاظ گرامری، پانکچویشن و غیره، و دیکتیشنش میتونید چک بکنید، اسپلش رو میتونه چک بکنه و اصلاحش هم برات بکنه. The scene has spell check on it. There's just no reason to have something misspelled. Misspelled. There's just no reason to have something misspelled. Misspelled یعنی spelled incorrectly. به صورت غلط املایی. دیگه الان انتظار نمیره متنی غلط املایی داشته باشه. اصلا دلیلی برای این غلط املایی ها دیگه وجود نداره. How important is a candidate's social media presence? How important is the candidate's social media presence? این منظورش در اینجا این هست که ظاهر یا شکل رسانه‌های اجتماعی اون فرد چقدر تاثیر داره. یعنی پروفایلتون چی هست، چه پروفایلی از خودتون دارید، یا تو فیسبوکتون چه پیام‌هایی، چه پست‌هایی گذاشتید، یا تو برنامه‌های دیگه سوشال میدیا چه پست‌هایی گذاشتید، ایده‌تون چی هست، چه وضع لباستون چی هست، یا عقایدتون رو به چه شکلی نشون دادید. Yeah, in today's world, almost all hiring managers and HR staff will look for you online before they interview. جف پاسخ میده که بله، در دنیای امروز تقریبا همه اونایی که hiring managers هستن، یعنی مدیرانی که استخدامی هستن و استخدام میکنن، و HR staff یعنی کارکنان HR گفتیم در درس human resources منابع انسانی هستن، will look for you online. دنبال شما آنلاین میگردن قبل از اینکه بخوان شما رو مصاحبه کنن یا مصاحبه‌ای با شما داشته باشن. So your online profile can actually either help you get an interview or it can stop you from getting an interview. بنابراین پروفایل آنلاین شما در واقع میتونه یا اینکه بهتون کمک بکنه که یا وارد مصاحبه بشید یا اینکه اصلا یه مصاحبه رو از دست بدی. So for your social media, you want to be really careful, particularly when you're looking for a job. You want to be really careful about what pictures you're showing. You want to be really careful about what pictures you're showing. این منظورش این هست که باید این کار رو انجام بدید. واقعا باید دقت بکنید که چه تصاویری رو میذارید از خودتون به نمایش میذارید، چه مکالماتی رو پست میکنید، چه پیام‌هایی رو پست میکنید و public informationتون، اطلاعات عمومیتون چی هست، اطلاعاتی که از خودتون میذارید. And what conversations you're posting is public information. You also want to do a Google search on your own. گاهی وقتا هم نیاز هستش که اسم خودتون رو بیاید گوگل سرچ بکنید. یعنی در گوگل بیاید سرچ بکنید و اسمتون رو پیدا بکنید، ببینید چه چیزهایی از اسم شما پیدا میشه در گوگل. یا اینترویورها و یا HR ها معمولا این کار رو میکنن قبل از اینکه استخدام رو صورت بدن. Name. Assuming a candidate gets an interview, how do you help them to prepare for it? Assuming a candidate gets an interview. فرض بر اینکه یه داوطلب برای مصاحبه پذیرش میشه، یعنی یه مصاحبه رو بهش تخصیص میدن. قبل از مصاحبه how do you help them to prepare for it؟ چطور کمکش میکنید که prepare بشه؟ So the way I help candidates prepare for interviews is I have them take. روش آماده سازی من برای داوطلبین برای مصاحبه این هست که بهشون میگم که take the job advertisement. برید اون تبلیغات جاب رو برید بگیرید، تبلیغاتی که برای اون شغل شده رو، برگشت رو، یا حالا به صورت پست اگر هست برید بگیرید ببینید چی خواسته. The job advertisement, right? They can get the job advertisement if it's posted online or a job description from
the HR office and to go through it and simply circle what are the skills and abilities that are. و برید داخل اون ادورتایزمنت همونطور که در تصویر نشون میده to go through it، برید داخلش و and simply circle و به سادگی دایره بکشید what are the skills and abilities that are required to do that kind of job و ببینید که چه مهارت‌ها و چه توانمندی‌های مورد نیاز هست برای اون نوع شغل. هر کدوم رو که دیدید اونجا دورش رو سرکل بکشید. are required to do that kind of job and to take an 8.5 sheet of paper and make 3 columns. و بعدش هم بیاید یک کاغذ 8.5 sheet paper بگیرید. این 8.5 sheet of paper چند نکته داره. اولا که یک کاغذ کوچکتر از A4 یعنی A5 هست و اینکه 8.5 منظورش اینچ هست، واحد اینچ رو میگه. sheet of paper واحد کاغذ رو میگه، نمیگه a paper. و and make 3 columns 3 تا ستون هم درست بکنید. In the first column list the key skills and abilities that are required to do that position. و در the first column در ستون اول list the key skills مهارت‌های مهم و کلیدی رو اول بیایید و ability ها توانمندی هایی که مورد نیاز برای اون پوزیشن یا اون جایگاه شغلی هست رو بیایید وارد بکنید در ستون اول. And then in the second column list where they've used those skills and abilities in different roles in their career. بعد این مهارت هایی که حالا من دارم حتما دیگه رفتم لیست کردم اینجا، اینها رو کجا استفاده کردم. in the second column list where they've used. این آدمایی که این داوطلبین بگن که کجا این مهارت ها و توانمندی ها رو در شغل های مختلف در کریرهای خودشون در شغل های قبلیشون استفاده کردن. And then in the third column to actually create stories that demonstrate how they've used those skills in those different companies. بعد در ستون سوم to actually create stories. حالا اینجا باید stories یعنی بیان بنویسن، به توضیح بیشتری بدن. that demonstrate هم یعنی نشان دادن هست، بیان کردن هست، بیان کنن که چطور این مهارت ها رو در شرکت های مختلف مورد استفاده قرار دادن. خب پاسخ هم که checking what there is about you on the internet هست number 1 و number 4 هست thinking out the skills and abilities the job needs و number 6 هست writing a good resume، نوشتن یک رزومه خوب هم که اینها پاسخهاش هست. میریم قسمت C. Now listen again. Take notes about the advice he gives in the 3 areas you checked. خب دوباره بیاید گوش بکنید و نوت برداری بکنید اون توصیه هایی که میکنه در این 3 قسمت در ارتباط با این 3 موضوع رو بیایید نوت برداری بکنید و بنویسید. که نوت برداری هم گفتیم به چه صورتی انجام میدید. این کار مربوط به خودتون میشه. حتما به فایل صوتی گوش کنید یا فایل تصویری رو بدون زیرنویس بذارید. این کار رو انجام بدید که کمک بزرگی بشه براتون. گلاسری هم که رزومه رو گفته، توضیح داده و کاور لتر، رزومه رو که میشناسید. کاور لتر رو هم در کتاب قبلی گفتیم a letter containing extra information which candidates send with their resume. رزومه تون رو که اطلاعات اصلیتون هست یه سری اطلاعات کاور لتر هم میذارید، مثلا تحصیلاتتون، جای دیگه که کار کردید و یا توانمندی‌های دیگه که تقریبا به درد این کار خواهد خورد همراه رزومتون میفرستید. اون کاور لتر هست. 124. Read 5 tips for the day of the interview. Now watch or listen to part 2 where Jeff talks about the day of the interview. Are they true or false? Correct the false ones. خب این 5 جمله که در قسمت پایین اومده رو 5 جمله که راهنمایی هست، حالا یا درست هست یا اشتباه هست رو باید ببینید که با مکالمه جف چک بکنید و ببینید که آیا صحیح است و یا خیر. اگر اشتباه هم هست بگید که ایرادش در چی هست. What tips can you give a candidate for the day itself? خب چه راهنمایی‌هایی میتونید به داوطلب بدید برای the day itself، برای همون روز مصاحبه؟ For example, how should people dress for an interview? به عنوان مثال این افراد باید چطور لباس بپوشن؟ How should people dress for an interview? Dress به عنوان فعل. It's important to dress appropriately for an interview because خیلی مهمه که to dress appropriately به صورت مناسب. if you're underdressed
Because if you're underdressed یعنی که لباس رسمی و مناسب نپوشی. یه وقتی هم underdressed رو برای زمانی که لباس کافی برای زمستون نپوشی یعنی لباس گرم کافی نپوشی هم استفاده میکنیم. For example, you're underdressed, you will get cold. خب پس دو حالت داشتیم گفتیم اینجا منظورمون لباس رسمی نپوشیدن underdressed. under کم میکنه همه چی رو. مثلا estimate یعنی تخمین زدن، underestimate یعنی چیزی رو از حدش کمتر تخمین بزنیم. و اگر over بذاریم اولش که پیشوند هست over بیشترش میکنه. پس because if you're underdressed for an interview it shows a lack of respect, right? اگر شما underdressed باشید یعنی لباس مناسب نپوشید و درست رو نپوشید یعنی لباس رسمی رو برای مصاحبه نپوشید نشان دهنده lack of respect هست یعنی فقدان احترام هست، عدم احترام هست. درسته؟ For an interview, it shows a lack of respect, right? Companies and employers are going to look at that and say, this person's not taking this interview. کمپانی‌ها و یا اون کارفرمایه نگاه میکنه و میگه که this person is not taking this interview seriously. این آدمی که اومده این شخص مصاحبه رو جدی نگرفته. Seriously. So I encourage my clients to actually overdress a little bit for an interview. So I encourage یعنی تشویق میکنم. Discourage متضادش هست. I encourage من تشویق میکنم کلاینت های خودم رو. کلاینت هم در فارسی هم الان استفاده میشه، منظورمون موکلینمون هست، مراجعین ما هست. my client رو میگه. To actually overdress رو opposite underdress بگیرید. overdress a little bit کمی بیشتر حالا overdress بپوشن یعنی لباس رسمی تری بپوشن for an interview. Now how can you determine the best way to dress for an interview? How can you determine حالا چطور میتونید دیترمین کنید؟ دیترمین یعنی مشخص کردن، تعیین کردن. بهترین راه برای پوشیدن لباس برای یک مصاحبه چطور هست؟ چطور میتونید مشخص کنید؟ How can you determine? You might actually get on a company's LinkedIn page and looked at their LinkedIn photos. شما میتونید در واقع برید و به صفحه لینکدین کامپنی مراجعه بکنید. لینکدین هم یکی از برنامه‌های سوشال میدیا هست که میتونید برید مراجعه بکنید و عضو بشید. برای افرادی هست که پروفشنال هستن و تخصصی دارن یا در رشته خاصی فعالیت میکنن. اونجا میتونید شما هم عضو بشید. و look at their LinkedIn photos. وقتی وارد اون شرکت میشید و یا وارد اون پروفایل لینکدین اون منیجر میشید میتونید ببینید که عکساشون چطور هست، افرادی که در اونجا کار میکنن. because that'll give you a sense of that company style. بخاطر اینکه اون میتونه سبک کلی اون شرکت رو به شما نشون بده، فرم کلی شرکت رو به شما نشون بده. Are they all dressed in suits and they're really اینکه آیا همشون dress in suits کت و شلوار همشون میپوشن و they're really formal و کاملا رسمی هستن. Formal, are they more relaxed? یا اینکه more relaxed هستن، خیلی راحت و casual لباس میپوشن. Another way outside of a big city is that you can often stake out. یه راه دیگه هم که خارج از البته شهرهای بزرگ هست is that you can often stake out the front door. Stake out به معنای keeping watch هست یعنی تحت نظر گرفتنه. surveillance هست. میرید اونجا و تحت نظر میگیرید، جلوی در ورودی میرید وای میسید و میرید نگاه میکنید که چطور لباس پوشیدن. پس stake out به معنای تحت نظر گرفتنه. You can often stake out the front door. The front door, a couple days ahead of time and see یه چند روزی قبل از اون زمان مصاحبه ببینید که امپلوی ها چطور یعنی اون کارکنان چطور وارد دفتر کار یا اون اداره میشن. How employees are actually going into that office. How are they dressed? How are they dressed? چطوری لباس پوشیدن؟ Obviously you shouldn't be late, but how early should you get there? چقدر زود باید برسی به مصاحبه؟ و اینکه obviously مشخصه یا آشکاره، معلومه که you shouldn't be late. So you want to show up at an interview about 5 minutes early. تقریبا 5 دقیقه بعد زودتر خودتون رو 5 برسونید. minutes early. If you get there earlier than that, just grab a cup of coffee in a nearby Just grab a cup of coffee یعنی برید یه فنجون قهوه بگیرید. Restaurant or shop. And that when you walk into the interview, you don't want to have your headphones on.
و وقتی که وارد اینترویو میشید دیگه نباید هدفونتون رو روشن بکنید یا رو گوشتون باشه. You want to make sure your cell phone is turned باید بیاید تلفنتون رو هم مطمئن بشید که خاموشه. off. You don't want to have any interruption. و هیچ اینتراپشن یعنی چیزی که وقفه ایجاد بکنه و باعث به هم ریختن مصاحبتون بشه نباید با خودتون داشته باشید. تلفنتون خاموش باشه، دستگاه هدفونتون خاموش باشه، از رو گوشتون بردارید. Do you have any other tips before the interview starts? As soon as you walk into the building for a job interview, you've already begun. به محض اینکه وارد ساختمون میشید برای یه جاب اینترویو، برای مصاحبه شغلی، you have already begun. دیگه شروع کردید، یعنی بدونید که مصاحبتون از همونجا شروع شده. The interview. The way that you greet people, the way that you greet the receptionist at the front desk. اونطوری که شما با مردم صحبت میکنید، یعنی افرادی که در اون ساختمون هستند، سلام و احوال پرسی میکنید، با ریسپشنیستی که در فرانت دسک یعنی میز جلوی اونجا نشسته و security if there is security، اگر حتی مأمور امنیتی هم اونجا باشه با اون دارید صحبت میکنید. All those people are part of the interview process. همه افرادی که در اون ساختمون شما میبینید دیگه بخشی از اون فرآیند اینترویو محسوب میشن. And security, if there is security, all those people are part of the interview process because if you don't handle it in the right way, اگر شما به درستی از عهده این کار برنیایید، they may tell the person that you're interviewing with how you approach them. ممکنه که به اون فردی که داره با شما مصاحبه میکنه برن بگن که how you approached them، چطور باشون رفتار کردید. And your chances of getting the job can actually be eliminated. و شانس اینکه اون شغل رو به دست بیارید میتونه در واقع can be eliminated، یعنی remove بشه، delete بشه، از بین میره شانستون. So it's important that you treat everyone that you meet in the building as part of the interview process. خب number one, it's better to dress too formally than too casually. True. You should try to find out beforehand what the company's dress style is. بله، باید سعی بکنید که beforehand یعنی از پیش باید مشخص کنید ببینید که استایل یا سبک لباس شرکت چی هست. True. You should arrive at the place where the interview is going to take place at least half an hour before the interview. False. You should arrive at least 5 minutes early. و don't take any electronic devices with you to the interview. هیچ وسیله الکترونیکی رو با خودتون نبرید. False. اینجا گفته که make sure your phone and electronic devices are turned off. و be careful how you talk to other company employees before an interview. بله true. قسمت آخرش بوده که هر کدوم از اینا میتونن part of this interview process باشن. در قسمت B هم که listen again for more detail. Do you agree with all the tips? Why or why not? سعی کنید به این قسمت ها گوش کنید، جزئیات بیشتری رو از اون به خاطر بسپارید و اگر میتونید پاس کنید و گفته ها رو تکرار کنید بعد از آقای جف نیل. یک گلاسوری هم که لینکدین رو گذاشته، social networking service for professional people هست، میتونید مراجعه بکنید در اینترنت. فقط کافیه که لینکدین رو بزنید و وارد میشید و اونجا میتونید ساین اپ بکنید و خودتون رو وارد اون گروه بکنید و دوستای مختلفی هم پیدا بکنید در پروفشن‌های مختلف. 125 now watch or listen to part 3 where Jeff talks about the interview itself. Complete the advice he gives. خب قسمت بعدی هم در مورد جف هست. یه قسمت های پایین هست که باید پر بشه. به فایل صوتی میتونید گوش بکنید و فایل تصویری رو هم الان با هم میبینیم و بعد میایم سراغ تمرین. Is it okay for a candidate to talk about money or salary during an interview? مشکلی نیستش که کاندیدات در مورد پول و یا حقوقش در طول مصاحبه سوال بکنه و یا بپرسه، صحبت بکنه. Interview? It is okay for a candidate to talk about money and salary during an interview, but the real question is, when should they talk about money? اما سوال مهم اینه، جف در ابتدا میگه که مشکلی نیست که صحبت بکنه، اما سوال مهم اینه، سوال واقعی اینه که when should they talk about money and salary؟ کی باید در مورد پول و حقوق صحبت بکنن؟ And salary. And the answer is late. و پاسخ اینه که late یعنی دیر، آخر از همه باید سوال بکنن. One of the biggest mistakes that
job candidates make is they focus too much on their own needs. یکی از بزرگترین اشتباهاتی که جاب کندیدیتس میکنن جاب mistakes make، یادتون نره make mistakes، اینه که they focus too much، خیلی فوکس میکنن on their own needs و نیازهای خودشون خیلی فوکس میکنن. اوکی؟ Right? So work-life balance is important. So work-life balance is important. بله work-life balance is important یعنی ایجاد توازن در زندگی کاری مهمه، قبوله. And the number of hours I'm going to work, the amount of vacation I'm going to get, ساعتهای کاری که قراره که من کار بکنم و amount of vacation I'm going to get، مقدار تعطیلاتی که قرار من بخوام بگیرم. the pay and the benefits. The pay and the benefits یعنی پرداخت ها و مزایا. The pay که پرداخت هست، benefits مزایایی که اضافه تر هست قرار بگیرم. They're all very important. همشون خیلی مهمن. But we have to understand that the employer is giving us money. اما مهم اینه که درک بکنیم که the employer اون کارفرمایه هست که giving us money، اونه که داره به ما پول میده. What's most important is that I want to communicate that I can deliver enough value for this position that you offer me the job. What is most important is، مهمترین چیز این هست، دقت داشته باشید. I want to communicate، اینجا communicate ارتباط نیست. communicate اینجا یعنی express، میخوام بیان کنم. I want to communicate means I want to express my thoughts and my feelings clearly. چیزی که میخوام دقیقاً بگم اینه، از verb communicate استفاده میکنه، اینه که I can deliver enough value for this position that you offer me the job. اینقدر میتونم ارزش کافی رو برای این کاری که میخوام به من بدن، اینقدر میتونم ارزشمند باشم، میتونم سرویس خوبی برای این شغل بدم. Job. Once an employer believes that I'm the right candidate and then Once an employer یعنی زمانی که employer به این اعتقاد برسه که من آدم مناسبش هستم and then they offer me a position و بعد به من پوزیشن میدن، that's the right time to start talking about the money and benefits. اون وقتی که مطمئن شدیم، اون وقت زمانی هستش که میتونیم شروع کنیم در مورد money و benefits که مزایا هست صحبت and they offer me the position, that's the right time to start talking about money and benefits. However, I wouldn't raise the topic. However, I wouldn't raise the topic. I wouldn't raise یعنی بالا بردن، مثل تو کلاس raise your hand، دستتون بالا میبرید. ولی اینجا I wouldn't raise the topic یعنی اگرچه من که این مسئله رو پیش نمیکشم. I wouldn't raise the topic. من این موضوع رو پیش نمیکشم، من این موضوع رو ذکر نمیکنم. پس raise the topic به این معنا هست. For example, he raised a few important questions. اون یه چند مسئله مهمی رو پیش کشید، چند مسئله مهم رو ذکر کرد. The topic. I would let the employer raise it first. I would let the employer raise it first. من اجازه میدم که خود کارفرمایه اون اول شروع کنه و این مسئله رو پیش بکشه و بیان کنه. Do you have any other tips for candidates during the interview? Body image and body language is really, really important. Body image، تصویر بدنی شما، یعنی فرم نشستن شما، فرم ایستادن، فرم حرکت شما و body language و زبان بدن شما is really, really important in an interview. I can remember interviewing someone that were slouched back and they were down and their energy was really, really low. یادم میاد که با یک کسی اینترویو میکردم که they were slouched back. Slouched back یعنی پشتشون خمیده بوده، قوز کرده بوده. Slouched back. And they were down. Down هم یعنی depressed بودن و sad بودن و بیحال بوده و and their energy was really, really low و انرژیشون خیلی پایین بود. And just communicated to me, this person doesn't really want this job. And it just communicated to me. دوباره فعل communicated رو آورده استفاده کرده، در گذشته گفته و این به من اینو نشون داد و به من این رو بیان میکرد، express میکرد که این person doesn't really want this job. واقعا این شغل رو نمیخواد. They didn't feel motivated. Or they didn't feel motivated. به اندازه کافی راغب نیستن یا راغب نبودن یا انگیزه نداشتن. And I remember talking with candidates who are they're leaning forward and their voice is strong. و میتونم به خاطر بیارم با کاندیداهای صحبت میکردم که they're leaning forward یعنی به سمت من خم میشدن با دقت و their voice is stronger و صداشون هم بلندتر و قویتر بوده.
longer. They're making a lot of eye contact directly with me. و make eye contact این رو هم به خاطر داشته باشید. to make eye contact یعنی تماس چشمی برقرار کردن و مستقیما با چشم من تماس چشمی برقرار می کردند. I can tell that they're really listening to what I'm saying. و به این شکل من میتونم بگم که واقعا اونا دارن به من گوش میکنن، دقت دارن میکنن. They're hearing what I'm saying. و میشنون چیزی رو که دارم میگم. And that they want to learn about this job to help me understand their value. و اینکه واقعا میخوان در مورد شغلی که دارم براشون توضیح میدم دارن خوب گوش میکنن و دارن کمک میکنن که ارزش اونها رو من درک بکنم. So body language and eye contact are really important. پس body language و eye contact که گفتیم تماس چشمی هست واقعا مهمه. The tone of voice is also really important. The tone of voice is really important. Tone of voice هم لحن صدا هست، لحن و آهنگ صدا هست. Because when we're unsure, we're less confident. وقتی که unsure هستیم یعنی مطمئن نیستیم، less confident هستیم یعنی اعتماد کامل رو به خودمون نداشته باشیم. And not only slouch. We tend to یعنی تمایل به این پیدا میکنیم یا معمولا این شکلی not only slouch نه فقط slouch میکنیم. slouch یعنی که قوز کردن، پشت خمیده شدن. But our voice goes down. حتی صدامون هم میره پایین. But our voice goes down. And that's not communicating the confidence that you have, that you're confident in your skills and abilities. And that's not communicating the confidence that you have داره میگه that you're confident in your skills and abilities. و این روش بیان اعتماد به نفستون نیست و اینکه شما چقدر مهارت دارید و چقدر توانمندی دارید نیست که بخواید اون شکل رو از بادی لنگویج نشون بدید. And just to finish, did you ever ask extreme questions during interviews when you worked in HR? وقتی که در HR بودید یعنی در منابع انسانی در شغل قبلیتون بودید شما اون موقع هم از extreme question ها که در درس صحبت کردیم سوالات غیر متعارف و یا سوالات غیر عادی هم استفاده کردید پرسیدید؟ As a director of HR, sometimes I would ask extreme questions. بله، به عنوان مدیر HR بعضی وقتا من همچین سوالات غیر متعارف و خیلی عجیب رو میپرسم. از قبیل Such as, if you could be any kind of tree in the world, what kind of tree would you want? اگر میتونستی یه نوع درختی در دنیا باشی چه نوع درختی میخواستی باشی؟ Kind of tree. Big. Because I want to see what it reveals about someone's person. Because I want to see میخوام ببینم که what it reveals. reveal یعنی آشکار کردن. What it reveals about someone's personality. What would a good answer be? پاسخ خوب چی میتونه باشه؟ What would a good answer? So one good answer could be, I'd like to be an oak tree. یا پاسخ خوب میتونه oak tree باشه. oak tree درخت بلوط هست. Because it's strong and it's steady. Because it's strong and steady. به خاطر اینکه درخت قوی هست و steady استوار هست. Another good answer could be, I'd like to be an apple tree. Because یه پاسخ دیگه خوبم میتونه apple tree باشه به خاطر اینکه it's beautiful when it's blooming and it's beautiful when it's blooming. It's beautiful because it's beautiful when it's blooming. وقتی که bloom میکنه، bloom یعنی شکوفه میکنه، خیلی زیبا هست و it gives fruit to people that they would enjoy. و به مردم هم غذا میده، میوه میده و مردم از این میوه ها لذت میبرن. Gives fruit to people that they would enjoy. Another answer could be, I'd like to be a cactus. یه پاسخ خوبی دیگه هم بعد از درخت بلوط و درخت سیب میتونه کاکتوس باشه، کاکتوس باشه. Because cactuses don't need a lot of support. And به خاطر اینکه کاکتوس ها خیلی سپورت و پشتیبانی نیاز ندارن and they're very very persistent و خیلی هم مقاوم هستن. persist میکنن، مقاوم هستن. They're very very persistent. They can survive. And they can survive. survive هم که در درس گذشته خوندیم و میتونن باقی بمونن، بقا داشته باشند. در تصویرم که oak tree رو میبینید، درخت بلوط، و cactus و apple tree. پاسخ این قسمت رو هم براتون میذاریم. If you want to ask about money and salary، اگه در مورد پول و حقوق، salary حقوق هست،
either do this late in an interview or wait for the employer to mention them. To mention them یعنی که بذار که خود employer منشنش کنه. در متن درس ما گفتیم که raise از فعل raise استفاده کرده. میتونیم بگیم for the employer to raise them or to raise it or to raise this question. و number 2, body language and the tone of your voice are just as important as what you actually say. body language و تون صداتون هم به اندازه چیزی که شما میگید اهمیت دارن. Be aware that the way you answer an extreme interview question can reveal things about your personality. وقتی که اولا که be aware یعنی آگاه باشید، مطلع باشید، حواستون باشه وقتی که به یک سوال extreme interview question یعنی سوال غیر متعارف اینترویویی مصاحبه‌ای پاسخ میدید، اون سوال پاسخش میتونه reveal آشکار کنه چیزهایی رو در مورد personality یا شخصیت شما. خب میریم قسمت بعد. خب پاسخهای قسمت B page 13 رو هم در قسمت راست قرار دادیم. برای دوستانی که فایل صوتی گوش میکنن سوالات رو و پاسخها رو میخونیم. Number 1, what's the biggest mistake that job candidates make during an interview? One of the biggest mistakes is for candidates to focus too much on their own needs. خیلی روی نیازهای خودشون نباید تمرکز داشته باشن. Number 2, what's the most important thing for them to communicate in the interview? مهمترین چیزی که باید در اینترویو بیان کنن، اکسپرس کنن چی هست؟ The most important thing is to communicate that you can deliver value to the employer for the job they are offering. میتونید اون ارزش لازم رو برای شغلی که دارن به شما میدن یا آفر میکنن قائل بشید. Number 3, why does he mention people who were slouched back and down? چرا اینو منشن میکنه، اشاره میکنه کسانی که slouched back بودن یعنی پشت خمیده و down افسرده و دیپرس بودن. They are communicating that they didn't want the job. They weren't motivated. داره اینو میگه. اونها با این کارشون اینو دارن میگن که they didn't want the job و they weren't motivated. راغب نبودن و انگیزه کافی رو نداشتن. Number 4, what do you need to try to communicate with your tone of voice? با tone of voiceتون چه کاری میتونی انجام بدید؟ The strength and tone of voice can communicate confidence in your skills and abilities. وقتی صداتون محکم باشه و قدرتمند باشه نشون میده که شما در مهارت و توانمندیتون هم اعتماد وجود داره و اعتماد دارید به خودتون. What extreme question did Jeff once ask? یه بار جف چه سوال اکستریمی رو پرسید؟ If you could be a tree, what would it be? میتونستی درخت باشی، چه درختی میتونستی باشی؟ What possible answers does he suggest and why? About در مورد درخت‌ها چه پاسخهایی رو میده که Jeff suggests an oak tree because it is strong and steady, an apple tree because it's beautiful and provides fruit, and a cactus because it doesn't need a lot of support and it is persistent. حتما این پاسخها رو یاد بگیرید. ممکنه که در یکی از سوالهای آیلتس همین سوال extreme question از شما پرسیده بشه و شما بتونید سریع این پاسخ رو جواب بدید و ریاکشن خوبی داشته باشید. خب میریم قسمت بعد. Part 2, looking at language. یه نوتی رو گذاشته در مورد make و do. حتما آشنا هستید با ساختارهای make و do. Jeff uses several expressions with make and do. These verbs are very common expressions related to work and are sometimes confused by learners of English, often because they just have one verb in their first language. خب make و do رو در ارتباط با افعال میخوام ببینیم که فعلهای کار هم هستن، ارتباط با کار. گاهی وقتا بچه‌ها این اشتباه رو میکنن، به جای make do میارن و به جای do make میارن، به خاطر interference هست که تداخل زبانی هست. میریم تمرین‌های پایین رو با هم حل میکنیم و با make و do بیشتر آشنا میشیم. خب به فایل صوتی گوش کنید و قسمت‌های خالی رو در کتابتون حتما پر کنید. 1.26 Interview with a career counselor. Looking at language. 1. So some of the biggest mistakes that I've seen that people make on their resume is they include everything. خب mistake گفتیم با make میاد. Biggest mistakes that I've seen that people make on their resume. 2. As an employer, I don't care what you did 20 years ago or 30 years ago.
As an employer, I don't care what you did. کاری که شما انجام دادید. What you did 20 years ago or 30 years ago. 3. You also want to do a Google search on your own name. Do a Google search. برای فعل search do search رو استفاده میکنیم. Do a Google search. 4. Take an 8.5 sheet of paper and make 3 columns. Make 3 columns. 3 تا ستون درست کنید. Make 3 columns. 5. You want to make sure your cell phone is turned off. Make sure. مطمئن بشید. اطمینان حاصل کنید. Make sure. 6. They're making a lot of eye contact directly with me. They're making a lot of eye contact. To make eye contact. این هم حتما به خاطر داشته باشید. بریم قسمت بعد B. خب قسمت B هم now complete some more sentences related to the world of work. خب کلماتی که سوالاتی که در پایین اومده رو با هم میخونیم. یه نمونهش رو هم که خودش انجام داده. They are going to make a decision. تصمیم رو گفتیم to make a decision about who gets the job by the end of the week. And number 2, can I make a suggestion? Make a suggestion. وقتی suggest رو میخواید استفاده بکنید. Make a suggestion about how to reorganize the HR department. Number 3, we must do much more market research before we develop the new product. Number 4, all the new employees are going to do a training course next month. To do a training course. دوره رو با فعل do میاریم. Everyone in the company has made a big effort. Has made a big effort this year. یعنی تلاش زیادی کرده. Has made. Number 6, George is doing a great job and I think he deserves to earn a higher salary. جورج داره کار خیلی خوبی انجام میده یا کارش رو داره خیلی خوب انجام میده و فکر میکنم deserves لیاقت اینکه earn a higher salary رو داشته باشه داره. حقوق بالاتر رو داره. I need to make a few phone calls. تماس گرفتم. To make phone call هست و در اینجا to make a few phone calls before the meeting starts. لازمه که چند تا تماس قبل از جلسه داشته باشم یا بگیرم. خب میریم به قسمت on the street. On the street 127. Watch or listen to 5 people talking about job interviews. How many of them say they definitely got the job? خب با موضوع که آشنا هستید میریم به این 5 نفر نگاه کنیم فایل ویدیوشون رو ببینیم که در مورد جاب انترویوهاشون چه خاطراتی دارن. نفر اول جنین هست از که ساوت افریکن هست، آفریقای جنوبی. جو هست که انگلیش هست و آیون امریکن یا سوکو امریکن هست و یوست که داچ هست یعنی هلندی هست. به ویدیو با هم نگاه میکنیم. When did you last have an interview for a job? When did you last have an interview? آخرین بار برای شغل کی مصاحبه داشتی؟ ساختار به این شکل است. When did you last have an interview? The last time I had an interview for a job was in 2011. How did you prepare for the interview? I took a lot of rescue remedy. I took a lot of rescue remedy. Rescue remedy به دارو میگیم. داروهای گیاهی هستن معمولا. Rescue remedy هر دوتا هم با آر بزرگ نوشته شده. اسم خاصه. داروهای باخ هم معروف هستن. خود remedy یعنی درمان. rescue هم که میدونید نجات هست. اما به صورت کلی rescue remedy به دارو گفته میشه و herbal medicine هم هستن. داروهای گیاهی بیشتر هستن. Help with the nerves and To help my nerves که به اعصابم کمک بکنه. I just practiced every question that they could ask me in my head. I just practiced every question that they could ask me in my head. تمرین کردم تو ذهن خودم سوالات رو که میتونست از من بپرسم تمرین کردم. Did the interview go well? مصاحبه خوب بود. خوب پیش رفت. Go well. No, it didn't. I didn't get the job. When did you last have an interview for a job? About 2 months ago. How did you prepare for the interview? Well, I looked at the job description. I looked at the job description.
در توصیفی که برای اون شغل آورده بودن، توضیحاتی که برای اون شغل آورده بودن رو با اون یه نگاهی انداختم، نگاه کردم and thought about my experience and then tried to match my experience to the various different points on the job interview. خب بعد اومدم اکسپریانس خودم رو نگاه کردم، تجربه کاری خودم رو، بعد اونا رو بردم مچ کردم با نکته‌های متفاوت و مختلفی که در خود اون شغل مصاحبه شغلی قرار بود بیاد، اونها رو با هم اومدم مچشون کردم. Did the interview go well? It did. How do you know it went well? Because they offered me the job. Because they offered me the job. بله، به خاطر اینکه شغل رو به من دادن. When did you last have an interview for a job? I last had an interview for a job a few weeks ago. That's the last time I had an interview for a job. How did you prepare for the interview? To prepare for the job interview, I read about the company and learned about what they did and to see if I liked the work that they did. To prepare for the job interview، برای اینکه برای جاب اینترویو آماده بشم I read about the company، در مورد شرکت رفتم خوندم and learned about what they did، و رفتم متوجه شدم که چه چیزهایی انجام دادن تا الان and to see if I liked the work that they did، و ببینم که آیا از این شغلی که اونها دارن من خوشم میاد یا نه. How do you know it went well? I think it went well because they followed up with an email to talk about further opportunities at that company. فکر میکنم که مصاحبه خوب پیش رفت به خاطر اینکه they followed up with an email، یه ایمیلی پشت سرش اومد و to talk about further opportunities at that company، و اینکه فرصت‌های بهتر بیشتری در اون شرکت برای من پیش اومده. When did you last have an interview for a job? The last interview that I had was for my current company that I work. For my current company، شرکتی که در حال حاضر دارم کار میکنم. That I work for. Current company that I work for. And that was about 2 years ago. How did you prepare for the interview? I prepared for the interview by doing a little research on the company. Doing a little research، گفتیم در قسمت بالا to do search و یا research هست. Doing a little research on the company، در مورد شرکت ریسرچ کردم. The kind of products that they make. The kind of products that they make، محصولاتی که تولید میکنن. Their philosophy. فلسفه شغلشون اصلا چی هست. The history and their background of the company. و تاریخ و بک‌گراند این شرکت، پشت زمینه‌های این شرکت که چه چیزهایی داره رفتم تحقیق کردم. Did the interview go well? I think that the interview went well because it was actually a long interview. I had a lot of good conversation with the managers there, and I also got a few more interviews afterwards and eventually got the job, so the interviews went well. When did you last have an interview for a job? About 3 months ago. How did you prepare for the interview? I read about the company and I knew what the job contents was, and I knew everything that I had to know for the interview. I was well prepared to answer the I was well prepared to answer the questions. مطالعه قبلی کامل داشته. I was well prepared، کاملا آماده بودم برای پاسخ به سوالات. داچ هست، یه لهجه آلمانی هلندی داره و یک مقدار متفاوت با انگلیسی. questions. Did the interview go well? It went well. In the end, they said I was too young, so they didn't hire me. But they didn't hire me. اونا استخدامم نکردن. Yeah, they would have if I was older. They said. They would have، استخدامم میکردن اگر من older بودم، یعنی سنم بیشتر بود. They said، اونا اینطوری گفتن. خب در سوال بالا که سوال اول بود how many of them say they definitely got the job. 3 of these people got the job. Joe, Ivan and Yasuko got the job. قسمت پایین watch or listen again. Who که J-E, J-O-I, Y و J-S-T برای اسامی که داشتیم هست. برای جنین جو، آیون، یاسوکو و یوست هست. Who didn't get the job because of his age. Used didn't get the job because of his age. Used همون آقای داچ بود، هلندی بود. Who had his or her interview the most recently. اخیراً کی مصاحبهش رو داشته. Ivan had his interview the most recently. نزدیکترین مصاحبه رو آیون داشته که امریکن بوده. و
Who prepared for the interview by assessing how suitable he or she was for the job. کی اومده ارزیابی کرده که چقدر مناسبه برای اون شغل. Joe prepared for the interview by assessing how suitable she was for the job. اون خانمی که انگلیش بوده. Who took some medicine to help make him or her feel less nervous. Janine took some medicine to help make her feel less nervous. که مقداری rescue remedy استفاده کرد که اون رو اعصابش رو آروم تر بکنه. و سوال بعدی هم که Who tried to find out what the company believed in. کی بوده که کدومی که از اینها تلاش کرد ببینه که شرکت به چه چیزی معتقد هست و اصلا کل قضیه پشت این شرکت چی هست. You tried to find out what the company believed in. 128. Watch or listen again and complete highlighted colloquial English phrases. What do you think they mean? I just practiced every question that they could ask me in my head. And then tried to match my experience to the various different points on the job interview. I think it went well because they followed up with an email. Their philosophy, the history and their background of the company. In the end, they said I was too young, so they didn't hire me. Number 1, I just practiced every question that they could ask me in my head. Number 2, and then tried to match my experience to the various different points in the job interview. Number 3, I think it went well because they followed up with an email. Number 4, their philosophy, their history, and the background of the company. In the end, they said I was too young, so they didn't hire me. خب معانیش رو هم که در متن کار کردیم. گفتیم که in my head در ذهنم در مغزم فکر کردم اینا رو و match my experience اومدم تجاربم رو مچ کردم. و دوم در شماره 3 هم که followed up with یعنی دنبالش اینها اومد، به دنبالش این ایمیلی اومد. و نمبر 4 هم که the background هست، پشت زمینه کامپنی هست و they didn't hire me من رو استخدام نکردند. و اما part 4 speaking answer the questions with a partner. 3 تا سوال هست که باید بعد از کسب این تجاربی که داشتید بتونید این 3 تا سوال رو پاسخ بدید. اگر پارتنر دارید که خیلی خوب میشه سوال رو بپرسه و شما پاسخ بدید، اگر نه که سوال رو بنده میپرسم و بعدش شما پاس کنید ویدیو رو و پاسخ بدید. هرچند که سعی میکنم کمکی هم بهتون بکنم بعد از اینکه شما پاسختون رو دادید پلی کنید یا پاسخی هم داشته باشیم. Number 1. Have you ever been interviewed for a job or a place in a school? What was it for? How did you prepare for it? How did it go? خب به این سوال باید پاسخ بدید. پاس کنید ویدیو رو و میتونید نگاهی هم داشته باشید و حتما به این سوال پاسخ بدید. بعد از اینکه سوالتون رو پاسخ دادید، جوابتون رو گفتید، پلی کنید که پاسخ بنده رو هم با هم چک داشته باشیم. Yes, I have. It was for a teaching position. I just checked the job description beforehand. It was great and I got the job. Number 2. Have you ever interviewed another person? What for? Yes, I have. We needed some new staff for our office, so we had to interview some people in order to hire the best candidates. Number 3. What do you think is the most important advice to give to someone who is going for a job interview? It depends entirely on the job they're applying for,
but to know the job information and the place they are going to work and even who they are going to work for is very, very important. And being on time and dressed formally is another tip. خب این قسمت رو هم با هم انجام دادیم. سپیکینگ قسمت 4 بود، به پایان رسید. درس 1 مجموعش کلا به پایان رسیده. تا درس بعدی که یونت 2 هست شما رو به خداوند بزرگ میسپارم.